به نام خدا. با عرض سلام، فرامرزی هستم با مجموعه دروس امریکن انگلیش فایل سطح 4 Unit 2 Part A Page 14. در گرامر حال کامل ساده و حال کامل استمراری رو مرور میکنیم. قبلا کار کردیم با یه سری افعال که احتمال برخورد مشکل وجود داره کار میکنیم، چون بعضی از این افعال در حالت کامل استمراری قوانین خاصی دارن. و موضوع وکب هم که illnesses and injuries هست، مشخص بیماری ها و جراحات هست. پس در وکب با توصیف علائم بیماری ها، خود بیماری و درمان اون کار خواهیم کرد. در پرونانسیشن صداهای ش، ج، چ و که و استرس در کلمه رو هم کار خواهیم کرد. بعد از پرونانسیشن گرامر حال کامل و استمراری رو ادامه میدیم تا به قسمت رایتینگ میرسیم که قسمت انتهای این بخش است و روش نوشتن ایمیل غیر رسمی رو کار خواهیم کرد. بریم سراغ درس امروزمون Call the Doctor و یک کوتی که اینجا آورده از آقای والتر ماثو که US اکتر هست، هنرپیشه و کمدین بوده و اکتر بوده از سال 1920 تا سال 2000 و گفته My doctor gave me 6 months to live but when I couldn't pay the bill he gave me 6 months more. خب کوتشو در ارتباط با مسائل پزشکی میاره میگه و یک حالت جوک هست و میگه دکترم به من 6 ماه وقت داد که من زنده میمونم، اما وقتی که نتونستم بیل رو یعنی هزینه های پزشکی رو پرداخت بکنم 6 ماه دیگه هم به وقت داد. خب بریم قسمت 1 vocabulary illnesses and injuries. عنوان درس illnesses and injuries هست. illness میدونید بیماری هست، میتونه ناخوشی باشه، بیماری باشه و علامت جمع شده illnesses و injuries هم که صدماتی هست که به آدم به خودش وارد میکنه یا بهش وارد میشه، یعنی جراحات. اما همینجا در مورد illness و disease یه صحبتی بکنیم. بریم کلمات illness و disease رو در دیکشنری مقایسه داشته باشیم. illness something wrong with your health which makes you feel ill. وقتی سلامتیتون به شکلی به نوعی مشکل داشته باشه و شما احساس بیماری بکنید اون illness هست. مثال Her husband was in hospital for 6 months with a serious illness. شوهرش به خاطر یک بیماری شدید یا جدی در بیمارستان بود حالا به مدت 6 ماه. اما disease رو میخوایم در برابر illness قرار بدیم. A particular illness, especially one that spreads to other people easily or that affects one part of your body. disease معمولا یک نوع بیماری خاص هست، به صورت کلی نیست. illness کلا general word هست یعنی بیمار طرف، ولی disease یه نوع بیماری خاص هست و به یک بخشی از بدن ممکنه اشاره داشته باشه و اینکه این به دیگران هم ممکنه به راحتی سرایت بکنه. و مثال شما آورده childhood diseases such as measles and chickenpox. بیماری های زمان کودکی یا خردسالی که میشه از میزلز و چیکن پاکس صحبت کرد در موردشون. میزلز میدونید سرخجه هست و چیکن پاکس هم که آول مرغان هست که تب و سردرد و تاول قرمز که روی پوست میاد و خارش هم داره. و یا heart disease نمیگیم heart illness. تفاوت ها در این هست. بیماری قلبی heart disease میتونه اسم خاص داشته باشه، مثل پارکینسونز disease، بیماری پارکینسون هست. خب پس illness و disease رو تفاوتشون رو دیدیم. میریم ادامه درس. ما پایین 6 تا تصویر داریم، 6 تا هم سوال داریم که هر کدومشون 3 تا گزینه پاسخ گذاشته. مهم این هست که ما بتونیم اولا از روی تصاویر بفهمیم که چه اتفاقی افتاده و 6 جمله که در پایین اومده و عباراتی که در اون اومده رو بتونیم درک بکنیم، کلمات جدید یاد بگیریم، اصطلاحات جدید رو یاد بگیریم. میریم قسمت پایین. عنوان همین قسمت هم help save lives، کمک کنید زندگی ها رو نجات بدیم. lives رو آورده جمع کرده، life هست که میشه lives و میتونیم یه نکته در مورد help بگیم، میتونیم help رو به این شکل بگیم help to save lives و یا help save lives. help از گونه افعالی هست که به این شکل میتونه با تو و یا بدون تو بیاد. اما در روبروی help save lives ما یه عنوانی داریم The Red Cross First Aid Quiz. Red Cross چی هست؟
کراس که میدونید صلیب هست، صلیب علامت به علاوه. رد کراس که صلیب سرخ میشه در فارسی میگیم، یعنی اون کراسی که قرمز هست. استرسش کجاست؟ روی کراس هست، رد کراس. اما definitionش The Red Cross, an international organization that helps people who are suffering as a result of war, floods, disease, etc. پس یک سازمان بین‌المللی هست که به کسانی که در نتیجه جنگ، سیل، بیماری ها و یا هر کدوم از این بلایا، انواع بلایای طبیعی میتونه باشه، natural disasters میتونه باشه، این سازمان میاد کمک میکنه. The Red Cross. در برابر Red Cross ما یک Red Crescent هم داریم، اون رو هم ببینیم. Red Crescent، Crescent هلال هست، همین هلال ماهی که میبینید برای ماه هم به کار برده میشه، Crescent. The Red Crescent is an organization in Muslim countries that helps people who are suffering as a result of war, floods, disease, etc. ببینید معناشون یکی هست، منتها Red Cross یک سازمان بین‌المللی هست، ولی Red Crescent یه سازمانی هست که برای کشورهای مسلمان هست. به عنوان مثال ما Red Crescent داریم، هلال احمر. هلال احمر، هلال رو از Crescent گرفتیم، احمر رو از Red گرفتیم، چون در عربی احمر به معنای red هست، یعنی قرمز هست. For example دریای احمر همون Red Sea هست، دریای سرخ که در بین عربستان و آفریقا قرار میگیره. خب پس نکته همون این بود، Red Cross صلیب سرخ، Red Crescent هلال احمر. میریم ادامه درس. First Aid Quiz. First Aid چی هست؟ First Aid رو هم ببینیم. First Aid استرس کجاست؟ First Aid قسمت Aid simple medical treatment that is given as soon as possible to someone who's injured or who suddenly becomes ill. اصلا هدف ما از اینکه این واژگان رو میاریم و میریم دیکشنری رو میاریم اینجا کپچر میکنیم و برای شما قرار میدیم چی هست. هدف ما این هست که شما کلمات رو به معنای انگلیسیش یاد بگیرید، یعنی definition بتونید یاد بگیرید، بتونید first aid رو به انگلیسی بگید. حتما روی این قسمت زوم بکنید و فقط معنای فارسی رو نگیرید و ادامه ندید. first aid رو از شما اگر پرسیدم باید بتونید بگید. هر کدوم از اینها رو تونستید توضیح بدید میتونید سپیکینگ بسیار عالی داشته باشید، رایتینگ بسیار عالی داشته باشید. first aid رو ببینیم. simple medical treatment یعنی درمان پزشکی ساده. اوکی. that is given as soon as possible که به محض اینکه someone who is injured زخمی میشه or who suddenly becomes ill یا به ناگهان شخصی مریض میشه به اون داده میشه. treatment هست. مثلا جمله آورده being given first aid at the scene of the accident probably saved his life. در صحنه تصادف وقتی که بهش first aid یعنی کمک های اولیه که بهش داده شد احتمالاً saved his life. خب دو تا کلمه دیگه هم باش بیایم یاد بگیریم. first aider. first aider British English هست. aider از اسم فاعل aider کسی که aid میکنه. خود aid رو هم بگیم به معنای اینجا به معنای کمک هست. aid یه جا ممکنه به معنای آجودان هم باشه، کسی که در دفتر یک تیمسار کار میکنه. خب someone who is trained to give first aid is a first aider. کسی که کار کمک های اولیه رو انجام میده first aider میگیم در British English. countable هم هست، میتونید جمع ببندید. و اما first aid kit جعبه کمک های اولیه، حالا نیاز نیست حتما جعبه باشه، میتونه کیف هم باشه. first aid kit به این شکل سه قسمتی هست، استرس هم روی aid. a special bag or box containing bandages and medicines to treat people who are injured or become ill suddenly. خب توضیح همون first aid رو در بالا میگه، اما نکته مهمش اینه که special bag or box هست، یک جعبه یا یک کیف مخصوص containing محتوی bandages که میدونید بانداژ هست و medicine امریکن هست، medicine بریتیش هست. to treat people برای درمان افراد که injure میشن یعنی زخمی میشن و یا اینکه به ناگهان ill میشن، بیمار میشن. جواب هم که در اینجا میبینید اگر براتون مشخص هست scissors تصویر قیچی هست، bandage بانداژ هست، plaster همین چسبایی هست که روی زخمتون میزنید. British English plaster گفته میشه، اما امریکن انگلیش به همون band aid میگن. band aid تریدمارک هم هست band aid B-A-N-D یه هایفن میذارید و aid رو هم دوباره با
ای بزرگ می نویسیم. خب از first aid برمیگردیم دوباره به درس. پس Red Cross First Aid Quiz رو داریم. می‌بینیم که Red Cross برامون چه امتحانی رو یا آزمونی رو گذاشته. سوال اول If someone is choking you should hit them on the back, lean them backward, lie them on their side. کدوم یکی از اینها؟ خب اول ببینیم که choke چی هست. If someone is choking choke رو ببینیم. choke تلفظ choke verbش البته هست. To be unable to breathe properly because something is in your throat or there is not enough air. وقتی که قادر به نفس کشیدن نباشید به شکل مناسبی. To be unable ناتوان بودن. breathe تلفظ breathe verb هست اینجا، نفس نیست. breath نیست که بگید breath بخونید، این تنفس به عنوان فعل هست. breathe نفس کشیدن properly به شکل مناسبی، به خاطر اینکه چیزی توی throatتون یعنی گلوتون throat هست و یا اینکه به اندازه کافی هوا وجود نداشته باشه choke میشید. یعنی چی؟ یعنی حالت خفگی. choke on رو آورده مثال زده. He choked on a piece of bread. یه تیکه نون تو گلوش گیر کرد. به همین سادگی میتونید این جمله رو بسازید. He choked on a piece of bread. 6 people choked to death on the fumes. fume به همین گازهای سمی مثل دود، حالا بوی رنگ یا هر چیز دیگه میگیم fume. 6 نفر choked to death شدن، یعنی از بوی رنگ یا اون بوی مواد شیمیایی یا دود حالت خفگی بهشون داد و مردن، یعنی مرگ در اثر استنشاق گاز بوده. Number 2 transitive. If something chokes you چیزی شما رو چوک میکنه، اگه بخواد خفه کنه. It makes you unable to breathe properly. I felt as if there was a weight on my chest choking me. The smoke was choking me. اینا ساده هست، مشخصه. دود داشت منو خفه میکرد. choke transitive هست اینجا. Something chokes you or the food chokes you. حالا هر نوع غذایی میتونه باشه. این حالت هم حالت جالبی هست. To prevent someone from breathing by putting your hands around their throat and pressing on it. خب اگر دستاتون رو روی گلوی کسی بذارید یا بخوای حالت فشار رو ایجاد کنید، اون حالت خفگی رو ایجاد بکنید، preventش میکنید from breathing، جلوی نفس گرفتنش، جلوی نفس کشیدنش رو بگیرید، اون کار هم choke کردنه. مثال his hands were around her throat choking her. میتونه بخشی از یک رمان جنایی باشه. دستان اون مرد دور گلوی اون زن رو گرفته بود و choking her، داشته اونو خفه میکرده. و گزینه چهارم هم که ممکنه به درتون بخوره، گزینه خیلی خوبی هست، معنی خیلی خوبی داره. وقتی که از ناراحتی نتونید، از یعنی اون حالت احساس شدیدی داشته باشید، حالا به هر دلیلی، از هیجان، از ناراحتی یا sadnessتون نتونید حرف بزنید، هم choke with داریم. For example he was choking with rage. اون از عصبانیت دیگه گلوش گرفته بود، نمیتونست حرف بزنه، داشت خفه میشد. I was too choked with emotion to speak. انقدر احساساتم بر من غلبه کرده بود. I was too choked. نمیتونستم، یعنی دچار خفگی شده بودم. خب choke رو کلا کار کردیم. choke به عنوان verb به معنای خفه شدن، خفه کردن و اینها میتونسته باشه. choke noun هم داریم برای اونایی که به رانندگی علاقه دارن. یه دستگاهی بوده در گذشته روی ماشین به عنوان ساسات بهش گفته میشده. برگردیم به درس. خب if someone is choking حالا دیگه میدونید یعنی داره خفه میشه، فشار داره میاد و نمیتونه breathe کنه properly. you should چه کارش باید بکنیم؟ کدوم یکی از این گزینه ها هست؟ همه این گزینه ها رو در قسمت کامیونیکیشن کار میکنیم، اما اینجا کلماتی که برامون جدید هست رو کار میکنیم. خب hit them on the back یعنی رو پشتشون رو بزنید، پشتشون یعنی پشت کمرش رو بیاید بزنید، پشت سینش رو. lean them backward. lean یعنی چی؟ lean یعنی تکیه دادن و خم شدن. lean رو ببینیم معنیش رو. lean past tense and past participle leaned or leant هر دو حالتش درست هست. منتها lent خصوصا انگلیسی هست، یعنی بریتیش هست. تو امریکن ما میگیم I lean من خم میشم، I leaned من خم شدم، اما در بریتیش میگیم I lent L-E-A-N-T برای دوستانی که فایل صوتی رو گوش میکنن. خب فعل lean به معنای خم شدن رو اول کار میکنیم to move or bend your body. اگر بدنتون رو حرکت بدید یا bend هم یعنی خم شدن. your body in a particular direction به یک سمت خاصی اگر خمش بکنید اونجا lean کردنه. مثلا lean forward, lean back, lean over etc. They were leaning forward facing each other. فکر کنید که دو نفر
پشت میز روبروی همدیگه نشستن و میخوام با هم صحبت کنن. They were leaning forward. اونا به سمت جلو خم شده بودن. Facing each other. و روشون به سمت همدیگه بود. به همدیگه نگاه میکردن. و یا مثال بعدی میگه lean back and enjoy the ride. بشین و فکر کنید که راننده داره به بغل دستش میگه lean back and enjoy the ride. بشین و از سواری لذت ببر. و مثال بعدی she leaned towards him and listened. اون lean toward کرد یعنی she leaned گذشته lean هست، بریتیش هم آورده اینجا. towards him، خود towards هم بریتیش هست. toward یعنی به طرفه، به طرف اون خم شد و گوش کرد. حالا این به معنای خم شدن هست. لین حالت خم شدن داشت. اما معنای بعدی لین که میتونه این باشه to support yourself in a sloping position against a wall or other surface. اگر به جای تکیه بدی، یعنی همون حالت خم شدن داشته باشید اما به یه جهت خم بشید و تکیه بدید خودتون رو به جای against a wall or other surface، به یک دیوار و یا یه سطح دیگه خودتون رو تکیه بدید. مثل lean against or lean on. He was leaning on the bridge watching the boats go by. خب تصور کنید فردی روی پل وایساده، رو کنار لبه پل و داره به قایق‌هایی که دارن رد میشن نگاه میکنه و he was leaning on the bridge. روی پل خم شده بود یعنی تکیه داده بود و به قایق‌هایی که عبور میکردن نگاه میکرد یا داشت تماشاشون میکرد. watching اینجا گفتیم قبلا watch یعنی تماشا کردن، نگاه کردن خالی نیست. see نیست، look نیست. watch یعنی چیزی رو نگاه کنی که داره حرکت میکنه، مثل فیلم، مثل یک صحنه ای رو داره نگاه میکنی. خب لین رو به دو معنای خم شدن و تکیه دادن استفاده کردیم. میریم ادامه درس. خب lean them backward، به سمت عقب اینها رو، اون رو آدم رو، حالا اون کسی که داره چوک میکنه به سمت عقب. backward word سمت رو نشون میده. forward خود for یعنی جلو، در فوتبال هم میشنوید. پس forward به سمت جلو، backward به سمت عقب. lie them on their side، در روی یک طرفشون اونها رو بخوابونید. lie فعل امر هست به معنای خواباندن. number 2 what is the best thing to put on a burn at first. خب بهترین کار برای اینکه روی یک burn چیزی بذاریم چی هست؟ on a burn. خود burn رو باید ببینیم که به چه معنا هست. burn به عنوان noun و نه به عنوان فعل. an injury caused by fire, heat, the light of the sun or acid. اگر صدمه به بدنتون برسه، به عنوان مثال به پوستتون جراحتی وارد بشه به خاطر آتش، حرارت، heat حرارت هست. the light of the sun حالا آفتاب سوختگی یا sunburn هم اگر باشه، و یا acid تلفظش acid، به توسط اسید به پوست بدنتون این آسیب برسه اون رو میگیم burn. پس سوختگی پوست میشه burn. His body was covered in cigarette burns. تصور کنید که فردی رو کشتن و حالا زجر شدن به این شکل بدنش رو با سیگارت سوزوندن قبل از اینکه حالا بمیره، یا که حالا زنده است، خدا کنه که زنده باشه. His body was covered in cigarette burns. بدنش پوشیده بود از سوختگی های سیگارت، یعنی سیگار گذاشته بودن روی بدنش. حالا severe, serious burns اینا میتونه کالوکیشنش باشه. She was taken to the hospital with serious burns. اون با سوختگی‌های شدیدی به بیمارستان برده شد. She was taken to the hospital. و یا بقیه هم به همین شکل. A mark on something caused by fire or heat. اگر علامتی توسط آتش یا حرارت روی جایی به وجود بیاد اون هم burn گفته میشه. The desk was covered with graffiti and burn marks. با گرافیتی که یعنی حالا با اون علم با زغال یا با ماژیک یا با هر چیزی رو میز و خطی کرده بودن، و burn marks که اونجا رو سوزونده بودن حالا با فندک یا هر چیزی. پس burn رو به عنوان noun دیدیم. burn به معنای سوختگی. خب the best thing to put on a burn at first چی هست؟ بهترین چیزی که روی burn باید بذارید warm running water، جریان آب گرم هست. warm running water. جریان آب سرد cold running water. و یا plastic wrap. خب plastic wrap چی هست؟ plastic wrap is thin transparent plastic used to cover food to keep it fresh. یعنی چی؟ transparent یعنی شفاف. thin transparent plastic چی هست؟ پلاستیک شفاف نازکه. transparent یعنی از اون طرف میتونید ببینید you can see through. و is used to cover food استفاده میشه برای پوشوندن روی غذا to keep it fresh.
پس همون فویل های پلاستیکی که روی ظرفای غذا میکشن اون پلاستیک رپ هست. آیا باید روی برن رو پلاستیک رپ بکشیم یا نه؟ همین پلاستیک رپ در بریتیش انگلیش کلینگ فیلم گفته میشه. برای دوستانی که فایل صوتی گوش میکنن و اینکه به بریتیش علاقه‌مند هستن CLING FILM یک سره کلینگ فیلم به پلاستیک رپ گفته میشه، همون نایلون پلاستیکی که روی غذا میکشن. و گفتیم که پاسخ رو هم بعداً تو کمیونیکیشن کار میکنیم. بریم نمبر 3. If someone has a cut that is bleeding badly, you should first press on the wound, cover the wound, wash the wound under running water. بریم bleed رو ببینیم. اگر یک کاتی داشته باشه کسی، یعنی بریدگی داشته باشه که is bleeding badly. bleed as a verb. past tenseش bled هست. دقت داشته باشین. bleed B-L-E-E-D از blood گرفته شده. blood میدونید که خون هست. فعلش bleed یعنی خون ریزی. گذشته و past participleش bled هست. He has bled به این شکل، یا she bled to death که در مثال پایین میخونیم با هم. خب از blood اومده. to lose blood از دست دادن خون. especially because of an injury به خاطر اینکه یک صدمه دیده باشی، جراحتی دیده باشی، especially به خاطر اون. و مثال میگه your nose is bleeding. بینید داره خون میاد. tragically she bled to death. tragically یعنی به شکل غم انگیزی، به شکل خیلی ناراحت کننده ای. she bled to death. انقدر خون ازش رفت تا مرد، یا به طور دلخراشی انقدر ازش خون رفت تا جانش از دست داد. bleed profusely, heavily و غیره، اینا که bleed a lot هستن، یعنی خونریزی خیلی زیاد هست. و یک معنای دیگر هم آورده، معنای بی هست. این معنا شاید برای دوستانی که کار حجامت انجام میدن جالب باشه. to take some blood from someone's body done in the past in order to treat a disease. اگر خون رو از کسی بگیری، این کار البته در گذشته انجام میشده تا بخوای یه نوع بیماری رو درمان بکنی، همون حالت حجامت هست. When he fell sick several days later, he had a doctor bleed him. وقتی که چندین روز بعد احساس مریضی شدیدتر کرد، یه دکتری ازش چیکار کرد؟ خون گرفت. He had a doctor bleed him یعنی کاری کرد که خون ازش بره، حالا یا خونش گرفته نگه داشته یا هر چیزی. bleed him به عنوان فعل استفاده کرده. He had a doctor bleed him or they bled him. ازش خون گرفتن. خب برمیگردیم به درس. bleed رو دیدیم. bleeding یعنی خونریزی. اگر کسی به شکل بدی داره bleeding میکنه، خونریزی میکنه، اول باید چیکار کنید؟ press on the wound. press بکنید یعنی فشار دادن. wound چی هست؟ wound همون زخم هست. wound به عنوان noun countable، پس یعنی میتونید جمع ببندید و بگید one wound, two wounds or some wounds. an injury to your body that is made by a weapon such as a knife or a bullet. اگر جراحتی وارد بشه به بدنتون توسط یک weapon یعنی اسلحه، حالا یه سلاح از قبیل knife چاقو، کارت، حالا or a bullet. bullet به معنای گلوله هست. مثال a nurse cleaned and bandaged the wound. یه پرستاری cleaned the wound یعنی زخم رو تمیز کرد and bandaged. bandage به عنوان اسم هم هست، به عنوان verb هم هست، فعل میتونه باشه. and bandaged و زخم رو بانداژ کرد، باند پیچی کرد. It took several months for his wounds to heal. جایی که گفتیم countable هست، wounds اینجا wound رو جمع کرده. اینجا چندین ماه طول کشید تا زخمهاش heal پیدا بکنه. heal یعنی چی؟ شفا پیدا بکنه، التیام پیدا بکنه و خوب بشه. خب عبارت‌های دیگه هم اینجا داریم. to suffer or receive a wound و for example a head wound، حالا زخم سر هست، زخم پا هست leg wound. stab wound knife wound و یا gunshot wound که stab زخم خنجر هست، knife میتونه چاقو باشه، gunshot زخم تیر و تیراندازی میتونه باشه. for example he died of gunshot wounds، اون به خاطر زخم‌های که زخم گلوله کشته شد. و اما دو تا کلمه دیگه هست، دو تا عبارت در قسمت پایین با هم ببینیم. The doctor said it was only a flesh wound. flesh wound به یک زخمی میگیم که that does not cut the skin very deeply. flesh wound زخم خیلی سطحی هست. does not injure the organs and bones inside the body. و اما زخمی که خیلی شدید باشه، یعنی جراحتی که خیلی شدید باشه، کات البته صحبتشو داریم میکنیم، a gaping wound هست. تلفظ gaping, one that is wide and open. For example, a gaping wound on his
thigh. خب gaping wound رو یه دور کار میکنیم اول، بعد میریم سراغ thigh. gaping wound میتونه یک hole باشه یا ووندی باشه که very wide and open هست، خیلی باز و open هست. و این مثال هم زده a gaping wound on his thigh، یک زخم عمیق یا یک شکاف عمیقی روی ران اون آقا. thigh قسمتی هست که بین نی و هیپ قرار میگیره، بین زانو و باسن قرار میگیره، این که قسمت thigh ران گفته میشه. خب برمیگردیم به درس. پس شد press the wound اگر bleeding داشتیم، cover the wound پوشوندن زخم هست و wash the wound under running water شستن زخم زیر جریان آب هست. میریم نمبر 4. Which of these is the best way to treat a nosebleed? To treat یعنی درمان کردن. بریم معناش رو هم ببینیم در دیکشنری. Treat an illness or injury آورده. To try to cure an illness or injury by using drugs, hospital care, operations, etc. treatment. treat عنوان فعل هست، اسمش هم treatment یعنی درمان. اگر بخواید بیماری رو حالا یا جراحتی رو با استفاده از drugs که دارو هست، hospital care که مراقبت های بیمارستانی هست و یا operations عمل جراحی هست، اگر بخواید درمان بکنی این فعل ما بهش بگیم treat. For example, it was difficult to treat patients because of a shortage of medicine. درمان بیماران خیلی سخت بود به خاطر چی؟ shortage یعنی کمبود دارو. treat somebody something with something. For example, nowadays malaria can be treated with drugs. امروزه مالاریا میشه توسط drugs، توسط دارو treat بشه، درمان بشه. برمیگردیم به درس. خب treat a nosebleed. nosebleed چی هست؟ nosebleed خونریزی بینی هست، وقتی که خون جاری بشه. When blood starts flowing from your nose. گزینه اول میگه lean your head forward and pinch. خب lean رو گفتیم یعنی کچ کردن. your head forward به سمت جلو خم میکنید and pinch رو چند تا معنای مهمترش رو آوردیم تو گذاشتیم اینجا، هایلایتش هم کردیم به عنوان verb transitive to press a part of someone's skin very tightly between your finger and thumb especially so that it hurts. وقتی نیشگون میگیرید حالت pinch رو انجام میدید، پوست یک کسی رو very tightly خیلی سفت بین دو تا انگشتتون یعنی بین فینگرتون و ثامتون که انگشت شستتون هست بگیرید so that it hurts. hurt درد شدید هست، اینو بهش بگیم pinch، فشار دادن. We have to stop her pinching her baby brother. و یه معنای دیگر رو هم که اینجا علامت گذاری کردم. If something you are wearing pinches you, it presses painfully on part of your body because it is too tight. این هم اصطلاح جالبی هست وقتی که بدنتون یه لباسی رو پوشیدید که لباس تنگ هست، بعضی از قسمت‌های بدنتون رو میزنه، از خود این پنچ میتونید استفاده کنید. مثل her new shoes were pinching، کفش‌های جدیدش پاشو میزد. حالا برای تیشرتتون میتونه زیر بغلتون رو میزنه اگه تنگ باشه، اون هم میتونید ازش استفاده کنید و بگید my new t-shirt is pinching me or pinches. و معنای پنجمش رو هم که هایلایت کردم somebody has to pinch themselves. یه وقتی میبینید که شما فکر میکنید یه چیزی که دارید میبینید همش دریم هست انگار و باورتون نمیشه، اون وقت باید خودتون یه نیشگون بگیرید و ببینید که تمام چیزایی که دارید میبینید نه واقعیته. وقتی که دردتون بیاد use when a situation is so surprising that the person involved needs to make sure that they are not imagining it. Sometimes she had to pinch herself. بعضی وقتا باید خودش رو یه نیشگونی میگرفت to make sure it was not all a dream. خب معنای pinch رو هم دیدیم با هم دیگه. یه pinch دیگه هم داریم که مثلا a pinch of salt, a pinch of pepper. وقتی که یه مقدار نمکی رو یا فلفلی رو با انگشت شستتون همون حالت نشکن تو دستتون قرار میدید، اون مقدار رو میگیم a pinch of salt. For example, add a pinch of pepper to the, for example, to the food. حالا تو هر نوع غذایی یک pinch فلفل یا نمک رو اضافه بکن به اون غذا. برمیگردیم به درس. خب پس pinch the soft part of the nose یعنی قسمت نرم بینی رو pinch کن، فشار بده، بگیر با دو تا انگشت. بقیه هم به همین شکل. hard part of the nose قسمت سخت، اون قسمت بالای بینیتون هست. lean your head backward سرتون رو به سمت عقب خم بکنید و pinch the soft part که قسمت نرم بینیتون هست. با اینجا کاری نداریم، در قسمت communication حتما توضیح میدیم. number 5 if you find someone collapsed on the ground what should you do first. collapse رو هم بریم ببینیم با هم.
collapse استرس رو ببینید روی لپس هست صدا collapse صدای collapse. اگر برای structure باشه یعنی برای ساختمان دقت داشته باشید برای ساختمان باشه if a building wall etc collapses it falls down suddenly usually because it is weak or damaged. اگر ساختمونی یا دیواری ضعیف باشه یا صدمه دیده باشه و بریزه پایین اون collapse ریختنه فرو ریختنه. for example حالا میتونه ساختمون هم حالا حتما نباشه میتونه هر وسیله‌ای باشه. مثال بعدی که میگه Uncle Ted's chair collapsed under his weight. Uncle Ted انقدر سنگین بوده که صندلی زیرش شکست و خورد شد under his weight. و یا the roof had collapsed long ago ساختار past perfect رو استفاده کرده میگه بام یا پشت بام مدتها پیش فرو ریخته بود. اما معنایی که ما اینجا کار داریم با illness و injury هست. اگر collapse رو به کار بردیم to suddenly fall down or become unconscious because you are ill or weak. وقتی که به ناگهان قش کنید و بیفتید اون collapse افتادنه. He collapsed with a heart attack while he was dancing. وقتی که داشت میرقصید به خاطر heart attack به خاطر حمله قلبی collapse یعنی افتاد قش کرد رو زمین. خب پس کلاپس هم کار کردیم گفتیم که فروپاشی هست و ریختن هست و یا برای انسان در بیماری افتادن هست. مثال دیگه هم مثلا the collapse of the Soviet Union فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی یا the economic collapse فروپاشی اقتصادی یا شکست اقتصادی. هر کدوم از اینها میتونیم بگیم این رو. خب اولین کاری که میکنیم چی هست؟ Put your jacket over them to keep them warm. جکتتون رو روش بذارید تا گرم نگهش دارین. Check if they are breathing. چک کنید ببینید آیا اونها دارن breathe میکنن نفس میکشن. Run off to find someone else to help. برید بودید یکی دیگر پیدا بکنید تا بیاد کمک بکنه. بریم number 6. If someone has fallen and you think they may have broken their leg, you should. اگر کسی has fallen یعنی زمین خورده و فکر میکنید که احتمالاً have broken their leg پاش شکسته you should. این کارا رو باید بکنید. کدومشون هست؟ Try to move their leg into a straight position. باید سعی بکنید که باید سعی بکنید که پاشو بیایید به یک حالت وضعیت صافی برسونید یعنی پاشو بکشید صاف کنید into a straight position و یا make sure the leg is supported to prevent unnecessary movement. مطمئن بشید ببینید که این پا به اندازه کافی سپورت شده یعنی اطرافش رو نگه داشتن که prevent جلوگیری بشه از حرکت unnecessary غیر ضروری. و یا اینکه put a bandage رو هم که کار کردیم اما خود کلمه بندج رو دوباره میبینیم on their leg where you think the break is. یه بندج رو لگش میذارید در جایی که فکر میکنید که شکستگی اونجا قرار گرفته. بندج به عنوان noun a narrow piece of cloth that you tie around a wound or around a part of the body that has been injured. بندج همون بانداژ هست. narrow piece of cloth هست. cloth پارچه هست. یه تیکه پارچه باریکی هست که you tie around. tie به معنای بستنه به دور یک زخمی و به دور یک بخشی از بدن که has been injured صدمه دیده میبندید. این به عنوان noun bandage هست. bandage به عنوان verb و یا bandage up هم میتونیم بگیم که transitive هست یعنی که مفعول نیاز داره. to tie or cover a part of the body with a bandage. وقتی یه قسمتی از بدن رو با بندج ببندید اون هم خود فعلش هم میشه bandage. the nurse bandaged up his sprained ankle. خب قسمت اول پرستار bandage up کرد یعنی بانداژ کرد. his sprained ankle مچ پای اون که در رفته بود sprained or twisted میتونیم استفاده بکنیم رو اومد چیکار کرد؟ بانداژ کرد و بستش. خب برمیگردیم به قسمت اصلی درسمون. خب put a bandage on their leg where you think the break is. جایی که فکر میکنید شکستگی هست. دقت داشته باشید جایی که شکستگی هست میشه where the break is or you think the break is. پاسخ این 6 قسمت رو باید در قسمت communication کار بکنیم که میریم page 105 and 109. سایت مجموعه زبان ایرانی. This is often enough to clear the blockage. اغلب این کافیه یعنی این حرکت hitting a person firmly on the back is enough. به اندازه کافی هست to clear the blockage
blockage از block میاد. blockage یعنی obstruction انسداد. a blockage in the pipes for example یعنی گرفتگی در لوله ها. blockage یادتون نره. پس برای clear کردن blockage یعنی باز کردن مسیر گرفته شده کافیه letting the person breathe again که اجازه میده فرد دوباره نفس بکشه. breathe یادتون نره. breathe. if necessary اگر لازم بود call 911 or get someone else to do it. به 911 زنگ بزنید و یا اینکه از کسی دیگه میخواید که این کار بکنه. و اما number 2 what is the best thing to put on a burn وقتی که سوختگی داشته باشید اولین کار چی هست؟ the first thing to do is cool the burn under cold running water for at least 10 minutes. اولین کاری که انجام میدید که cool the burn میکنین یعنی اون سوختگی رو خنک میکنید under cold running water زیر جریان آب سرد برای حداقل 10 دقیقه. This will make the burn less painful and reduce swelling and scarring. دو تا کلمه خوب اینجا داره، یکیش swelling هست و یکی scarring. این کاری که شما انجام میدید یعنی که زیر cold running water میگیرید will make the burn less painful دردشو کمتر میکنه و اینکه reduce swelling. swell یعنی چی؟ swell یعنی ورم کردن، آماس کردن، بالا اومدن. an area of your body that has become larger than normal because of illness or injury. وقتی که قسمتی از بدنتون به خاطر اینجوری یا ضربه بزرگتر بشه swell میکنه و به فارسی میگیم ورم میکنه. reduce swelling یادتون باشه اینم از همون کالوکیشن ها هستن. reduce با این میاد کاهش دادن، کم کردن، خوابوندن ورم بگیم به فارسی بهتره. خوابوندن این ورم اگر بگیم این رو از reduce استفاده میکنیم. scarring چی هست؟ scar جای زخم هستش. جای زخم، اثر زخم. mark left on the skin after a wound has healed. وقتی که یک زخمی خوب بشه جاش یه ردی میمونه، اون رده سکار هست. فکر کنید در این تصویر این جای زخم هست، این سکار گفته میشه که حالا خوب شده اما اسکارش مونده. جلوی چی رو میگیره؟ کاهش میده چی رو؟ ورم کردن و اسکارینگ رو میگیره. Then cover the burn with plastic wrap or a clean plastic bag if your foot or hand is burned. خب cover the burn روی قسمت سوختگی رو با پلاستیک رپ که صحبتش رو کردیم همون فویلای پلاستیکی هست میپوشونید و یا اینکه اگر اون فویل پلاستیک رپ رو ندارید یک کلین پلاستیک بگ بگیرید، یه کیسه پلاستیکی تمیزی رو if your foot or hand is burned. یادتون باشه که دست یا پاتون اگر سوخته است، حالا قسمت سوختگی چشم و غیره رو نمیگه. This prevents infection and keeps air from the surface of the skin. This prevents این جلوی چی رو میگیره؟ prevents جلوی چیزی رو میخواد بگیره. infection به معنای عفونت هست. For example ear infection عفونت گوش مثال داریم میزنیم. This prevents infection. وقتی که دچار infection میشید شما چه چیزی نیاز دارید؟ antibiotics نیاز دارید، آنتیبیوتیک باید مصرف بکنید. خب برمیگردیم به قسمت and keeps air from the surface of the skin. هوا رو از روی سطح پوست دور نگه میداره. چرا؟ چون هوا باعث درد بیشتر میشه. which reduces pain که درد رو کاهش میده. if it's a serious burn call 911 because it may need immediate medical treatment. اگر سوختگی شدیدی هست، serious burn هست، 911 رو خبر میکنید و به خاطر اینکه ممکنه که immediate medical treatment نیاز داشته باشه، یعنی درمان پزشکی فوری نیاز داشته باشه. Number 3 you should immediately put pressure on the wound to stop or slow down the bleeding. اولین کاری که میکنید بلافاصله you should immediately بلافاصله باید فشار بدید روی زخم رو یا روی اون جراحت رو to stop or slow down the bleeding، یعنی که bleeding رو stop بکنید یا slow down بکنید، سرعت خونریزی رو کاهش بدید. use whatever is available هر چیزی که در دسترس هست ازش استفاده کنید. whatever هر آنچه like a t-shirt or other clean cloth مثل یه تیشرت و یا هر پارچه تمیز دیگه or even your hand یا حتی که دستتون. get help as soon as possible by calling 911 به محض اینکه میتونید هم از 911 کمک بگیرید. keep pressure on the wound until help arrives روی زخم رو بفشارید یا فشار رو روی زخم همینطور نگه داشته باشید تا اینکه help برسه، کمک برسه. خب قسمت های اول 1 2 3 رو با هم انجام دادیم. پاسخ هم که number 1 A هست، number 2 B هست و number 3 هم A.
و اما communication page 109 که پاسخ قسمت های 4, 5, 6 هست. First aid quiz student B. If someone you are with has a nosebleed, you should ask them to sit down and lean forward. دقت داشته باشید با تمام چیزهایی که تا حالا به ما گفته بودن، حالا تا زمانی که ما یاد گرفته بودیم کاملا متفاوته و روش صحیح رو داره میگه. اگر کسی nosebleed داره یعنی خون دماغ شده، someone you are with با کسی هستید که has a nosebleed هم پس میتونه یک اسم countable باشه. You should ask them to sit down. بهتره که ازشون بخواین که بشینه and lean forward، مثل همین تصویر به سمت جلو خم بشه. Ask the person to pinch the soft part of the nose. از فرد بخواید که قسمت نرم بینی خودش رو چیکار بکنه؟ پینچ بکنه، بفشاره با دوتا انگشتش. Which they should do for 10 minutes که باید این کار رو برای 10 دقیقه هم انجام بدن. Get medical advice if the bleeding continues for more than 30 minutes. اگر بیش از 30 دقیقه این bleeding خونریزی ادامه داره medical advice بگیرید، یعنی به 911 زنگ بزنید یا به emergency زنگ بزنید و توصیه های پزشکی دریافت کنید. میریم قسمت 5. پاسخ 4 هم که A بوده. Tilt their head backward. این سوالی هست که اگر فردی کلاپس میکنه وقتی میفته. Tilt their head backward so that their tongue isn't blocking their airway. سر اون فرد رو چیکار بکنید؟ در وقتی میگه منظورش he or she دیگه نمیخواد بگه، میگه سرشون رو برگردونید به سمت عقب، حرکت بدید، کج کنید. tilt به معنای کج کردنه. tilt their head backward به سمت عقب کج کنید. so that their tongue که زبونشون isn't blocking their airway. زبونشون بلاک نمیکنه مسیر عبور هوا رو. blocking their airway. airway البته به معنای دالان هوایی هم میشه، اما اینجا چون در بحث پزشکی هست مسیر جریان هوا در گلو هست. check if they're breathing by looking to see if their chest is moving and feel for breath on your cheek. خب وقتی صورتتون رو به سمت بدنش نزدیک میکنید ببینید که یا چستش به سمت بالا پایین، چست سینه هست، به سمت بالا پایین حرکت میکنه. اگر حرکت میکنه خب بریزینگش داره انجام میشه. یا میتونید نگاه بکنید حتی و گونه‌تون رو چیکتون رو وقتی که جلوی نوزش بذارید میتونید مطمئن بشید که داره نفس میکشه یا نه. Now move them onto their side and tilt their head back. حالا اون رو به سمت پهلو بخوابونید. Move them onto their side. روی پهلو اون رو بخوابونید. دوباره هدش رو به سمت back tilt بکنید، کج بکنید. Putting them in this position with their head back helps keep the airway open. قرار دادن این فرد در این وضعیت و که سرش به سمت عقبه کمک میکنه که ایرویش اوپن باشه، مسیر عبور هواش باز باشه. As soon as possible به محض اینکه براتون امکان داره call 911 or get someone else to do it. یا 911 رو زنگ میزنید و یا اینکه از کسی بخواید که این کار براتون انجام بده. Number 6 هم که if someone has fallen بوده، کسی زمین خورده. Use a cushion or items of clothing to prevent unnecessary movement. از یک cushion که چیز شبیه پیلو هست استفاده بکنید یا یه چیزهایی که clothing هست، حالا میتونه جکت باشه، لباسی یا هر چیزی باشه، پوشاک. To prevent که جلوگیری بکنید unnecessary movement، از حرکت های غیر ضروری اون قسمت جلوگیری بکنید. Call 911 or get someone else to do it. خب که مشخصه. Don't try to straighten the person's leg. سعی نکنید که the person's leg، حالا پاشتون بریک داشته، شکستگی داشته، پاش رو بیایید straighten بکنید. verb هست. Don't try to straighten. پاش رو صاف نکنید. But continue supporting the injury until help arrives. اما کاری که باید بکنید این هستش که supporting the injury، جایی که صدمه دیده رو همینطور support بکنید، حرکت نکنه until help arrives، تا زمانی که help برسه، که پاسخ 6 هم که B بوده. خب این قسمت کمیونیکیشن انجام شد. برمیگردیم به درس اصلیمون. خب در این قسمت باید به page 152 vocabulary bank مراجعه کنیم. illnesses and injuries. میریم با هم به صفحه 152. Page 152 minor illnesses and conditions. minor illnesses and conditions. minor به معنای چیزهای جزئی هست، در برابر major قرار میگیره. minor illness بیماری جزئی هست. condition هم همون disease میتونه باشه.
مثلا condition رو میتونیم برای انواع بیماری‌ها به کار ببریم. بگیم she has a heart condition، یعنی بیماری قلبی داره. جدا از شرایط که معنا میده یا شرط که معنا میده، condition در بحث پزشکی به معنای بیماری هست. و اما قسمت A match the sentences with the pictures، باید جمله ها رو با تصاویری که هست مچ بکنیم. به ترتیب میخونیم اینها رو با هم انجام میدیم. خب برای این کار فایل صوتی رو هم میذاریم که به فایل صوتی نیتیو سپیکر هم گوش بکنیم و تمرین رو با هم حل بکنیم. 1.29 Minor illnesses and conditions. A. 9. A cough. A cough. She has a cough یا she's got a cough. سرفه داشته باشید. A cough. سرفه میکنه. Or she has got a cough. سرفه داره. بیماری یا اون حالت سرفه رو داره. 6. A headache. Number 6. A headache. A headache. تلفظ headache. headache و یا earache. گوش درد. stomachache که شکم درد هست. toothache و دندان درد هست. استرس ها رو هم زیرش رو اندرلاین کرده، دقت داشته باشید. headache, earache و stomachache و toothache. 1. A rash. A rash. number 1 هست. در تصویر میبینید a rash. a rash همین علائمی که میبینید سرخ شدگی های روی پوست هست. حساسیت ها ممکنه که به این ختم بشه. 4. A temperature. A temperature. استرس روی تم. A temperature. She has a temperature. temperature به معنای دما هم هست. اینجا در بحث پزشکی به معنای تب هست. اون تب داره. She's got a temperature or she has a temperature. 2. Sunburn. Sunburn. She has sunburn. Number 2 هست. تصویر در قسمت بالا. آفتاب سوختگی. Sunburn. سوختگی زیر آفتاب، زیر نور آفتاب. Sunburn. She has sunburn. استرس روی sun. 8. She's sick. She's vomiting. Number 8. She's sick. She's sick or she's vomiting. To be sick یعنی vomit. Vomit یعنی throw up، یعنی بالا آوردن، حالت تهوع. She's sick. برای sick میتونیم بگیم to be sick یعنی vomit و feel sick یعنی want to vomit. اگر you feel sick انگاری که میخواید بالا بیارید، انگاری که میخواید حالت تهوع رو نشون بدید، اون حالت رو میگیم I feel sick. 10. She's sneezing. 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 استرس روی S هست. سنی صدای ای اول بلندتر، ای دوم کوتاه و NG آخر همون که در درس‌های گذشته عرض کردم خدمتتون حالت نیزال داره. sneezing. گ شنیده نمیشه. sneezing. عطسه میکنه. 3. Her ankle is swollen. Her ankle. ankle مچ پا هست. قوزک پا، مچ پا. Her ankle is swollen. یعنی ورم کرده. swollen گفتیم که وقتی که some part of your body becomes for example a larger than normal، اون swollen هست به خاطر شکستگی و یا هر دلیل دیگه. Her ankle. stress ankle. swollen is swollen. یادتون باشه به این شکل هم استفاده میکنید. 7. Her back hurts. Her back aches. Her back hurts. Her back aches. hurts و aches رو برای هم hurts و aches رو برای back آورده. دوتاش صحیح هست. میخواد بگه پشتش درد میکنه، کمرش درد میکنه. Her back hurts. Her back aches. نکته رو اینجا بگم قبل از اینکه این قسمت به پایان برسه. برای ache, hurt و pain they can all be used to describe the same thing. For example, I have a pain in my neck. دردی در گردنم دارم. I have, for example, my neck hurts. گردنم درد میکنه. My neck aches. ببینید هر ستا رو ما استفاده کردیم برای درد. اما یه تفاوت کوچیکی بین ache و hurt وجود داره. ache و hurt که اینجا آوردیم. My back hurts. hurt به دردی میگیم که شدید strong هست و sudden هست، ناگهانیه.
یه دفعه‌ای درد میگیره، مثل موقعی که با چکش روی انگشتتون میزنید، اون لحظه از hurt استفاده میکنید و یه دفعه انگشتتون که درد اومد میگید ouch that hurts. آخ دردم گرفت. اون درد هست، درد sudden و strong، یادتون نره. پس hurt درد ناگهانی و strong، شدید و ناگهانی. اما ache دردی هستش که dull pain هست و continuous هست. مثلا شما پدرتون یا پدر بزرگتون از کمردرد رنج میبره، این کمردرد مداوم طولانی مدت همیشه هست. این درد strong و sudden نیست، یه دفعه‌ای نیست و شدید نیست، همیشه این درده باشه است. اون ache رو براش استفاده میکنیم. خود pain هم که به عنوان noun استفاده میشه، به عنوان verb استفاده نمیشه. نمیگید که for example my back pains، میتونید بگید I have a pain in my back. پس ache رو به عنوان noun و verb استفاده میکنید، hurt رو به عنوان verb معمولا استفاده میکنید، pain رو هم به عنوان noun فقط استفاده میکنیم. و گزینه سوال آخرمون هم که her finger is bleeding، انگشتش داره، از انگشتش داره خون میره، خون ریزی داره انگشتش. bleeding her finger is bleeding. تلفظ رو هم دقت داشته باشید، انجی در آخر نیزال هست، صدای گ شنیده نمیشه. 5. Her finger is bleeding. خب برای قسمت C هم همین کاری که برای قسمت 1 انجام دادیم، هم یه مروری داریم، فایل صوتی نیتیو اسپیکر رو میذاریم، پاسخ‌ها رو هم با هم چک میکنیم، منتها جمله‌های پایین مشخص نیست، باید خودتون لطف کنید از روی کتاب مچشون کنید، اما پاسخ رو حتما میگیم. 1.30 C 1. B. He has a sore throat. He has a sore throat. Sore throat. sore رو برای دردای معمولا میگیم که عفونت میکنن و سرخ میشن. گلو وقتی که ورم میکنه سرخ میشه، اون حالت sore throat هست. sore throat. He has a sore throat. جوابش هم B هست. ادامه رو میگه. It hurts when he talks or swallows food. It hurts when he talks or swallows food. It hurt رو گفتیم درد شدید لحظه‌ای هست. وقتی که talk میکنه، صحبت میکنه، و swallow به معنای قورت دادنه. وقتی که غذا رو قورت میده و صحبت میکنه it hurts، درد میگیره. 2. D. He has diarrhea. He has diarrhea. diarrhea رو دیگه نیاز نیست شما حرف تعریف براش بیارید و بگید he has a diarrhea. He has diarrhea. diarrhea اسهال هست. ادامهش رو میخونیم. He's been to the bathroom 5 times this morning. پاسخش که دی هست. He's been to the bathroom 5 times this morning. امروز صبح اون 5 بار به دستشویی رفته. He's been to the bathroom 5 times. گفتیم وقتی که کاری تکراری هست و frequent هست، بخوایم بشماریم تعدادش رو بگیم، هم از present perfect استفاده میکنیم. اون بوده، رفته. He's been to the bathroom 5 times. 3. E. He feels sick. He feels sick. اون حالت تهوع داره. He feels like he's going to vomit. He feels like he's going to vomit. اون این احساس داره که انگاری که میخواد تهوع کنه یا بالا بیاره. He feels sick. نمیگیم he is sick اینجا، میخوام بگیم اون حالت تهوع داره. 4. C. He's fainted. He's fainted. پاسخش C هست. ادامه بدیم. It's so hot in the room that he's lost consciousness. He's fainted. He's fainted or pass out یعنی قش کردن. To faint یعنی قش کردن. پاسخش هم در ادامه میگه که C هست. میگه it's so hot، انقدر گرمه توی room that he's lost consciousness، که هوش و هوشیاری خودشو از دست داده. To lose your consciousness and you become unconscious. وقتی که بیهوش بشید unconscious میشید یا faint میشید. 5. H. He has a blister on his foot. He has a blister. blister همون تاول هست. تاول که روی پوست میزنه در اثر که حالا burn باشه، در اثر هیت و یا غیره. He's been walking in uncomfortable shoes.
پاسخ H هست has been walking in uncomfortable shoes. کفشای سختی رو پوشیده بوده، کفشای تنگی رو پوشیده بوده و کفش همونطور که در مثال قبلی گفتیم پنچ میکرده، پاشو میزده. بنابراین he has a blister on his foot. روی پاش الان چی داره؟ تاول داره. 6. F. He has a cold. He's sneezing a lot and he has a cough. خب he has a cold سرما داره. he has a cold نمیگیم he has cold. اون سرما داره. he has a cold. he is هم نمیگیم. وقتی میگیم he is یعنی اون سردشه. پس he has a cold این ساختار گفتن کسی که سرما داره هست. و اینکه میخوایم بگیم علائمش رو بگیم he's sneezing عطسه میکنه a lot and he has a cough. سرفه هم داره. he has a cough. سرفه داره. 7. A. He has the flu. He has a temperature and he aches all over. خب he has the flu. the flu یعنی آنفولانزا که در انگلیش هم میگیم اینفلوئنزا. he has the flu اون آنفولانزا داره. و پاسخ 7 هم که A هست he has a temperature. قسمت پایین مشخصه. a temperature گفتیم یعنی تب داره and he aches all over یعنی همه بدنش درد میکنه. aches all over. ache رو اگر یادتون باشه در قسمت بالا گفتیم به عنوان verb میتونیم استفاده کنیم. it aches. his body aches. همه بدنش درد میکنه. 8. G. He feels dizzy. He feels that everything is spinning around. He feels dizzy. dizzy به معنای سرگیجه داشتن. اون احساس سرگیجه داره. dizzy. double Z هست برای کسانی که به فایل صوتی گوش میکنن. و پاسخش هم که G هست. He feels that everything is spinning. spin یعنی چرخیدن. مثل فرفره. He thinks everything is spinning around. همه چیز داره دور خودش میچرخه یا دور سرش داره میچرخه. 9. I. He's cut himself. He's cut himself. He's cut. Present perfect. اون یه جایی از بدنش رو زخمی کرده. بریده. He's cut himself. پاسخ هم که I هست. He's bleeding. He is bleeding. یعنی اون خونریزی داره. یه جایی از بدنش خونریزی داره. He's bleeding. خب listen and check هر دو قسمت رو هم که با هم انجام دادیم. شما خودتون دوباره به صورت فردی میتونید این رو گوش کنید، تکرار کنید و تمرین کنید. به عکس ها نگاه کنید، روی عکس ها رو توضیح بدید و یا قسمت های پایین رو سعی کنید که با مداد علامت بزنید و یا که اصلا علامت نزنید یا از ویدیو استفاده کنید که علامت نخورده و بتونید مچ کنید هر کدوم از تمرین هایی که در این قسمت اومده. بریم با هم قسمت 2 Injuries and more serious conditions. Injuries and more serious conditions. condition هم که گفتیم بیماری ها هست، جراحات و بیماری های شدیدتر. Match the injuries with their causes or symptoms. cause و یا symptomشون دلایل و یا علائمشون هست. بریم با قسمت پایین. He's unconscious. He's breathing, but his eyes are closed and he can't hear or feel anything. He's unconscious. stress روی کان. unconscious. اون بیهوشه. He's unconscious. پاسخ هم سی است. He's breathing. نفس میکشه but his eyes are closed and he can't hear or feel anything. ما نمیتونه چیزی رو بشنوه یا احساس بکنه. So he's unconscious. He's not conscious. میتونی بگید he's fainted. قش کرده. 2. G. He's had an allergic reaction. He was stung by a wasp and now he has a rash and has difficulty breathing. He's had an allergic reaction. تلفظ رو دقت داشته باشید. allergic. allergic. اگر allergic اینجا چون صفت هست. allergic reaction. allergy. I have an allergy. تلفظ allergy اینجا allergic. He's had an allergic reaction. یک ریاکشن allergic داشته. حساس داشته. نسبت به چی؟ قسمت پایین میگه he was stung by a wasp. wasp رو گفتیم که زنبور هست. He was stung. یه زنبور اون رو زده. And now he has a rash and has difficulty breathing. رو بدنش هم قسمت ها لکه های سرخی وجود داره و مشکل برای تنفس داره. 3. B.
He's twisted his ankle. He sprained his ankle. He fell badly and now it's swollen. خب 3 میگه he's twisted و یا sprained هر دوتا به معنای پیچوندن و پیچیده شدن و یا از جا در رفتن هست که پیچ خوردن و رگ برگ شدن هم میگیم. انکلش رو یا مچ پاش رگ برگ شده. He's twisted his ankle or he's sprained his ankle. و پاسخ قسمت 3 هم که B میشه میگه he fell badly and now it's swollen. بد جوری زمین خورده و الان هم اون قسمت ورم کرده. Now it's swollen. 4. D. He has high blood pressure. It's 180 over 140. He has high or low blood pressure. Blood pressure رو که میدونید فشار هست. Blood pressure فشار خون. High blood pressure or low blood pressure داریم و با فعل have که برای فرد سوم شخص میگیم has. He has high blood pressure. فشار خون بالا داره. Blood pressure. و پاسخ 4 هم داره میگه که it's 180 over 140. 180 روی 140 هست. 5. E. He has food poisoning. He ate some chicken that wasn't fully cooked. 5. He has food poisoning. Food poisoning و مسمومیت غذایی داره. He has food poisoning به این شکل میگیم اگر کسی دچار مسمومیت غذایی میشه. He has food poisoning و he ate some chicken کمی مرغ خورده که that wasn't fully cooked که به اندازه کافی یا خوب پخته نشده بود. 6. F. He's choking. He was eating a steak and a piece got stuck in his throat. He's choking. choke رو گفتیم وقتی که نتونی تنفس بکنی. something obstruct بکنه، ببنده جلوی نفس گرفت، نفس کشیدنتون و airwayتون رو ببنده. choke میشه. نفس کشیدن براتون سخت میشه. و ادامه میده قسمت F میگه he was eating a steak. داشته استیک میخورده و a piece got stuck in his throat. یه تیکه از همون استیک هم got stuck گیر کرد در داخل throatش، در داخل گلوش. نک نگید، یادتون باشه نک کلا به عضلات گردن و ساختار کلی گردن گفته میشه. throat گلو هست. 7. A. He burned himself. He spilled some boiling water on himself. He's burned himself. خودشو سوزونده. در انگلیسی میدونید اینجوری میگیم he's broken his leg. He's burned himself. خودشو سوزونده یعنی سوخته. و در A میگه he spilled. spill رو در یک دو کتاب گذشته کار کردیم. spill یعنی ریختن مایع به صورت suddenly ناگهانی و accidentally. He spilled some boiling water on himself. آب داغ یا آب جوش رو روی خودش ریخته. خب این قسمت رو انجام دادیم. میریم قسمت نوت که common treatment for. common treatments for درمانهای رایج برای a cut. اگر یک cut داشته باشید minor باشه. put band-aid البته TM گذاشته، این یعنی trademark هست، داره استفاده میکنه، باید با مجوز خود شرکت band-aid این کلمه رو بنویسه. band-aid بذارید و antibiotic ointment. اگه major باشه get stitches. خب پس اکات رو چیکار میکنیم؟ اگه ماینر باشه بند اید همین چسبای معمولی که چسب زخم ما میگیم میذاریم روی اون و antibiotic ointment که پماد آنتی بیوتیک هست. اگر major cut باشه get stitches. You get stitches or put stitches on the cut. یا stitch هم که بخیه هست روش بخیه میزنید. headaches اگر باشه take painkillers. take painkillers که میدونید که داروهای ضد درد هستن like acetaminophen or ibuprofen for example. and infection اگر دارید take antibiotics. اگر عفونت داشته باشید antibiotics مصرف میکنید. a sprained ankle اگر داشته باشید put ice on it and bandage it. یخ میذارید روش و bandage اینجا به عنوان verb استفاده کرده and bandage it. an allergic reaction اگر داشته باشید، حساسیت داشته باشید take antihistamine tablets or apply cream. antihistamine tablets یا pills که قرص های antihistamine ضد حساسیت هستن or apply cream. cream یا همون پمادها رو apply میکنیم، یادتون باشه. با هم میریم قسمت 3 phrasal verbs connected with illnesses.
Part A match the bold phrasal verbs to their meanings. phrasal verb هایی که در اینجا آمده مثل lie down، مثل passed out، came around و get over و throw up رو باید با definition هایی که در قسمت پایین اومده که مینینگش هست با هم دیگه مچ بکنیم، با هم کار میکنیم. Please lie down on the table. I'm going to examine you. لطفاً روی تخت یا میز، اونجا که میگه منظور همون تخت هست، دراز بکش، میخوام examine کنم، میخوام مورد بررسی قرار بدم شما رو. پس lie down. lie down number 2 هست put your body in a horizontal position. بدنتون رو توی وضعیت horizontal بذارید، میشه lie down. horizontal رو گفتیم حالت افقی هست، از horizon میاد. اپوزیتش چی هست؟ vertical، عمودی. مثال بعدی، جمله بعدیمون I'd been standing for such a long time that I passed out and when I came around I was lying on the floor. I'd been standing for such a long time. انقدر اینجا وایساده بودم that I passed out. pass out یعنی غش کردن. means faint. number 1 هست faint و یا pass out که گذشتهش البته گذشته passed out. و came around I was lying on the floor. وقتی که came around شدم روی کف اتاق دراز کشیده بودم. came around چی هست؟ یعنی به هوش اومدن. become conscious again. become conscious again. پس came around هست. It usually takes a long time to get over the flu. To get over the flu یعنی خوب شدن، فائق اومدن، غلبه کردن کلن هست get over. معمولا زمان زیادی طول میکشه که به فلو غلبه کنی یا خوب بشی. To get over رو number 4 هست means get better, recover from something. از بیماری چیزی خوب شدن و یا بهتر شدن هست. A few minutes after drinking the liquid, I had to run to the bathroom to throw up. چند دقیقه بعد از اینکه اون لیکید یعنی مایع رو من نوشیدم مجبور شدم که به سمت توالت برم و to throw up. throw up رو کار کردیم. vomit or be sick هست. vomit که حالت تهوع هست و یا be sick به همون معنا هست. در قسمت B هم که listen and check هست. این قسمت رو خیلی سعی کنید دقت داشته باشید. انواع بیماری ها رو آورده، انواع درمان ها رو آورده، خیلی کمک میکنه توی لغاتتون. سعی کنید تمرین و تکرار زیادی برای این قسمت بذارید. برمیگردیم با هم به درس اصلی. سایت مجموعه زبان ایرانی. Part 2 Pronunciation and Speaking. خب در قسمت pronunciation و speaking صداهای ش، ج، چ و ک رو کار خواهیم کرد. ش like shower، ج like jazz، چ like chess، ک like key. صدای ش رو که میشناسید فونتیکش رو هم میدونید، یعنی علائم آوایش رو که با یه علامتی مثل انتگرال نشون میدیم ش. و ج رو از د و ژ گرفتم که این صدا با همدیگه میشه ج. و چه هم که از صدای ت و ش با هم دیگه هست. شما دو تا حرف ت و ش رو پشت هم اگر بگید صدای چ میده. به همین دلیل این صدا رو با این علامت ت و ش پشت هم گذاشتن. مثلا شما وقتی میخواید بگید white sheet یعنی ملافه سفید پشت هم اگر چند بار با سرعت بگید white sheet، ببینید صدای ت و ش صدای چ میگیره. white sheet صدای چ گرفته میشه. پس این هم از علامت چه و که هم که مشخص کیو نشون میده. خب میریم قسمت پایین. How do you pronounce sounds 1 to 4 above? Write the words from the list in the correct column. کلمات رو میریم با هم مرور میکنیم. کلمه اول ache هست. CH اینجا صدای که داره. گاهی وقتا CH صدای که داره، مثل کلمه architect or architecture. اینجا حروف CH ما صدای که میده که اینها استثناء هستن. و allergy صدای ج، حرف جی ما صدای ج میده. و ankle صدای که. bandage ج صدای ج داریم. choking که خفه شدن بود CH صدای چ. و pressure SSURE اینها معمولا وقتی در این وضعیت قرار میگیره SURE صدای ش میگیره pressure. مثل کلمه sure I do for example. و کلمه sugar اگر یادتون باشه از استثناءایی هستن که در ابتدا SU هستن و صدای ش رو میدن. rash SH هست صدای ش رو میده، مشخص. stomach
دوباره از استثناء هست، صدای ک رو داریم. و temperature حرف T هست، اما وقتی که حرف T، U، R، E دنبال هم قرار میگیرن اینجا هم صدای چ رو خواهیم داشت. و مثلا picture هم به همین شکل هست، picture T-U-R-E نوشته میشه، به عبارتی ما میگیم پکتوره نوشته میشه اگر بخوایم به صورت فونتیکی بخونیم. unconscious که گفتیم بیهوش هست، هر وقت C و I و یه وال پشتش قرار بگیره اینجا هم صدای ش خونده میشه، unconscious. برای حرف ش، حرفی که ستون اول هست، اگر کلمه مثل ambitious رو هم دیدید، TI هم مثل CI، TI اگر یه وال پشتش قرار بگیره اونجا هم صدای ش خواهیم داشت. پس ش رو یه دور دیگه مرور میکنیم. TI به علاوه یه وال باشه مثل ambitious صدای ش داریم. CI پشت هم اگر یه وال دوباره پشت سرش بیاد صدای ش داریم مثل spacious یعنی جادار. و TURE رو هم که گفتیم که صدای چه داره. خب اینها رو کار کردیم، پاسخش رو هم میذاریم که اگر خواستید چک بفرمایید. در قسمت شاور ما pressure، rash و unconscious رو داریم. صدای ج مثل jazz، allergy، bandage. صدای چ chest، choking، temperature. صدای ک key، ache، ankle، stomach. بریم ادامه درس. به فایل صوتی هم میتونید گوش بکنید. این فایل صوتی مربوط به فایل های کلمات بالا هست. یه رفرنسی هم میده به ساوند بانک که اینجا خودمون با هم کار کردیم. میتونید مراجعه بکنید به صفحه 167 و حروف رو ببینید که به چه صورتی ادا میشه. اما قسمت دی. Look at some more words related to illness and injury. Which ones are similar in your language? Do you know what the other ones mean? خب ببینید یه سری کلماتی که در این قسمت پایین اومده، همه این کلمات مربوط به بیماری ها و جراحات هستن. ببینید که یا این کلمات در زبان ما هم استفاده میشه یا شبیه به کلماتی که در زبان ما وجود داره هستن و به معنای اون کلمات دیگر هم ببینید میدونید یا نه. با هم کار میکنیم. کلمه اول antibiotics هست. استرسش رو روی آ میذارید. antibiotics که آنتیبیوتیک در فارسی گفته میشه. medicine کلمه بعدی هست که دارو medicine در بریتیش medicine گفته میشه، یعنی صدای شعار رو در اینجا شما ندارید. medicine گفته میشه. operation عملیات هست، میتونه جراحی باشه در بحث پزشکی. operation. و specialist متخصص هست. x-ray میدونید که x-ray هست، اشعه x استفاده میشه. x-ray هست که ارگان های داخل بدن رو نشون میده، خصوصا استخوان ها و کاربرد پزشکی داره این دستگاه. x-ray ری اشعه هست. injection استرس روی ج، ببینید حروف فونتیکش رو ج و ک و ش. injection. حالا اگر بخواید خیلی دقیق تلفظ بکنید میبینید که بین ش و ن صدای وجود نداره و این رو باید به این شکل تلفظ بکنید. injection. symptom که علائم و نشانگان بیماری هست. emergency استرس روی م. emergency. و aspirin که آسپرین هست. و کلمه بعدی قرص استامینوفن هست که در انگلیسی میخونیمش acetaminophen. و کلسترول همون کلسترول خودمون هست. کت سکن که در انگلیسی میگیم کت سکن همون computerized سکن هست، یعنی از اکسری استفاده میشه اما computerized هست. کت سکن و یا CT سکن هم گفته میشه. خب فایل صوتی رو هم میذاریم یه دور بعد از هر کلمه که شنیدید لطفاً پاس کنید و تکرار کنید. 1.34 Antibiotics. میگن antibiotics. برای کلمه انتی که البته پیشوند هست، شما انتی رو میتونید هم انتی و هم انتای تلفظ کنید، تفاوتی وجود نداره. antibiotics و یا antibiotics هر دو صحیح است. اینجا به صورت فونتیک انتی نوشته اما به صورت صوتی که میگه antibiotics. Symptom. Medicine. Emergency. Operation. Aspirin.
Specialist. acetaminophen, X-ray. cholesterol, Injection. CAT scan. خب در قسمت 134 listen and underline the stress syllable practice saying the words این کار رو انجام دادیم با هم، اما تصویرش رو میذاریم یه دور هم مرور میکنیم که استرس رو چطور باید رعایت بکنیم. در این کلمات antibiotics و یا antibiotics صدای یا دوم هست، صدای آ داریم. symptom که نشانه بیماری هست اول، medicine اول، emergency قسمت مر، operation که عمل جراحی هست. کلماتی که گفتیم tion دارن، sion دارن و یا ion دارن باید یه سیلاب قبلشون استرس بگیره. operation، station به این شکل. aspirin قسمت اول، specialist که متخصص هست و acetaminophen منوفن استرس میگیره قسمت من. x-ray که x اینجا استرس میگیره و cholesterol صدای less رو داریم. injection که تزریق هست قسمت جکت injection و CAT scan که CT scan هست. خب میریم قسمت speaking part F. در قسمت F ask and answer the questions with the partner هستش که قسمت speaking ما هست. این قسمتی هست که ما باید هر آنچه که در قسمت‌های وکبمون یاد گرفتیم در صفحه گذشته، کارهایی که کردیم، لغاتی که یاد گرفتیم مربوط به illnesses هست یا injuries هست رو بیایم اینجا تمرین کنیم. سوالات رو میتونید از دوستانتون بپرسید یا خودتون هم میتونید از خودتون بپرسید و ادامه بدید. این کار رو میتونید بنویسید و بعد بیایید تکرارش بکنید. سوال 1 What injuries or illnesses could you get when you are cooking, playing sports, eating in a restaurant. خب چه نوع جراحاتی و یا بیماریایی میتونید بگیرید وقتی که در آشپزی میکنید؟ مثلا میتونید بگید burning for example, burning your hands, playing sports for example, breaking your legs, or for example eating in a restaurant, for example choking. اینا رو میتونید استفاده بکنید، هر کدوم از اینا رو توضیح بدید که چطور میشه. Have any of these things ever happened to you? آیا هیچ کدوم از اینا تا حالا براتون رخ داده؟ یک داستان کوچیکی تعریف کنید. For example, one day I was eating out in a restaurant and I was, for example, eating pizza or having pizza when suddenly a piece got stuck on my throat and I was choked or I was choking. به همین شکل این داستاناتون رو ادامه بدید. میریم قسمت 2. Have you ever been in a situation where you had to give first aid? تو وضعیتی بودید تا حالا که باید کمک میکردید، کمک‌های اولیه به کسی میدادید. Who to, why, what happened. یک داستانی هم اینجا بسازید و در مورد این موضوع صحبت کنید. How much do you know about first aid? چقدر در مورد first aid میدونید؟ Where did you learn it? کجا یاد گرفتید؟ این هم به همین شکل در مورد first aid صحبت بکنید. بگید first aid kit چی هست، در اون چی هست. For example band aid هست، bandage هست، scissors و یا چیزهای دیگه، ointment، cream و غیره رو صحبت بکنید. Where did you learn it? اینا رو توضیح بدید که for example I learned it in an institute or for example in a Red Cross institution. به این شکل. Has anyone ever had to give you first aid? What happened? آیا کسی تا به حال به شما first aid داده؟ این رو هم یه داستانی بسازید، در موردش حتما صحبت کنید. What do you think you should do if someone has a very high temperature? چه کار باید بکنید هر کسی که high temperature داشته باشه؟ خیلی a very high temperature. Someone is stung by a wasp and has an allergic reaction. Someone has very bad sunburn. تمام اینها رو در وکب یاد گرفتیم. میایید در اینجا استفاده میکنید و داستان‌های کوچیکی درست میکنید، توضیح بدید. از کلمات جدید حتما استفاده کنید. بریم قسمت 3 grammar. Part 3 grammar. Present perfect, simple and continuous. حال کامل ساده و حال کامل استمراری رو در کتاب‌های گذشته کار کردیم. میخوایم یه مروری داشته باشیم و نکات جدیدتر رو یاد بگیریم. خب در قسمت 135 listen to a conversation between a doctor and patient. What symptoms does the patient have? What does the doctor suggest? خب به فایل صوتی با هم گوش میکنیم. نکته برداری بکنید، ببینید که چه سیمتوم هایی رو داره، چه علائمی رو نشون میده این پیشنت که
بیمار هست و آنچه که دکتر suggest میکنه چی هست. 1.35. Good morning, Mr. Blaine. What's the problem? I haven't been feeling well for a few days. I keep getting headaches, and I've been coughing a lot too. And I have a temperature. Have you been taking anything for the headaches? Yes, acetaminophen. But it doesn't really help. I read on the internet that headaches can be the first symptom of a brain tumor. How many tablets have you taken so far today? I took 2 this morning. And have you taken your temperature this morning? Yes, I've taken it 5 or 6 times. It's high. Let me see. Well, your temperature seems to be perfectly normal now. I think I need a blood test. I haven't had one for 2 months. Well, Mr. Blaine, you know, I think we should wait for a few days and see how your symptoms develop. Can you send the next patient in, please, nurse? So we check the answers. His symptoms are headaches, a cough, and a temperature. علائمی که نشون میدن سردردها هست. هدیک میدونید که قابل شمارش هست، یعنی پشت هم سردرد میشه، هر روز سردرد داره. headaches, a cough, and a temperature. سرفه داره و تب داره. The doctor suggests he should wait a few days to see how his symptoms develop. دکتر پیشنهاد میکنه که اون باید منتظر بمونه برای چند روزی تا ببینه که سیمپتوم ها، علائم بیماریش چطور توسعه پیدا میکنه یا بیشتر میشه. Now part B, listen again and fill in the blanks with a verb in the present perfect simple or present perfect continuous. قبل از اینکه به قسمت گرامر برسیم، یعنی مراجعه بکنیم به صفحه 134، یه متنی هست در مورد یک مکالمه هست بین دکتر و پیشنت. این متن رو با هم کار میکنیم. در این متن باید افعالی که present perfect هستن و present perfect continuous هستن رو قرار بدیم و بعد میریم سراغ گرامرمون. This conversation is between a doctor and a patient. Doctor starts by saying, "Good morning, Mr. Blaine. What's the problem?" What's the problem? معمولا پزشکان وقتی که میریم پیششون با این سوال شروع میکنن. What's the problem؟ و یا What seems to be the problem? What seems to be the problem? مشکل چی هست؟ And the patient answers, I haven't been feeling well for a few days. Haven't been feeling well for a few days. چند روزی که حالم خوب نیست. I haven't been feeling well که ساختار present perfect continuous. I keep getting headaches. پشت هم سردرد میشم. And I have been coughing a lot or I've been coughing a lot too. سرفه هم زیاد میکنم یا داشتم تو این چند مدت. And I have a temperature. تب هم دارم. پس ساختار جمله اول جای خالی I haven't been feeling well. تو این چند وقت حالم خوب نبوده، این خوب نبودنش ادامه داشته. و I've been coughing a lot و سرفه هم داشتم، یعنی از اون موقع شروع شده این سرفه، همینطور سرفه دارم. و دکتر در قسمت 3 میگه Have you been taking anything for the headaches? Have you been taking؟ برای سردردهاتون هم چیزی میخوردی؟ Taking anything یعنی که دارو مصرف میکردین. و پیشنت میگه yes, acetaminophen, but it doesn't really help. بله acetaminophen میخوردم اما واقعا کمکی نکرده. I read on the internet. دقت داشته باشید I read هست گذشته. On the internet. اینترنت رو با حرف تعریف د بیاریم و آیه بزرگ که در اینترنت خوندم که headaches can be the first symptom of a brain tumor. که سردرد میتونه اولین نشانه یا علامت یه brain tumor باشه. tumor همون تومور هست که در فارسی میگیم. و دکتر میگه How many tablets? Number 4. How many tablets have you taken so far today? امروز چند تا قرص خوردی؟ وقتی میخوایم تعداد رو بپرسیم و از ساختار present perfect استفاده میکنیم. How many tablets
have you taken? How many letters have you written? How many, for example, dishes or how many cars have you washed today? به این شکل از این ساختار استفاده میکنیم. و پیشن پاسخ میده I took 2 this morning. امروز 2 تا خوردم. I took 2 this morning. امروز صبح 2 تا قرص خوردم. took گذشته take هست. I took for example 2 acetaminophen. And have you taken your temperature this morning? To take your temperature. دما رو گرفتن، تب رو گرفتن، تب رو اندازه گرفتن از فعل take استفاده میشه. Have you taken your temperature this morning? امروز صبح تبت رو هم گرفتی؟ و پیشنت میگه yes. I've taken it 5 or 6 times. ببینید دوباره داره ساختار تعداد رو نشون میده. تا 5 یا 6 بار امروز گرفتم. It's high. I've taken it. یعنی تبم رو گرفتم، اندازه گرفتم. It's high. بالا هست. تبم بالا هست. و دکتر میگه let me see. Well, your temperature seems to be perfectly normal now. خب دمات که یا تبت که به نظر میرسه که خیلی نرمال باشه الان. I think و پیشنت میگه I think I need a blood test. فکر میکنم یا به نظرم آزمایش خون لازم دارم. A blood test. I haven't had one for 2 months. الان 2 ماهه که تست خون ندادم. I haven't had. داره دوباره زمان رو میگه. I haven't had one for 2 months. توی این 2 ماه آزمایش خون ندادم. و دکتر میگه well Mr. Blaine, you know I think we should wait for a few days and see how your symptoms develop. که این رو در بالا توضیح داریم. Can you send the next patient in please nurse? و به نرس میگه میشه بیمار بعدی رو لطفا به داخل بفرستید. میریم ادامه درس. 136. Listen to what the doctor and nurse say after Mr. Blaine has left. What do they think of him? ببینید گوش کنید وقتی که مستر بلین اتاق رو ترک میکنه یا مطب رو ترک میکنه دکتر و نرس چی میگن در موردش. What do they think of him? نظر اونها چیه در موردش؟ 1.36. Your next patient is Mrs. Williams. Here are her notes. How many times has Mr. Blaine been to the health center this week? 4 times I think. Yes, I know. He's a complete... خب پاسخی که برای قسمت هست البته در متن صوتی این رو نمیگه اما they think he is a hypochondriac. hypochondriac رو با هم میریم چک میکنیم معناش رو. hypochondriac تلفظش رو دقت داشته باشید. hyper صدای شو دارید اینجا، chondriac استرس روی کا و صدای ا در انتها. hypochondriac noun هست someone who always worries about their health and thinks they may be ill even when they are really not ill. hypochondriac به کسی میگیم که فکر میکنه همیشه مریضه، دنبال این هست که یه مریضی تو خودش پیدا بکنه در صورتی که حالش هم خوب هست. در اصطلاح پزشکی هم خود بیمار انگاری میگن این رو. hypochondriac ادجکتیو هست برای فرد به کار برده میشه. یه فردی هست که خودش رو بیمار میبینه همیشه و دنبال بیماری توی خودش میگرده. برگردیم به متن درس. So they think he is a hypochondriac. فکر میکنن که یک خود بیمار انگار هست. D. Look at the sentences and circle the correct verb form. Check if you think both forms are possible. 2 تا جمله در قسمت پایین داریم ببینیم که این جمله ها کدوم گزینه‌اش صحیح هست. بریم سراغ جمله نمبر 1. Have you been taking or have you taken anything for the headaches? Have you been taking or have you taken هر دو صحیح هست. آیا برای سردرداتون چیزی داشتید مصرف می‌کردید؟ تا حالا چیزی مصرف کردید؟ or have you taken چیزی مصرف کردید؟ هیچ فرقی نداره. Number 2. How many tablets have you been taking or taken so far today? گفتیم وقتی تعداد مهم میشه باید از ساختار present perfect استفاده بکنیم، البته simpleش و نه استمراریش. چند تا قرص تا حالا خوردی، یعنی این خوردن تمام شده دیگه. 5 تا خورده، 6 تا خورده، تا اینجا تمام شده. برای اطلاعات بیشتر میریم به صفحه 134 Grammar Bank. Learn more about the present perfect, simple and continuous and practice them.
خب در قسمت گرامر هستیم. present perfect simple and continuous در مورد زمان حال کامل و حال کامل استمراری. البته سیمپل که اینجا هست حال کامل ساده است، یعنی منظور این که استمراری نیست. قبلا صحبت کردیم در کتاب‌های گذشته، اما می‌خوایم یه مروری داشته باشیم و یه سری نکات رو هم بهشون اضافه بکنیم. قسمت اول present perfect simple رو آموزش میده. ساختارش هم روبروش گذاشته have و has هست plus past participle که have و has مربوط به ضمیر خودش و قسمت سوم فعل هم که در قسمت دوم قرار گرفته. have برای ضمایر جمع هستن و has برای ضمایر مفرد هست، سوم شخص مفرد. پس participle هم که میرید قسمت سوم فعله. خب این نکته رو که اشاره کردیم میریم قسمت مثال ها رو میخونیم و بعدم رولزش رو میبینیم. Number 1 have you ever written a blog؟ آیا تا به حال بلاگ نوشتی؟ بلاگ که میدونی چی هست در اینترنت. آیا تا به حال have you ever written قسمت سوم فعل write هست. write wrote written. و میریم رو بخونیم. To talk about past experiences when you don't say when something happened. وقتی که در مورد چیزی میخواید صحبت بکنید حالا زمان گذشته اتفاق افتاده و زمانش رو نمیخواید دقیقا اشاره بکنید، یعنی از گذشته تا الان، حالا هر زمانی بوده، از ساختار present perfect استفاده میکنید. مثل مثال بالا که الان داریم have you ever written، یعنی آیا تا به حال، حالا تا به حال از اول زندگی شما تا الان هست، تا به حال بلاگ نوشتی؟ مثال دوم We've landed but we haven't got off the plane yet. تصور کنید یه نفر داره با تلفن به خانواده‌اش خبر میده که فرود اومده و هنوز از هواپیما پیاده نشده. میگه We've landed، فرود اومدیم، اشاره نکرد we landed، نگفت چه زمانی، چون میخواد بگه ما فرود اومدیم، حالا مهم نیست چه زمانی. و we haven't gotten off the plane but we haven't gotten off the plane yet، اما هنوز از هواپیما پیاده نشدیم. gotten off همون حالت سوم get هست. get got gotten off که get off بوده، قسمت سومش هم همیشه گفته میشه gotten off the plane yet. قانون ما در قسمت دوم میگه with yet and already. با yet و already present perfect رو میاریم. خب yet اینجا یعنی چی؟ یعنی until now، تا الان پیاده نشدیم، هنوز پیاده نشدیم. و مثال بعدیش در همین نمبر 2 میگه I've already told you 3 times. با already هم همینطور. already یعنی sooner than expected، یعنی قبل از این هم بهت گفتم، 3 بار تا به حال بهت گفتم. پس با already و yet present perfect داریم. و برای مثال سوم It's the best book I've ever read. این بهترین کتابیه که تا به حال خوندم. I've ever read. I have ever read. read, read. هر سه حالت به یه شکل نوشته میشه، اما حالت دوم و سوم read خونده میشه. رولش چی میگه؟ میگه with superlatives and the first, second, last time, etc. ما حالت present perfect رو میاریم. یعنی اگر superlative داشته باشیم، صفات عالی داشته باشیم، for example, the best book, the most beautiful، به این شکل ما از present perfect میایم استفاده میکنیم. مثلا she's the most beautiful person I've ever seen. شخصی زیباترین شخصی است که تا به حال دیدم. seen قسمت سوم سی هست. seen. برای اعداد ترتیبی the first, this is the first time I've driven a car. من بار اولم که دارم ماشین رو میرونم. the second و غیره. last time هم همینطور. last time هم برایش میتونیم با present perfect بگیم. for example you've changed a lot since last time I saw you. از زبان آخری یا آخرین باری که شما رو دیدم خیلی تغییر کردید. You've changed present perfect هست. خب میریم ادامه درس. Number 4 مثالش میگه I've known Keiko since I was a child. Since نقطه زمانی رو نشون میده. Point of time رو میگه، یعنی از زمانی. یادتون باشه since از زمانی رو نشون میده، نقطه زمانی. حالا این نقطه میتونه یا تاریخ مشخص باشه و یا یه دوره‌ای، مثل since I was a child, since I was at school. میتونه نقطه شروع زمانی صحبتمون باشه. خب حالا من میخواد بگه کیکو رو از وقتی که بچه بودم میشناسم، نمیخواد تاریخ خاصی رو بگه، میگه من از اون موقع تا الان اونو میشناسم. نمیگه میشناختم، میخواد بگه میشناسم از اون موقع تا الان. پس از ساختار
present perfect استفاده میکنه. اما یک قانونی هم براش گذاشته. With non-action verbs means verbs not usually used in the continuous form. For example, be, have, know, like, etc. To say that something started in the past and is still true now. اگر چیزی در گذشته اتفاق افتاده باشه و تا الان هم ادامه داشته باشه و اثرش رو هم ما داریم میبینیم و فعلش هم نان اکشن باشه. در کتاب گذشته نان اکشن ها رو گفتیم. افعال نان اکشن در فارسی بهشون میگیم غیر کنشی، یعنی کاری عملا انجام نمیدید با این فعل. مثل بی بودن، have داشتن مثل مالکیت، know دونستن، like دوست داشتن. شما با دوست داشتن اکشنی رو انجام نمیدید. برای همین به اینا میگیم non action verbs یا غیر کنشی. با این non action verb ها هم present perfect استفاده میکنیم از زمان گذشته تا الان. This use is common with time expressions like how long, for or since, all day, evening, etc. خب با عبارت‌های زمانی مثل how long, for, since, all day, evening و غیره این ساختار present perfect رو میتونیم استفاده کنیم. Do not use the simple present or continuous in this situation. یادتون باشه اگر خواستید بگید من فلانی رو میشناسم simple present یا continuous استفاده نکنید. وقتی در فارسی میگیم که من اونو میشناسم شما یه فعل زمان حال ساده رو استفاده کردید. اما در انگلیسی باید حتما present perfect استفاده کنید. نگید I know Keiko since I was a child. I know فعل زمان simple present هست. نمیتونید نو رو هم به کنتینیوس برید به خاطر اینکه نو یک فعل نان اکشن هست، غیر کنشی هست. فعل غیر کنشی یا نان اکشن به حالت استمراری نمیره مگر در شرایط خیلی خاص که بعدا در موردش صحبت خواهیم کرد. بریم ادامه درس. Number 5. How many Patricia Cornwell novels have you read? چند تا ناول از پاتریشیا کورنول تا حالا خوندی یا خوندی؟ Have you read؟ ناول که میدونید رمان هست. How many چند تا رو داره میپرسه. خب شروع خوندن کتاباتون مسلماً از گذشته بوده تا الان. خب حالا میخوایم بپرسیم چند تا خوندی. how many رو که میاریم میدونید برای اسامی که قابل شمارشن ناول اینجا قابل شمارشه novels. چند تا ناول خوندی. have you read؟ مثال بعد میگه they've seen each other twice this week. اونا همدیگر رو 2 بار در این هفته دیدن یا این هفته اونها همدیگر رو 2 بار دیدن. رولش رو بخونیم. When we say or ask how much or how many we have done or how often we have done something up to now, we use present perfect simple. وقتی که میخوایم بپرسیم how much یعنی مقدار غیر قابل شمارش، how many قابل شمارش، کاری رو انجام دادیم یا چیزی رو داشتیم، و یا اینکه how often چند وقت یه بار یا چند بار یک کاری رو انجام دادیم، باز هم اینجا از present perfect استفاده میکنیم. How many Patricia Cornwell novels have you read? How many, for example, letters have you written? How many emails have you, for example, answered? How many, for example, telephone calls have you answered? چند تا تماس تلفنی رو جواب دادی؟ به این شکل. خب میریم ادامه درس. در قسمت دوم present perfect continuous هست. حال کامل استمراری، یعنی حال کاملی هست که استمرار داره. فعلش هم باید حالت استمراری داشته باشه. ساختارش رو نگاه بکنید. have، has، خب مشخصه برای ضمیر مخصوص خودش. been، باید been براش داشته باشید به علاوه فعلی که ing داشته باشه. مثال ببینیم. How long have you been feeling sick؟ چند وقته که احساس تهوع داری یا حالت استفراغ داری. How long have you been feeling sick؟ و یا He's been chatting online all evening. تمام طول عصر رو اون داشته چت میکرده به صورت آنلاین. رول اول رو بخونیم. With the action verbs to say that an action started in the past and is still happening now. با یه action verb که گفتیم فعل کنشی، فعلی که کاری انجام میده، مثل چت کردن، مثل work کار کردن، مثل wash شستن، اینا action verbs هستن. بگیم که یک اکشنی در گذشته شروع شده و هنوز هم still happening داره ادامه پیدا میکنه، هنوز هم ادامه داره، از present perfect continuous استفاده میکنیم. البته یکی از کاربرداش هست. This use is common with time expressions like how long, for or since, all day, evening. مثل حال کامل اینها هم عبارتهای زمانی که داریم میتونیم استفاده بکنیم. میتونیم بگیم که از for استفاده بکنیم. For example, I've been working
for 2 hours. داشتم با مدت 2 ساعت کار میکردم. Or I've been working since this morning. از امروز صبح داشتم کار میکردم. اما برای all یک استثناء وجود داره. نگید I've been working for all day و یا since all day. برای all باید all تنها رو بیارید. I've been working all day. تمام طول روز داشتم کار میکردم. I've been working all evening. تمام طول عصر رو داشتم کار میکردم. مثال بالا he's been chatting online all evening. نگید for all evening. خب یک نوت دیگه هم داره. Don't use the simple present or continuous in this situation. For example, I know Keiko since I was a child. صحبتش رو کردیم. گفتیم باید برای این گونه افعال حال کامل بیاریم و یا حال کامل استمراری بیاریم و اینجا برای فعل نو خب میدونید چون یک فعل غیر کنشی هست ما نمیتونیم حال کامل استمراری رو بیاریم و حال کامل جواب صحیح ما هست. و مثال دوم number 2 I haven't been sleeping well. اخیراً خوب نمیخوابم. نتونستم خوب بخوابم یا نمیخوابم. و مثال بعد میگه It's been raining all day. تمام طول روز داشته بارون میومده. It's been raining یعنی بارون داره میاد. For repeated actions, especially with the time expression, for example, all day و یا recently. اگر اخیراً داشته باشیم و یا all day داشته باشیم time expression های مثل اینها رو ما باید براشون present perfect continuous بیاریم. It's been raining all day. تمام طول روز داشته بارون می اومده. یعنی هنوز هم داره بارون میاد. دارید بیرون نگاه میکنید از صبح داشته بارون می اومده. حال کامل استمراری رو استفاده میکنید. ادامه درس. مثال سوم از present perfect continuous I've been shopping all morning. I'm exhausted. تمام طول صبح رو داشتم خرید میکردم. I'm exhausted. گفتیم exhaust یعنی very tired. من خیلی خیلی خسته هستم. و یه مکالمه A و B هست. Take your shoes off. They're filthy. کفشاتو در بیار. اونا خیلی کثیفن. filthy هم گفتیم از strong adjective هستن. صفتایی که خیلی شدید هست. مثل exhausted. به جای اینکه بگیم very tired میگیم exhausted. به جای اینکه بگیم very dirty میگیم filthy. خیلی کثیف هست. خب کفشات خیلی کثیفن و بی میگه yes I know. بله میدونم. I've been working in the yard. داشتم توی باغ یا توی حیاط داشتم کار میکردم. For continuous actions that have just finished but that have present results we use present perfect continuous. اگر اکشنی داشتیم continuous داشته مثل I've been shopping خرید داشته میکرده تمام طول روز رو این حالت present perfect continuous استفاده میشه و تمام شده. و یا اینکه داشته کار میکرده سر باغش یا توی حیاتش کفشاش کثیف شده اومده بالا و یا داشته میدویده I've been running اومده خیس لباسش و الان دیگه تمام شده. اما ریزالتی داره. شما وقتی she has been running لباس خیسش رو میبینید یا he has been working لباس یا شوز کثیفش رو میبینید و یا اینکه exhaust شده she has been shopping all morning نتیجه رو هم دارید. خب در قسمت بعد مثالهای بعدی رو داریم. I've been learning French for the last 3 years. برای این 3 سال آخر یا این 3 سال اخیر داشتم فرانسوی میخوندم یاد میگرفتم. I've been learning. و مثال بعد میگه he's liked classical music since he was a teenager. از زمانی که یک نوجوان بود موسیقی کلاسیک رو دوست داشته. Number 1 رولش رو بخونیم. To talk about an unfinished action we usually use the present perfect continuous with action verbs. وقتی فعلی action verb باشه مثل learning انجام دادن کاری هست پس action هست کنشی هست و کارش هم تمام نشده از حالت continuous استفاده میکنیم. I've been learning French for the last 3 years. این 3 سال اخیر رو همطور داشتم فرانسه میخوندم الان هم دارم میخونم. یعنی برای این حالت از حالت استمراریش یعنی حال کامل استمراری استفاده میکنیم. اما برای مثال دوم میگه and the present perfect simple with non-action verbs. افعالی که از گذشته بوده فعلی که یا اکشنی که از گذشته بوده تا الان هم بوده تا الان هم هست اثرش هم هست اما نان اکشنه دیگه باید از present perfect
simple استفاده بکنیم. چرا؟ برای اینکه فعل like فعل non action هست. نمیتونیم بگیم he's been liking classical music, he's liked classical music و یا he's known him. اینها فعلایی هستن که یادتون نره به صورت استمراری به کار نمیرن. مثال دوم she's been having a good time at school. اون در مدرسه اوقات خوبی داشته یا بهش خوش گذشته. و they've had that car for at least 10 years. اونا این ماشینو یا اون ماشینو برای حداقل 10 ساله که داشتن. Some verbs can be action or non-action depending on their meaning. بعضی از افعال هستن که بسته به معنایی که در جمله دارن میتونن اکشن باشن یا یه وقتی میتونن نان اکشن باشن. مثال بالا she's been having a good time action verb. برای همین تونستیم اونو به حالت استمراری ببریم. این have داشتن نیست. she's been having a good time یعنی یعنی بهش خوش گذشته. بهش خوش گذشته، داشتن نیست. و یا have a shower اگر دارید میگید اونجا فعل داشتن دیگه نیست. اما مثال بعدی they've had that car یکی نان اکشنه. فعل have به عنوان مالکیت نان اکشن هست، غیر کنشی هست و به حالت استمراری نمیره و اگر خواستید چیزی رو از گذشته تا الان به کار ببرید با این فعل باید به صورت present perfect استفاده بکنید. مثال 3 We've lived in this town since 1980. ما از سال 1980 since نقطه زمانی 1980 زمانش رو هم گفته. We've lived in this town. ما از سال 1980 در این شهر زندگی کردیم. یعنی الان هم زندگی میکنیم. We've been living in a rented house for the last 2 months. ما 2 ماه آخر رو داشتیم توی یک خونه‌ای که رنت کرده بودیم یا اجاره‌ای بود، خونه اجاره‌ای زندگی می‌کردیم یا زندگی کردیم. یعنی الان هم اونجا هستیم. رول 3 رو بخونیم. With the verbs live or work, you can often use the present perfect simple or continuous. However, we usually use the present perfect continuous for shorter, more temporary actions. نکته رو اینجا میگم خدمتون. برای فعل live و work حتما دیدید این رو در بعضی از مثال‌ها. live و work رو میتونیم با present perfect یا present perfect continuous هر دوتاشون به کار ببریم. یعنی فرقی نداره من در مثال 3 اولیه رو بگم we've lived in this town و یا بگم we've been living in this town و یا در مثال پایین بگم we've been living in a rented house و یا we've lived in a rented house. فرقی نداره. برای work هم همینطور. I've worked here or I've been working here. پس برای live و work تقریبا این دوتا رو میتونید هم present perfect simple و هم present perfect continuous استفاده بکنید. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که ترجیح داده میشه زمانی که کوتاه مدت باشه و موقت باشه از حالت continuous استفاده بکنیم. مثال دومی که گفته we've been living in a rented house for the last 2 months. اینجا از حالت استمراری استفاده کرد چون زمان کوتاهی بوده. اما از سال 1980 تا الان که 30-40 سال هست حال کامل ساده رو به کار برده. و مثال 4 که مثال آخرمون هم هست I've painted the kitchen. من آشپزخونه رو رنگ کردم. I've been painting the kitchen. داشتم آشپزخونه رو رنگ می کردم. Number 4 رولش رو بخونید. The present perfect simple emphasizes the completion of an action. The kitchen has been painted. The present perfect continuous emphasizes the duration of an action that may or may not be finished. The painting of the kitchen may not be finished yet. نکته‌ای که در اینجا وجود داره در مثال 4 این هست. زمانی که میخوایم بگیم که یک فعلی تمام شده و ریزالتش رو الان داریم ترجیح میدیم از present perfect simple استفاده بکنیم. completion of an action رو داریم. یعنی آشپزخونه رنگ شده و من کار رنگ کردن رو تمام کردم و اومدم بیرون. ولی وقتی که دوره زمانی یک فعلی برامون مهم باشه و اینکه داشتیم چی کار میکردیم برامون مهم باشه و نه نتیجهش و تمام شدنش از present perfect continuous استفاده میکنیم. میگیم داشتی چی کار میکردی؟ What have you been doing؟ داشتی چی کار میکردی؟ و فرد جواب بیده I've been painting the kitchen. داشتم آشپزخونه رو رنگ میکردم. The painting of the kitchen may not be finished yet. ممکن هم تمام شده باشه اما ممکن هم که هنوز تمام نشده باشه. خب گرامر یونت 2A در اینجا به پایان میرسه. برمیگردیم به درس اصلیمون.
Part F, in pairs, use the prompts to ask and answer the questions. The first question should be simple present or continuous, and the second should be present perfect, simple or continuous. خب مشخصه جمله سوالی اول باید حالت ساده باشه، simple present باشه، حال ساده باشه و یا اینکه استمراری باشه و جمله دوم باید به چه صورتی باشه؟ present perfect ساده باشه، یعنی present perfect simple باشه و یا present perfect continuous که حال کامل استمراری باشه. سوال اول، do you often get colds؟ آیا اغلب سرما میخوری؟ و سوال بعدی، how many colds have you had in the last 3 months؟ توی 3 ماه آخر یا توی این 3 ماه اخیر چند بار سرما خوردی؟ میخوایم چند باری رو بپرسیم، این تکرار رو بپرسیم، از ساختار present perfect استفاده کنیم. اما به صورت کلی میخوایم بپرسیم سرما میخوری؟ Do you often get colds؟ از حال ساده استفاده میکنیم. Number 2, are you taking any vitamins or supplements right now؟ آیا در حال حاضر هیچ ویتامینی و یا ساپلمنت یا مکملی مصرف میکنی؟ به صورت عمومی داره میپرسه، حال ساده هست. و how long have you been taking them؟ چند وقته که داری اونها رو استفاده میکنی؟ how long مدت زمان رو داره میپرسیم، چند وقته که داری استفاده میکنی؟ how long have you been taking vitamins or supplements؟ Number 3, do you drink much water؟ آیا آب زیاد می نوشی؟ How many glasses have you drunk today؟ drunk حالت past participle drink هست، drink، drank، drunk. به صورت کلی میپرسه آیا آب زیاد می نوشی؟ و میخواد بپرسه امروز چند تا لیوان آب خوردی؟ چقدر آب خوردی؟ How many glasses have you drunk today؟ از present perfect استفاده میکنه. و سوال چهارم، do you play any sports؟ یه سوال جنرال هست، اصلا ورزش میکنی؟ What do you play؟ چی ورزش میکنی؟ چه کاری رو انجام میدی؟ How long have you been playing them؟ حالا جواب سوال اولش رو گرفته، میخواد بپرسه که اون ورزش رو چه مدت داره انجام میده، از زمان گذشته شروع شده تا الان. How long have you been playing them؟ For example, playing tennis. How long have you been playing tennis? How long have you been going to a gym؟ و یا غیره. اینجا از present perfect continuous استفاده میکنه که طول مدت زمان از گذشته تا الان رو بخواد بیاد بپرسه. میریم به قسمت بعد. سوال 5. Do you eat a lot of fruit and vegetables؟ به صورت کلی آیا میوه و سبزیجات زیاد میخوری؟ How many servings have you had today؟ Serving اینجا به معنای وعده هست، وعده غذایی. امروز چند وعده خوردی؟ منظور چند وعده میوه یا سبزیجات مصرف کردی؟ میخواد بپرسه تعداد رو بپرسه. How many servings؟ Number 6. Do you walk to school or work؟ پیاده میری سر کار یا به مدرسه؟ How far have you walked today؟ امروز چقدر پیاده رفتی؟ How far have you walked today؟ How many hours do you sleep at night؟ شبا چقدر میخوابی؟ Have you been sleeping well recently؟ Have you been sleeping well recently؟ اخیراً خوب میخوابی یا اخیراً خوب خوابیدی؟ Are you allergic to anything؟ سوال ساده. آیا به چیزی حساسیت داری؟ حساس هستی؟ Have you ever had a serious allergic reaction؟ آیا تا به حال به چیزی حساسیت جدی پیدا کردی؟ آیا تا حالا به چیزی حساسیت جدی داشتی؟ خب این ساختارها رو هم که کار کردیم. بحث استفاده از present perfect بود و present simple و یا present continuous بود و present perfect continuous booده. خب میریم ادامه درس. قسمت 4 هم که writing هست. An informal email. Write an email to a friend explaining that you haven't been well and saying what you've been doing recently. خب یه informal ایمیلی هست، در این قسمت با هم میخوایم کار بکنیم. در این ایمیل ایرادات پانکچویشن، وکابولاری و گرامر هست. پاسخش رو هم در این قسمت قرار دادیم. به ترتیب کار بکنیم. Sorry that I haven't been in touch for a while. I haven't رو پانکچویشنش رو رعایت نکرده، یعنی بعد از n به جای حرف o باید یه آپاستروفی بذاره که haven't رو نشون بده، یعنی هر حرفی رو ما حذف میکنیم باید به جاش یک آپاستروفی بذاریم. I haven't been in touch for a while مدتیه که با در تماس نبودم، متاسفم. But I've been sick مریض بودم. I got the flu last week and I had a temperature. Temperature رو دقت داشته باشید.
temp بعد از ای داره که سپلینگش اشتباه هست. temperature of 102 degrees Fahrenheit هست. So I have been in bed since 4 days. من برای 4 روز بخواد بگه در رخت خواب بودم یا 4 روز در بستر بودم، بستر بیماری بودم. از since استفاده میکنه که اشتباه هست، گرامری اشتباهش. بعد بگه I've been in bed for 4 days. for F-O-R. و ادامه میده I'm feeling a little better today so I've been catching up on my emails. Luckily میخواد بگه my college classes. Luckily رو بدون آی می نویسه که سپلینگش ایراد داره. بعد از که یه آی باید بذاره. Luckily my college classes don't start until next week. و ادامه میده حال دوستشو میپرسه How are you? What have you been doing? تو چطوری و داشتی چی کارا میکردی؟ Anything exciting? Anything exciting. punctuation رو رعایت نکرده. چرا؟ سوالیه. Anything exciting؟ چیز جالبی، چیز جدید جالبی داشتی؟ Here everyone are fine. ایرادش در گرامر هست. Everyone فعل مفرد بگیره. Everyone is fine. Apart from me and my flu. بجز خود من و آنفولانزام که باعث بیماری من هست. My brother Mike started his new job with a software company. punctuation رو رعایت نکرده. software company نیازی به این هایفن نداره. A software جدا، company جدا. I think I told you about it when I wrote last time. Anyway, he's really enjoying it. How is your family? I hope they're well. They منظورش باید they are باشه. گرامری و سپلینگش ایراد داره. باید they رو بنویسه یا آپوستروفی بذاره و بعد are ای رو بذاره و یا اینکه I hope they are well. اما چون informal هست they're باید بنویسه. I have some good news. I'm going to a conference in your town in May. May ماه هست. ماه می رو با حرف اول کپیتال باید بنویسیم. May from the 16th to the 20th. از 16 تا 20. Could you recommend هم یه ام کم گذاشته، باید یه امش رو اضافه بکنیم. Recommend double M هست. Recommend a hotel where I could stay near the downtown area. It needs to be somewhere not too expensive because my college is paying. I'll have a free half day for sightseeing. یک نصف روز آزاد دارم که برای sightseeing هست. sightseeingش ایراد داره. سپلینگش S-I-G-H-T سایت هست و seeing که ادامهش رو باید بیایید بنویسید. Do you think you'll be able show؟ اینجا یک ایراد گرامری داره. You'll be able to show me around. آیا فکر میکنید که قادر خواهی بود که منو ببری اطراف رو نشون بدی؟ That would be great. ادامه Well, that's all for now. Please give my regards to your family. Hope to hear from you soon. Take care, Anna. همونطور که دقت کردید کل نامه اینفورمال هست، پر از آپوستروفی هست. در نامه های غیر رسمی ما آپوستروفی زیاد داریم، خلاصه نویسی زیاد داریم و به همین شکل Please give my regards رو داریم. Sincerely رو اینجا نداشتیم و take care میگه در اینجا و امضا میزنه و تمام میکنه. بریم قسمت پایین. Beginning an informal email. شروع یک نامه یا ایمیل غیر رسمی. When you are writing an informal email, it is more usual to start with hi than with dear. وقتی که نامتون غیر رسمیه معمولا با hi شروع میکنید و dear رو نمینویسید. dear رو برای نامه‌های رسمی استفاده میکنیم. اما پارت A که 12 تا highlighted mistakes داشته که با هم انجام دادیم. و اما پارت B read Anna's email again and find sentences that mean. ایمیل انا رو باید بخونیم و جمله هایی که این معنا رو میده رو پیدا بکنیم. I haven't written or called. ننوشتم یا زنگ نزدم. وقتی گفته I haven't been in touch یعنی که نه نامه نوشتم و نه زنگ زدم. I haven't been in touch حالت غیر رسمی هست. I've been reading and replying to my emails. داشتم ایمیلام رو میخوندم و پاسخ میدادم که حالت رسمیه، اما اونجا گفته I've been catching up on my emails. catching up در قسمت بالا بوده. I've been catching up on my emails داشتم به نامه هام یعنی به ایمیلام رسیدگی میکردم، میخوندمشون و پاسخ میدادم، به اونا میرسیدم. Have you been doing anything exciting رو به این شکل میگه What have you been doing? Anything exciting؟ به این شکل informal این قسمت رو بیان میکنه.
در قسمت C you're going to answer Anna's email. Look at the useful language expressions and try to complete them. خب در قسمت useful language میخوایم پاسخ نامه انا رو بدیم و پاسخ‌ها رو هم که در قسمت راست براتون گذاشتیم نامه رو با هم میخونیم. Thanks for your email or letter. ممنون از ایمیل یا نامت. It was great to hear from you. To hear یادتون نره. It was great to hear from you. و sorry for not writing earlier. متاسفم از اینکه زودتر ننوشتم نامه برات. Sorry that I haven't been in touch for a while هم میتونید بگیم. متاسفم که in touch نبودم، تماس باهات نداشتم، نامه ننوشتم، ایمیل ننوشتم و یا تماس نگرفتم. و number 4 I hope you and your family are well. امیدوارم که تو و خانوادت خوب باشید. خب قسمت اول به پایان میرسه که opening expressions بودش، اصطلاحاتی که در قسمت اول شروع نامه هست. حالا قسمت بعدی میخوایم به چیزهایی که در نامه اصلی اومده پاسخ بدیم. مثلا میگه sorry about to hear about your final grades. به خاطر نمره های فاینالت خیلی متاسفم که شنیدم نمرات حالا پایین بوده. Glad to hear that you're all well. خوشحالم که همتون خوبید. یعنی در نامه اومده بوده که خانوادمون همشون خوب هستن و داره به این شکل ریسپاند میکنه. و number 7 هم میگه good luck with the new job. برای شغل جدیدش good luck میکنه، براش آرزو موفقیت میکنه. And hope you feel or you are or you get better soon. Hope you are or you feel or you get better soon. امیدوارم که زودتر خوب بشی. در قسمت closing expressions، قسمتی که نامه میخواد به پایان برسونه رو هم ببینیم. Anyway, well, that's all for now. That's all for now. به هر حال میخواد نامش رو تمام کنه. خب دیگه آخر نامشه. Hope to hear from you soon. Looking forward to hearing from you soon. Looking forward to hearing from you soon رو میتونید حالت رسمیش هم بگید. و اینکه 11 هم به این شکل میگه my regards, give my regards or give my love to. حالا سلام من رو به فردی برسون، به این شکل استفاده میکنه. نفر سوم رو اسمش رو بعد از to مینویسه. و take care، مراقب خودت باش. و یا best wishes or regards. و یا love from، حالا اسم خودش رو مینویسه. و یا lots of love from، باز اسم خودش رو، یعنی شمایی که دارید نامه رو مینویسید. و در قسمت آخر هم یه PS میذاره که post script هست. Something you forgot and want to add. Please send me the pictures you promised. PS میذاره و وقتی که شما چیزی رو فراموش کردید، مثلا ضمناً یا در ضمنی که میخواهید پایین بنویسید رو با PS میذارید و اون پیام آخرتون هم مینویسید. مثلا نوشته PS لطفاً عکسات رو هم که بهم قول داده بودی برای من بفرست. خب در قسمت دی هم یه سری کارهای extra activity داده. Plan the content of your email. Underline the questions in the email that Anna wants you to answer. جایی که انا میخواد شما پاسخ بدید اون قسمت ها رو زیرش underline بکنید. Underline other places in the email where you think you need to respond. For example, I've been sick. اینها رو بیایید علامت گذاری بکنید به این شکل که نگاه کنید اگر سوالی هست و باید در نامه بعدی پاسخ داده بشه چک بشه، underline بخوره و دوباره ریسپاندش رو هم براش پیدا بکنید. Think about how to respond to each of the things you've underlined. اونهایی که به شکل سوال هست یا خبر جدید هست رو underline کردید، ببینید که چطوری هم میتونید پاسخ براش پیدا بکنید. و قسمت ای هم که یک نامه رو باید بنویسید. Write 120 to 180 words in 2 or 3 paragraphs. Use informal language, contractions, etc. and expressions from useful language. یه نامه یا ایمیل غیر رسمی رو که 120 تا 180 words داشته باشه رو در 2 یا 3 تا پاراگراف بنویسید. از informal language هم حتما استفاده کنید، یعنی توش contraction داشته باشه، حالتهای آپاستروفی توش داشته باشه و رسمی نباشه. و expression هایی که در useful language قسمت بالا یاد گرفتید هم استفاده بکنید. و قسمت F هم که check your email for mistakes, grammar, punctuation and spelling. در این رو میتونید در برنامه Word انجام بدید. خب درس 2A page 15 در اینجا به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 2A part 2 page 16 Reading and vocabulary. در این قسمت
مقاله از ساندی تایمز رو میخونیم که درباره سایبرکاندریاک هست که عموما در ارتباط با واژگان پزشکی خواهد بود و سپس یک مصاحبه رادیویی با یک پزشک رو گوش میکنیم که در ارتباط با همین بیماری صحبت میکنه و در نهایت هم در قسمت اسپیکینگ شما هستید که باید نظراتتون رو در ارتباط با موضوع درس جمع‌بندی کنید و بگید. خب با این توضیح میریم قسمت 5 part A. Look at the title of the article. How would you define a hypochondriac? What do you think a cyberchondriac is? خب عنوان این قسمت Confessions of a Cyberchondriac هست و سوالی که اینجا پرسیده شده هایپوکاندریاک هست که در درس گذشته ما کار کردیم. گفتیم هایپوکاندریاک کسی هست که خود بیمار انگار هست و خودش رو بیمار میبینه در صورتی که بیمار نیست. He thinks or he or she thinks that he is ill but actually he is not ill and he or she is well. What do you think a cyberchondriac is? خب مشخصه کاندریاک پس داره به بیماری اشاره میکنه و این پیشوند سایبر به معنای کامپیوتر و هر چیزی که مربوط به کامپیوتر هست رایانه هست میشه. سایبرکاندریاک رو با هم ببینیم. سایبرکاندریاک. A cyberchondriac is someone who spends hours on the internet trying to diagnose their symptoms and then imagines that they have a serious condition. خب یه سری کلماتش جالب هست، یه سری کلماتش جدید هست. با هم نگاه میکنیم. سایبرکاندریاک رو ساخته یک فرد هست، صفتی برای فردی هست که someone who داره از ضمیر موصولی استفاده میکنه، میخواد توضیح بده. spends hours ساعتها صرف میکنه on the internet در اینترنت. یادتون باشه on the internet با حرف تعریف the و اینترنت رو هم که با آی بزرگ میارید. trying to diagnose تلاش میکنه to diagnose بکنه. diagnose هم یعنی پیدا کردن یا تشخیص بیماری هست. their symptoms علائم یا نشانه های بیماری هست. میاد نشانه های بیماری خودش رو میاد میره چک میکنه در اینترنت تو بیاد تشخیص بده. to diagnose همین دستگاه دیاگی که در اتومبیل ها به کار میبرن هم از همین گرفته شده. دیاگ یا diagnose برای تشخیص عیب خودرو به کار میره. and then imagines و سپس تصور میکنه that they have a serious condition تصور میکنه که یک بیماری جدی داره. condition هم گفتیم که به معنای بیماری هست در اصطلاح پزشکی. condition a serious condition. پس سایبرکاندریاک کلا بخوایم اینو جمع بندی بکنیم کسی هستش که ساعت‌ها تو اینترنت میره میگرده به محض اینکه یه سیمپتومی از خودش پیدا میکنه. به عنوان مثال یه سردرد که پیدا میکنه هدیک رو میره توی گوگل تایپ میکنه و بعد میره میبینه یه سری پاسخ‌ها داده شده. بعد فکر میکنه که جواب خودش رو پیدا کرده و به عنوان مثال فکر میکنه که تومور مغزی گرفته. پس این از واژه سایبرکاندریاک. میریم ادامه درس. خب در قسمت B هم که باید آرتیکل رو یه بار بخونیم و چک بکنیم. Then complete the paragraphs with topic sentences A to E. topic sentence هایی که در پایین اومده رو باید در قسمت مقاله قرار بدیم که این کار رو با هم حتما انجام بدیم. اما برای topic sentence یه نوتی رو آورده. In a well-written article, each paragraph usually begins with a topic sentence that tells you what the paragraph is about. خب میدونید وقتی مقاله ای رو میخونید مقاله ها معمولا یک شروعی دارن، یک بدنه ای دارن و یک انتهایی دارن، یعنی کنکلوژنی دارن، در بخش های مختلفی دارن و این بخش های مختلف خودشون پاراگراف هستن. هر پاراگراف هم یه دونه تاپیک سنتنس باید داشته باشه، یعنی هر پاراگرافی باید در مورد یک موضوع صحبت بکنه. چیزی که در نوت میگه که مقاله‌ای که خوب نوشته شده باشه در هر پاراگراف معمولا یه تاپیک سنتنسی وجود داره که میگه این پاراگراف در مورد چی هست. ما تاپیک ها رو که در قسمت پایین داریم مقاله رو میریم میخونیم و تاپیک ها رو هم سر جاش قرار میدیم. خب عنوانمون هم Confessions of a Cyberchondriac هست. Confession یعنی اعتراف. Confessions اعترافات. فعلش هم confess هست. To confess اعتراف کردن. Confessions of a Cyberchondriac اعترافات یک سایبرکاندریاک هست. سایبرکاندریاک هم که توضیح دادیم چی هست. میریم متن اول رو بخونیم. خب اینتروداکشنش هست. A few weeks ago I was feeling under the weather. چند هفته پیش I was feeling under the weather. Under the weather یه اصطلاح هست با هم باید بریم ببینیم در دیکشنری.
under the weather informal هست به معنای slightly ill. For example, you look a bit under the weather. You look a bit. کمی under the weather به نظر میرسی. means slightly ill. کمی. slightly means کمی. مقداری. slightly ill. کمی بیمار به نظر میرسی. ناخوش به نظر میرسی. To feel slightly ill. informal هم هست. یادتون باشه غیر رسمی هست. پس چند هفته پیش احساس میکردم که حالم خوب نیست. کمی کسالت دارم. I felt under the weather or I was feeling under the weather after days of intensive internet diagnosis. I finally went to see my GP. بعد از روزها intensive به معنای فشرده هست. A lot of activity in a short time. وقتی انجام بدید فشرده است. For example, an intensive course. یک دوره فشرده. ICU هم که داریم intensive care unit هست. یک جایی هست که مراقبت های ویژه هست. پس intensive internet diagnosis. بعد چندین روز تشخیص اینترنتی فشرده من در نهایت went to see my GP. رفتم که GP'م رو ببینم. GP رو ببینیم. GP اسپیس رو قسمت P میذاریم. GP امریکن به این شکل می‌نویسن و بریتیش میگه به این صورت. countable هست یعنی قابل شمارش هست. اما GP چی هست؟ General Practitioner به دکتر میگیم. General Practitioner دکتر عمومیه. A doctor who is trained in general medicine and treats people in a particular area or town. خب General Practitioner و یا GP شده دکتر عمومی. کسی که is trained در درس قبل کار کردیم. آموزش دیده در General Medicine پزشکی عمومی و treats people گفتیم درمان کردن هست افراد رو در a particular area or town در منطقه خاصی. حالا چیزی که در اونجا مرسوم هست. Consultant هم که میدونید که مشاور هست. Consultant کسی که مشاوره میده. مثلا هم گذاشته I've got an appointment with my GP at 5 o'clock. من با دکترم در ساعت 5 قرار ملاقات دارم یا نوبت دکتر دارم در ساعت 5 with my GP. برمیگردیم به درس. After examining me, she told me that my heart rate was a little fast and sent me off to the ER to have some tests done. بعد از اینکه منو examine کرد یعنی مورد بررسی قرار داد به هم گفت که my heart rate was a little fast. Heart rate یعنی نرخ یعنی میزان. Heart rate یعنی the speed at which your heart beats. ببینیم rate رو در اینجا آوردیم به عنوان noun. The number of times something happens or the number of examples of something within a certain period. هر چیزی که در یک مدت زمانی مشخصی اتفاق بیفته میشه rate یعنی میزان نرخ. به عنوان مثال آورده birth, unemployment, crime, etc. rate. حالا میزان تولد، میزان بیکاری، میزان جنایت یا تعدادشون رو میخوام بگیم. Australia's unemployment rate rose to 6.5% in February. میزان یا نرخ بیکاری استرالیا در ماه فوریه تا 6.5% افزایش پیدا کرد. rose to. برای دوستانی که در بحث IELTS میخوان کار بکنن این گزینه خیلی خوبی هست. rose to یعنی افزایش پیدا کرد. داریم نمودار رو تحلیل میکنیم. rose to 6.5%. علامت پرسنت رو در جلوی عدد میذاریم. علائم currency و یا ارز رو در پشت عدد قرار میدیم یعنی دلار رو اینجا قرار میدیم پرسنت رو جلو قرار میدیم. in February در ماه فوریه. A rapid increase in the divorce rate. افزایش شدید در نرخ طلاق. rapid increase میخونیم این رو یادتون باشه. و اما یه کالکولیشن های دیگر هم آورده high or low rate of something. نرخ بالا نرخ پایین هست. areas with high rates of crime. مناطقی که میزان جنایت زیادی دارن. و حالا success or failure rate هم داریم میزان یا نرخ موفقیت و شکست هست. و یه مثال هم برای همین درس خودمون immediately his heart rate یعنی the number of beats per minute increased. بلافاصله his heart rate یعنی ضربان قلبش که در پرانتز میاره heart rate رو میگه the number of beats یعنی ضربان اون صدایی که میشنویم beats per minute در دقیقه increased افزایش پیدا کرد. برمیگردیم به درس. در my heart rate یعنی میزان تپش قلب من was a little fast کمی بالا بود و sent me off to the ER و من رو به ER فرستاد. ER مخفف
emergency room هست، یعنی بخش یا اتاق اورژانس. emergency room. to have some tests done، که چند تا تست رو انجام بدم. did I go straight there؟ آیا مستقیم به اونجا رفتم؟ of course not. البته که نه. first I took out my phone. اول تلفنم رو برداشتم. logged on to Google. logged on to Google. ببینید log in و یا log on داریم، یعنی وارد شدن به برنامه. حالا یا کامپیوترتون رو روشن میکنید، وارد ویندوزش میشید یا وارد اینترنت میشید، اونجا log on میکنید. و log off یا log out هم یعنی خارج شدن. پس log on و اگر وارد گوگل میخواید بشید log on to Google. وارد گوگل شدم and found out that the technical term for a fast heart rate is supraventricular tachycardia. خب وارد گوگل شدم و متوجه شدم found out یعنی discovered، کشف کردم، متوجه شدم که technical term یعنی اصطلاح فنی یا واژه فنیش برای fast heart rate، میزان تپش قلب بالا، این هست supraventricular tachycardia هست، یعنی تپش یا ضربان قلب بالای 100 در دقیقه هست. تاکیکاردیا، هرچی که کاردیا هست یادتون باشه مربوط به قلب میشه، مثل کاردیوگرافی اینا که میرن نوار قلب میگیرن. Then I typed these two words into Google. بعدش هم این دوتا کلمه رو در گوگل تایپ کردم. خب Part 1 topic sentences این هست. Sadly the problem with Dr. Google is that he isn't exactly a comfort in times of crisis. خب متاسفانه مشکلی که با دکتر گوگل داریم این هستش که موقعی که یا در زمانهای کرایسیس، یعنی در زمانهای بحران، دکتر گوگل یا آقای دکتر گوگل مایه تسلی و آرامش نیست. For example, wrongdiagnosis.com immediately scared me with a list of 407 possible causes. به عنوان مثال این سایت wrongdiagnosis.com بلافاصله منو با یک لیست 407 تایی possible causes که دلایل احتمالی هست منو ترسوند. I raced to the hospital. با عجله به بیمارستان رفتم. Race to یعنی با عجله خودتو به جای برسونی. Race to a place. I raced to for example to school. Race somebody to something for example. She was raced to the hospital. اگر مثلا در تصادف بوده با عجله بردنش به بیمارستان. Convinced that I probably needed open heart surgery. Convinced یعنی متقاعد شده بودم، مطمئن بودم. Adjective. Certain. When you have the feeling that you're certain that something is true, you are convinced. That I probably که احتمالاً نیاز به چی داشتم؟ Open heart surgery. Surgery رو با هم ببینیم. Surgery. Plural surgeries. IES میگیره. Medical treatment in which a surgeon cuts open your body to repair or remove something inside. این رو حتما یاد بگیرید. سرجری رو بتونید به انگلیسی تعریف کنید که چی هست. medical treatmenتی هست in which درمان پزشکی هست که در آن surgeon یعنی جراح cuts open your body بدنتون رو باز میکنه to repair or remove something inside که چیزی رو بیاد ترمیم کنه یا برش داره removeش بکنه در داخل بدنتون. operation هم به همین سرجری گفته میشه. surgery or operation. surgeon هم که گفتیم a doctor who does the operation in a hospital. و مثال هایی رو هم آورده در اینجا. surgery on. she required surgery on her right knee. اون برای زانوی راستش نیاز به جراحی داشت. surgery for example he underwent surgery for lung cancer. underwent گذشته undergo هست، اون برای سرطان ششش زیر عمل جراحی رفت. in surgery she was in surgery for 2 hours Thursday. اون روز پنجشنبه 2 ساعت در جراحی بوده یا زیر جراحی بوده. اما دو تا عبارت در پایین هم داریم. cosmetic surgery و plastic surgery ممکنه که در گفتگوهای روزمره‌تون به کار بیاد. cosmetic surgery یعنی سرجری که مربوط به آرایش هست، جراحی زیبایی هست، و plastic surgery هم که میدونید عمل جراحی پلاستیک هست. پس surgery به صورت کلی عمل جراحی، surgeon دکتر جراح هست، operation هم به معنای surgery هست. من معتقد شده بودم که احتیاج به open heart surgery داشتم. open heart صفت سرجری اینجا ما هست، یعنی عمل جراحی قلب باز. خب بریم number 2 topic sentences ای هست. 4 hours later I got a diagnosis.
4 ساعت بعد من یه تشخیص رو پیدا کردم. I had a chest infection. Infection گفتیم در درس گذشته an illness that is caused by bacteria or a virus. بیماری که توسط یک باکتری یا ویروس به وجود بیاد. Caused by bacteria or a virus. Infection که عفونت هست. بله من عفونت سینه داشتم. chest یعنی قفسه سینه که شش میشه. And a bad case of hypochondria. و یک حالت بد سایبرکاندریا هم داشتم. یعنی علاوه بر اینفکشن یک حالت یا بیماری بد سایبرکاندریا که گفتیم که چه نوع بیماری هست در ارتباط با گشتن فرد در اینترنت به دنبال انواع بیماری هاست رو من داشتم. The only consolation for the latter condition is that I'm in good company. خب این جمله پر از اصطلاح و کلمه جدیدی است. The only consolation. Consolation رو بریم ببینیم. Consolation. Something that makes you feel better when you are sad or disappointed. اگه چیزی وقتی که شما ناراحت هستید و مایوس و ناامید هستید کمکتون میکنه، آرومتون میکنه، احساس بهتری بهتون میده، اون کانسولیشن هست. کانسولیشن یعنی دلگرمی، دلخوشی، تسلی دادن یا تسلی گرفتن هست. فعلش هم console هست. Consolation for or consolation to. The only consolation for the team is that they get a chance to play the game again. تنها چیزی که مایه دلگرمی این تیم هست این هستش که اینا این شانس رو پیدا میکنن که دوباره این بازی رو انجام بدند. If it's any consolation, things do get easier as the child gets older. اگه این مایه دلگرمیتون میشه، بچه که بزرگتر بشه همه چیز آسونتر میشه. اینو میخوام بهتون بگم. چند مثال دیگه و چند نمونه دیگه هم آورده که میتونید کار کنید. برمیگردیم به درس. The only consolation. پس consolation شد تنها دلگرمی و دلخوشی من این بود که for the latter condition. condition که بیماری هست. بریم latter رو کار بکنیم. این later نیست، دقت داشته باشید. latter به عنوان noun the second of two people or things just mentioned opposite former. the latter به این معنا هست. کلمه رسمی هم هست. اگر دو تا چیز رو شما اشاره کردید در یک لیستی، نفر دوم و یا چیز دومی که اشاره شده اون the latter هست. اپوزیتش هم که former میشه. former یعنی قبلی، latter میشه دومی. مثال where unemployment and crime are high, it can be assumed that the latter is due to the former. جایی که بیکاری و جنایت بالا باشه یعنی آمارش بالا باشه میشه اینطور تصور کرد یا باید اینطور تصور کرد که the latter یعنی دومیه the crime is due to the former به خاطر اولیه هست یعنی به خاطر unemployment هست. پس the latter دومیه هست، former اولیه هست. latter به عنوان adjective هم آورده only before noun قرار میگیره formal being the second of two people or things or the last in a list just mentioned. اگر در یک لیستی به دو تا چیز اشاره شده باشه چیز دوم latter میشه و چیز اول میشه former. به عنوان مثال in the latter case buyers pay a 15% commission. در مورد دوم در حالت آخریه در حالت دومیه خریداران 15% حق کمیسیون پرداخت میکنن. یه معنی دیگه هم براش آورده the latter part of a period of time is nearest to the end of it. مثلا celebrations are planned for the latter part of November. برای اواخر نوامبر یعنی در قسمت آخر ماه نوامبر celebration برنامه ریزی شده. میریم به درس اصلیمون. پس تنها مایه دلگرمی من این بوده که the latter condition یعنی hypochondria یعنی بیماری سایبرکاندریا یا بیماری دومیه is that I'm in good company. To be in good company بریم تو دیکشنری ببینیم. Be in good company used to tell someone who has made a mistake that they should not be embarrassed because some important or respected people have made the same mistake. وقتی کسی کاری اشتباهی رو انجام میده و ما میخوایم بهش بگیم که ناراحت نباش، خجالت نکش، خیلی های دیگه هم این کار رو کردن، حالا خیلی آدم های بزرگتر دیگه هم بودن که این کار رو کردن، این اشتباه رو کردن و هیچ اتفاقی نیفتاده. از این اصطلاح استفاده میکنیم You're in good company. Okay? For example, if you can't program the video recorder, اگه نمیتونی این برنامه ضبط ویدیو رو پروگرام کنی، برنامه ریزیش بکنی، you're in good company. اشکالی نداره، جای خجالتی نداره. خیلی ها مثلا شاید نتونن این کار رو انجام بدن. So to be in good company. برمیگردیم به درس. Is that I'm in good company. یعنی من خجالتی برام نداره
میخواد ادامه بده و میگه A Microsoft survey of 1 million internet users last year found that 2% of all searches were health related. سال گذشته یک تحقیق مایکروسافت بر روی 1 میلیون کاربر اینترنت نشون داد که 2% 2% یادتون باشه پرسنت رو جمع نذارید نگید 2% of all searches 2% همه سرچ ها were health related در ارتباط با سلامت و پزشکی و بیماری بوده health related بوده so I'm in good company بنابراین جای خجالتی برای من نداره اشکالی نداره خب میریم نمبر 3 Number 3 تاپیکش Unfortunately, once you have it, hypochondria can be hard to cure. متاسفانه once you have it وقتی گرفتارش میشی یا وقتی که این بیماری رو داری hypochondria can be hard to cure. cure یعنی درمان و علاج سخت درمان و علاجش Since my trip to the hospital, I have been obsessively checking my pulse. Swapping symptoms in chat rooms and reading all about worst case scenarios. خب از وقتی که به بیمارستان رفتم I have been obsessively checking my pulse. Obsessive رو بریم ببینیم. Obsessive به عنوان adjective thinking or worrying about something all the time so that you do not think about other things enough used to show disapproval. Obsessive یک معنای منفی داره وقتی که شما در مورد یه چیزی همیشه دارید فکر میکنید و نگران هستید و به همین دلیل هم nemiتونید بر روی چیزهای دیگه به اندازه کافی فکر بکنید این میشه obsessive حالتی هست adjective صفتی هست For example, an obsessive concern with cleanliness and order. اگر obsessive باشید یعنی وسواسی هستید وسواسی باشید نگران همیشه نظافت و تمیزی و مرتب بودن همه چیز بودن obsessive about doing something I try to stay fit but I'm not obsessive about it سعی میکنم که fit بمونم یعنی بدنم مرتب باشه رو فرم باشم اما I'm not obsessive about it اما در ارتباط با این یا به خاطرش obsessive نیستم وسواسی نیستم obsessivelyش هم که adverbش هست قیدش هست obsessive به noun هم برای British English technical هست someone whose behavior is obsessive رو آورده اما ما اینجا با obsessively adverb کار داریم یعنی به طور وسواسگونه‌ای برگردیم به درس خب پس از اون زمان I have been checking حالت present perfect continuous پالسم رو داشتم به صورت وسواسگونه‌ای پالس رو که میدونید ضربان هست یا نبض هست رو داشتم چک میکردم swapping symptoms in chat rooms swap رو هم ببینید swap یک کلمه کاربردی هست swap به بریتیش انگلیش حالت او هم نوشته میشه swap تلفظش هست verb هست و اینکه حالت پستش و پست پارتیسیپلش و پرزنت پارتیسیپلش ببینید به چه صورتی هست swapped دابل پی میشه پرزنتش هم که swapping هست با ing میاد اما معناش to give something to someone and get something in return سینونیمش exchange است exchange رو ببینید مطمئنا میدونید که swap یعنی چی یعنی یه چیزی بدی و در عوضش چیزی بگیری to give something to someone and get something in return در عوضش چیزی بگیرید exchange سینونیمش هست پس برای swap exchange رو میارید Do you want to swap umbrellas? میخوای چتر رو عوض کنیم؟ Swap something for something. He swapped his watch for a box of cigars. اون ساعتش رو با یه جعبه سیگار عوض کرد. سیگار البته یادتون باشه سیگار که به این شکل هم تلفظ میشه سیگار برگ هست. سیگارت اون سیگارهای معمولی باریکی که معمولا استفاده میکنن. پس سیگار برگ بزرگ هست. Swap something with somebody. حالا چیزی رو با کسی میخوای سواب بکنید. The girls chatted and swapped clothes with each other. دخترها با هم دیگه چت کردن و لباساشون رو با هم دیگه عوض کردن. Swapped clothes. یه معنای دیگه هم to tell information to someone and be given information in return. synonym exchange. سینونیمش exchange هست اما همین کلمه هست که ما تو این درس دنبالش میگردیم یعنی اطلاعات بدی و اطلاعات بگیری. to tell and to be given. بدی اطلاعات و بگیری. We need to get together to swap ideas and information. ما باید جمع بشیم و اطلاعات و ایده ها رو با هم تبادل داشته باشیم. They sat in a corner and swapped gossip. اونا توی گوشه نشستن و با هم دیگه gossip رو swap کردن. gossip که میدونید که backbite کردن یعنی پشت سر حرف زدن رو با هم دیگه شروع کردن و اطلاعات پشت سر حرف زدن رو تبادل کردن. پس swap تبادل
مبادله، عوض کردن. برمیگردیم به درس. خب کاری که انجام داد swapping symptoms in chat rooms. علائم رو آورد سواب کرد توی چت روم با افراد مختلف. And reading all about worst case scenarios. تمام چیزها رو در مورد worst case scenarios یعنی بدبینانه ترین احتمالات هم رفتم خوندم. Worst case scenarios. What if the doctors got it wrong? اگه دکترها اشتباه کردن چی؟ Get something wrong یعنی to make a mistake in the way you write, judge or understand something. وقتی که یه چیز رو می‌نویسی یا قضاوت می‌کنی یا درک می‌کنی، اگر اون رو اشتباه بکنی از این ساختار استفاده می‌کنیم. We got it wrong. اشتباه کردیم. We got it wrong. We got something wrong. اگر دکترها اشتباه کردن چی؟ یا دکترها اشتباه بکنن چی؟ What if the EKG machine was faulty? اگه ماشین EKG که electrocardiogram machine هست used to test people's heart rate. electrocardiogram machine دستگاهی هست که برای اندازه‌گیری نبض و یا ضربان قلب استفاده میشه. این دستگاه اگر faulty بوده، faulty یعنی معیوب، not working properly. ببینیم معناش رو. faulty British, faulty Americanش هست صفت not working properly or not made correctly. اگر چیزی درست کار نکنه و یه چیزی خوب درست نشده باشه faulty هست. مثال customers may ask for a refund if the goods are faulty. چند کلمه جدیدم اینجا یاد میگیریم. مشتری ها ممکنه ask for a refund ممکنه که پولشون رو بخوان if the goods اگر کالاها are faulty اگر کالاها معیوب و ناقص باشن. و یا a faulty gene that causes breast cancer. یک ژن معیوب. ژن رو در انگلیسی جین میخونیم. gene a faulty gene یک ژن معیوب که causes باعث میشه سبب breast cancer سرطان سینه میشه. و معنی دیگه هم داره که میتونید در این قسمت استفاده بکنید. اپوزیتش هم correct هست. faulty opposite correct. خب اگر این دستگاه هم faulty بود یا معیوب بود چطور؟ It's exhausting trying to convince yourself that you might have a life-threatening illness. خسته کننده است. exhausting یعنی very tiring. خیلی خسته کننده است که بخوای تلاش بکنی to convince yourself تو بخوای خودتو متقاعد بکنی که you might have که ممکنه که یک life threatening illness داشته باشید. life threatening illness بیماری. life threatening یعنی مهلک کشنده. For example, a life-threatening situation, illness or injury could cause a person to die. یک وضعیتی که life-threatening باشه، بیماری که life-threatening باشه یا injury یک جراحتی life-threatening باشه میتونه باعث مرگ یک فرد باشه. could cause a person to die. fatal هم میتونه سینونیمش باشه. F-A-T-A-L fatal. So خیلی سخته که بخوای خودتو متقاعد بکنی که بیماری life threatening داری. بریم نمبر 4 تاپیکش C هست. The Microsoft study also revealed another serious problem that online information often doesn't discriminate between common and very rare conditions. خب مایکروسافت استادی این مطالعه که مایکروسافت انجام داده یا تحقیق که انجام داده also revealed رو کار کردیم آشکار کرده another serious problem مشکل جدی دیگه رو هم آشکار کرده که اطلاعات آنلاین اغلب doesn't discriminate یعنی تفاوت قائل شدن جدا کردن بین common and very rare conditions بیماری های معمول و بیماری های نادر. rare به معنای نادر و کمیاب هست. خب حالا پاراگرافش رو بخونیم. 1 in 4 of all articles thrown up by an internet search for headache suggested a brain tumor as a possible cause. 1/4 همه مقاله هایی که thrown up by an internet search که توسط یک سرچ اینترنتی built quickly thrown up شده یعنی به سرعت میده بیرون. thrown up میده بیرون. search for headache جستجوی کلمه یا بیماری headache انجام شد. suggested a brain tumor تومور مغزی رو تشخیص دادن. tumor رو بریم ببینیم. تومور بریتیش انگلیشش OUR نوشته میشه مثل بسیاری از کلمات. در امریکن تومور OR فقط نوشته میشه. تلفظ امریکنش و بریتیشش رو ببینید. تلفظ بریتیشش تیومر صدای یه رو میشنوید تیومر و امریکنش تومر
noun هم هست. A mass of diseased cells in your body that have divided and increased too quickly. tumor رو همین الان میتونید دیگه به definitionش رو به انگلیسی بگید. A mass of diseased cells. mass یعنی توده از سلول های بیمار in your یا بیماری زده in your body در بدنتون که divided تقسیم شدند have divided and increased too quickly به سرعت هم افزایش پیدا کردن مثل a brain tumor تومور مغزی. پس تومور رو دیگه میدونید به چه شکلی نوشته میشه بریتیشش و امریکنش. چرا میگیم بریتیشش و یا امریکنش چطور نوشته میشه؟ به خاطر که تفاوت وجود داره بین این دو و اگر شما در رایتینگ دارید بریتیش مینویسید در آیلتس کلا دیگه باید بریتیش بنویسید. اگر دارید امریکن مینویسید کلا باید دیگه امریکن بنویسید. و اینکه چند کلمه دیگه هم در کنارش ما الان می‌خوایم یاد بگیریم در ارتباط با تومور که تومور هست. دو تا کلمه هست با عنوانهای malignant و benign tumor caused by or not caused by cancer. دو تا کلمه malignant و benign tumor رو با هم ببینیم. خب تومور رو که باهاش آشنا شدیم. حالا میخوایم malignant رو ببینیم. collocation میخوایم کار بکنیم. A medical malignant disease is one such as cancer which can develop in an uncontrolled way and is likely to cause someone's death. Opposite benign. malignant adjective. malignant یعنی بدخیم. medical term هم هست. a medical هست. a malignant disease یک بیماری malignant یا بدخیم is one such as cancer مثل سرطان هست که develop میکنه in an uncontrolled way به یه شکل غیر قابل کنترلی گسترش پیدا میکنه و is likely و احتمال اینکه to cause someone's death بشه یعنی باعث مرگ کسی بشه هم زیاده. پس malignant. اپوزیتش benign هست. قبل از اینکه بریم benign رو بخونیم یه مثال هم ببینیم از malignant. She developed a malignant tumor in her breast. اون در سینه‌اش یه غده بدخیم به وجود اومد. بریم کلمه benign که اپوزیت malignant هست رو هم ببینیم. benign این هم adjective هست. kind and gentle. خود benign یعنی مهربان بودن و آرام بودن هست. She shook his head in benign amusement. خب سرشو و علامت مهربانی تکون داد. خب کلمه‌ای که ما دنبالش هستیم benign tumor هست. tumor که تومور هست. A benign tumor, a natural growth in the body, is not caused by cancer. A benign tumor, a natural growth in the body, is not caused by cancer. benign tumor تومور خوشخیم هست. البته توسط سرطان ایجاد نمیشه. یک رشد غیر طبیعی هست اما تقریبا میشه گفت مشکلی ایجاد نمیکنه. اپوزیتش دوباره اینجا آورده malignant. پس تومور رو یاد گرفتید، malignant تومور رو یاد گرفتید و benign تومور رو هم یاد گرفتید. حتما دفینیشنشون رو به انگلیسی بگید. برمیگردیم به درس. خب a brain tumor بوده. یک اینترنت گفته که این یک تومور مغزی هست as a possible cause به عنوان یک دلیل احتمالی. Although it is true that this may be the cause, in fact, brain tumors develop in fewer than 1 in 50,000 people. اگرچه این درسته که ممکنه که دلیلش باشه، در حقیقت تومورهای مغزی در نسبتی کمتر از 1 در 50,000 نفر به وجود میاد. People also assume that the first answers that come up in searches refer to the most common causes. So, if you type in mouth ulcer and see that mouth cancer has several mentions near the top, you think that it must be very common. However, this is not the case at all. خب مردم به این شکل هم assume میکنن یعنی فرض میکنن. assume یا presume میتونیم استفاده کنیم این رو در یک اصطلاح بگیم let us assume that فرض کنیم که یا گیریم که let us assume that. خب این تصور کردن فرض کردن مردم اینطوری فرض میکنن یا تصور میکنن که the first answers پاسخهای اولی که come up میاد بالا در سرچ ها refer to the most common causes به رایج ترین عوامل اشاره میکنه. بنابراین اگر شما در گوگل بیایید mouth ulcer رو بیایید تایپ بکنید ulcer خودش به معنای زخم هست. a sore area on your skin or inside your body that may bleed or produce
poisonous substances. یک نوع زخم هست که حالا میتونه روی بدنتون یا داخل بدنتون به وجود بیاد و باعث خونریزی بشه و یا اینکه باعث تولید مواد سمی بکنه. حالا این mouth ulcer خب مشخص یک زخمی که در دهان هست. stomach ulcer هم داریم که میتونه زخم معده رو تولید بکنه. ulcer. خب شما اگه mouth ulcer رو بزنید و see that mouth cancer has several mentions near the top و ببینید که mouth cancer هم که میدونید به معنای سرطان هست. cancer رو ببینیم a very serious disease in which cells in one part of the body start to grow in a way that is not normal. کنسر هم که مشخصه یک بیماری خیلی جدی هست که در اون سلول های یک قسمت از بدن شروع به رشد میکنن که خیلی هم غیر نرمال هست و تومر رو اشاره میکنه. میگه به تومر رو هم ببینید. A lot of cancers can now be treated successfully. کنسرهای زیادی رو امروزه میشه با موفقیت اونها رو درمان کرد و چند تا کالوکیشن هاش رو میاره. مثلا میگه lung cancer, داریم breast cancer, stomach cancer, smoking causes lung cancer. سیگار کشیدن باعث سرطان شش میشه. یا he died of cancer last month. اون ماه گذشته به خاطر سرطان درگذشت. For example, he died of, for example, lung cancer. به این صورت میتونید استفاده بکنید. خب cancer و یا cancer به بریتیش رو کار کردیم. برمیگردیم به درس. خب ممکنه که نزدیک به کلمه mouth ulcer mouth cancer هم ببینید که several mentions near the top داشته باشه. چندین کلمه mouth cancer رو در نزدیکی همین mouth ulcer شما ببینید. You think that it must be very common. ممکنه که فکر کنید که این خیلی عادی هست. However, this is not the case at all. اصلا اینطور نیست که mouth ulcer به mouth cancer مربوط باشه. میریم نمبر 5. 5 پاسخش A هست. Another problem for hypochondriacs is that online medical information may be from unreliable source or be out of date. یه مشکل دیگه ای که برای سایبرکاندریاکس، اونایی که سایبرکاندریاک هستن، اینه که اطلاعات پزشکی آنلاین ممکنه که از منابع unreliable باشن. unreliable sources منابع غیر قابل مطمئن و یا ناموثق باشن. or be out of date و اینکه اصلا تاریخشون گذشته باشه و یا این دارو اصلا تغییر کرده باشه. این داروها اصلا ضرر داشته باشن. خب میریم متنش رو بخونیم. A recent study showed that 75% of the people who use the internet to look up information about their health do not check where that information came from or the date it was created. یک تحقیق اخیر نشون داده که 75% افرادی که از اینترنت استفاده میکنن to look up information، که گشتن information رو با look up میگیم، دنبال اطلاعاتی در مورد سلامتیشون میگردن، چک نمیکنن این اطلاعات از کجا اومده و یا اینکه این تاریخ تولید این اطلاعات کی بوده یا کی ایجاد شده این اطلاعات. Once something has been put up on the internet, even if it's wrong, it's difficult to remove, says Sarah Jarvis, a doctor. سارا جارویس که یک پزشک هست میگه وقتی که چیزی روی اینترنت گذاشته شده، حتی اگر اشتباه هم باشه، ریموو کردنش سخت هست، برداشتنش سخت هست. This is a problem especially with scare stories and also with some alternative remedies that claim to be miracle cures but that may actually do you harm. این مشکلی هست که خصوصاً به ویژه especially یعنی خصوصاً به ویژه وجود داره با scare stories. scare stories داستان‌هایی هستند یا اطلاعاتی هستند که در روزنامه‌ها میان که وقتی که حالا موقعیتی یا وضعیتی که به وجود میاد، اونها اون وضعیت رو، نگرانیش رو بیشتر میکنن، بیشتر از اون چیزی که هست جلوه میدن. مثال میتونیم بگیم Despite the scare stories in the media, no jobs will be lost at the factory. علاوه بر این که این همه اطلاعات دروغ در رسانه‌ها آمده، شغلی در این کارخونه از بین نخواهد رفت و موقعیت‌های شغلی وجود خواهد داشت. پس scare stories از این داستان‌ها هستند. و and also with some alternative remedies. alternative به معنای دیگر یا ثانوی هست، یعنی different. remedy هم که solution هست. remedy رو در درس‌های گذشته کار کردیم. یا solution هست در بحث پزشکی هم که میشه درمان، میشه علاج چیزی میشه. و یه سری درمان‌های دیگه‌ای رو میان میگن، درمان‌های مشابهی رو میان that claim to be. claim یعنی ادعا میکنن، که ادعا میکنن to be miracle cures. miracle به معنای معجزه هست. miracle cures یعنی درمان‌های معجزه آسا. Miracle cure or a drug, a very effective medical treatment that cures even serious diseases. Miracle cure و یا drug درمان و یا داروی معجزه‌آسایی هستند که
very effective medical treatment هستن، درمان پزشکی مؤثری هستن که حتی بیماری های خیلی جدی رو هم شفا میدن و بهبود میبخشن. There is no miracle cure for diabetes. برای دیابت داروی معجزه آسا یا درمان معجزه آسایی وجود نداره. ادامه درس. But that may actually do you harm. اما حتی ممکنه که اونا به شما صدمه هم بزنن. Harm یعنی damage، یعنی injure، شما رو بهتون صدمه بزنن. یادتون باشه do harm با فعل harm رو میگیم و یا they cause you harm میگیم، نمیگیم give you or make you harm. خب پس اینها ممکنه که حتی به شما صدمه هم بزنه. Check the information. Sorry, I don't have time. I'm off to buy a heart rate monitor. اطلاعات رو چک کنم. متاسفانه وقت ندارم. I'm off to buy a heart rate monitor. No, I'm off to یعنی دارم میرم. I'm off to دارم میرم. دارم میرم که یه دونه heart rate monitor بخرم، یعنی یه دستگاهی بخرم که ضربان قلبم رو مانیتور کنه و روی دیسپلیش نشون بده. خب قسمت گلاسری رو هم با هم ببینیم. گلاسری GP رو آورده، جنرال پرکتیشنر، فامیلی دکتر هم هست، دکتر خانوادگی هم بهش گفته میشه. ER emergency room of a hospital هست، گفتیم اتاق اورژانس هست. EKG machine electrocardiogram machine used to test people's heart rate، دستگاهی هست که ضربان قلب رو اندازه میگیره. و scare stories in the news هست. For example, cell phones give you cancer. به این شکل پیام میذارن در روزنامه و میگن موبایل ها باعث سرطان میشن. That make people worry about their health، که نگرانی مردم رو باعث میشه. Adapted from the Sunday Times، که گفتیم از Sunday Times گرفته شده. خب این پیج به پایان میرسه. بعد بریم برای صفحه بعد، پیج 17، که تمرین ها رو ادامه بدیم. سایت مجموعه زبان ایرانیان. Page 17, Part C. Would a partner look at the highlighted words and phrases and guess what they mean, then match them with definitions 1 to 11. این کار رو در متن انجام دادیم، اما یه بار دیگه میایم این کلمات رو مرور میکنیم. More medical vocabulary، کلمات بیشتری در ارتباط با پزشکی هست. Number 1 is an adjective, something very serious that could kill you. چیزی که خیلی جدی باشه و میتونه شما رو بکشه. life threatening هست. A life threatening disease for example. fatal هم گفتیم میتونه سینونیمش باشه. FATAL. Number 2, a noun, a small blister in the mouth that can be very painful but is not serious. A small blister. blister گفتیم تاول هست. یه تاول کوچیکی در داخل دهان هست که میتونه خیلی دردناک باشه. painful صفت هست اما خیلی جدی نیست. mouth ulcer. ulcer رو که تعریف کردیم گفتیم که میتونه اینو زخم باشه که در داخل بدن یا روی بدن باشه. گفتیم که a sore area هست on your skin or inside your body that may bleed. ممکنه که خونریزی داشته باشه. or produce poisonous substances، که یا مواد سمی بخواد تولید بکنه. پس mouth ulcer شده. Number 3 is a noun. Ways of curing illnesses that are not traditional medicine. For example, herbal medicine. روش های درمان بیماری ها. cure ای داره در انتها که اینجی میگیره، ای رو از دست میده. درمان بیماری ها که are not traditional medicine، که داروهای traditional نیستن، سنتی نیستن. به عنوان مثال herbal medicine یا herbal medicine، داروهای گیاهی که alternative remedies به اونها میگیم، داروها یا درمانهای جایگزین هستن. و number 4 is an idiom. علامتش رو هم که گفتیم در دیکشنری IDM بزرگ نوشته میشه. idiom هست. یه اصطلاحی هست not feeling very well، وقتی که احساس خیلی خوبی نداشته باشید. under the weather، to feel under the weather. For example, I feel under the weather today or I'm feeling under the weather today. امروز احساس خوبی ندارم، حالم زیاد خوب نیست. slightly البته هست، کمی ناخوش بودن هست. Number 5 is a noun, a serious illness in which malignant cells form in the body and kill normal body cells. یک بیماری جدی هست که در آن malignant
malignant رو توضیح دادیم، گفتیم که بدخیم. سلول هست، جمعش سلول ها، cells، سلول های بدخیم. form in the body، در بدن شکل میگیرن و با سلول های نورمال بادی رو یا معمولی بدن رو میکشند. Number 5 is a cancer، سرطان. توضیحش رو دیگه به انگلیسی میتونید بگید. Serious illness in which malignant cells form in the body and kill normal body cells. خب متضاد یا اپوزیت malignant رو هم که گفتیم benign هست که خوشخیم هست. Number 6 noun has an illness that is caused by bacteria or a virus. بیماری که توسط باکتری یا ویروس به وجود بیاد infection هست. infection که عفونت هست. Number 7 is a noun. The speed at which your heart beats. سرعتی که در آن قلب شما میزنه. Your heart beats. ضربان قلب رو با بیت میگیم. Heart rate is the answer. نرخ یا تعداد ضربان قلب رو با heart rate نشون میدیم. Heart rate. Number 8 is a noun. The medical treatment of an illness or injury that involves an operation. درمان پزشکی یک بیماری یا جراحت که شامل یک operation بشه یا surgery بشه بهش میگیم surgery که number 8 هست surgery. و گفتیم دکتری که این کار رو انجام میده is a surgeon. Number 9 noun. The number of times your heart beats in a minute. تعداد باری که قلب شما در یک دقیقه میزنه چی هست؟ Your pulse. Pulse. P-U-L-S-E برای دوستانی که فایل صوتی رو گوش میکنن. Pulse. Number 10. Noun. A group of cells that are growing in a place where they should not be. خب یک گروهی از سلول ها هستن که growing in a place در یک مکانی رشد میکنن where they should not be که در اونجا نباید باشن. Tumor و یا در فارسی هم تومور میگیم. as a group of cells یک گروهی از سلول ها هست که در جای رشد میکنن که نباید باشن. و number 11 is a noun too. Successful treatments for illnesses that were thought to be impossible to cure. خب درمان های موفقی برای بیماری هایی که were thought to be که تصور میشد impossible to cure که درمانشون غیر ممکن باشه. miracle cures هست که درمان های معجزه آسا هست. با این فایل صوتی رو هم یه دور بذاریم گوش بکنیم. 1.40 1. Life-threatening. 2, Mouth ulcer. 3. Alternative remedies. 4. Under the weather. 5, Cancer. 6, Infection. 7, Heart rate. 8, Surgery. 9, Pulse. 10, Tumor. 11, Miracle cures. خب در قسمت E read the article again carefully. Choose A, B or C. خب آرتیکل رو میتونید یه دور دیگه مطالعه بفرمایید و بعد بتونید این سوالات رو خودتون پاسخ بدید. ویدیو رو لطفاً پاس کنید و این قسمت رو حتما در کتاب انجام بدید بعد به ویدیو مراجعه بفرمایید. Number 1. The first thing the journalist did after leaving her GP was. اولین کاری که این خبرنگار بعد از اینکه GP خودش رو ترک کرد یعنی جنرال پرکتیشنر یا دکتر عمومیش رو ترک کرد از پیشش چی کار کرد؟ C. Find out what her condition was called. رفت بره ببینه که بیماریش اسمش چی بوده. What her condition. condition گفتیم بیماری میشه از medical term ها هست. Was called. اسم این بیماری چی میشه. Number 2. After realizing that she was a hypochondriac, she worried just as much as before. بعد از اینکه متوجه شد که هایپرکاندریاک هست مثل قبل به همون اندازه قبل دوباره نگران شد.
Number 3, one problem with health-related websites on the internet is that یه مشکلی که در ارتباط با وبسایت هایی که بحث پزشکی رو اعلام میکنن و پیام های پزشکی میذارن در ارتباط با سلامت هستن این هست که they make unusual illnesses seem more common than they really are. اونها بیماری های غیر معمولی رو رایج‌تر از اون چی که هستن نشون میدن. Number 4, another problem with these websites is that مشکل دیگه‌ای که با این وبسایت ها وجود داره اینه که the information may not be right. اطلاعات ممکنه که صحیح یا درست نباشه. با هم میریم قسمت 6 listening and speaking. 141 listen to a radio interview with a doctor about hypochondria. What's her general opinion of patients using health websites? خب یه رادیو اینترویو داریم با یه دکتر پزشکی که در مورد سایبرکاندریا خود بیماری سایبرکاندریا اگر سی در انتهاش بشه ساندروکاندریاک اون صفتش میشه میخواد صحبت بکنه و ببینیم که نظر عمومی ایشون در مورد پیشنتس بیمارانی که از هلت وبسایت استفاده میکنن چی هست. با هم به فایل صوتی گوش میکنیم. 1.41 So, Dr. Roberta, do you meet a lot of hypochondriacs in your work? خب اینترویور داره با دکتر روبرتا صحبت میکنه. آیا شما سایبرکاندریاک های زیادی رو در محل کارتون ویزیت میکنید؟ All the time, I'm afraid. I'm afraid. بله متاسفانه. It's very common these days for people to look up their symptoms on health websites on the internet and to diagnose themselves with weird or exotic illnesses. Symptoms نشانه های بیماری هست. Health websites هم که گفتیم وبسایت هایی که در ارتباط با سلامت هستن. On the internet رو فراموش نکنید، حرف اضافه on و اینترنت با آی بزرگ. And to diagnose رو هم که گفتیم یعنی تشخیص هست. Themselves with weird رو در درس گذشته که عجیب or exotic illnesses. Exotic به معنای عجیب و غریب و بیگانه هست. بریم در دیکشنری هم چک کنیم exotic رو. Exotic هر دو پرونانسیشنش رو آورده. adjective هست. Something that is exotic seems unusual and interesting because it is related to a foreign country. Use this to show approval. خب وقتی چیزی که عجیب و غریب هست از یه جای دیگه اومده برامون جالب و توجه هست ما از این کلمه exotic استفاده میکنیم. exotic رو حتما توجه داشته باشید unusual و interesting هست. از کشور خارجی یا از مکان دیگه هم میاد. نمیتونید به جای هر چیز strange اینو به کار برید. مثلا exotic birds میشه پرنده های غیر بومی یعنی از جای دیگه اومدن عجیبن و جدیدن و از جای دیگه اومدن یا مکان های عجیب یا exotic plants گیاهان غیر بومی یعنی از جای دیگه اینها رو آوردن. exotically هم که adverbش هست. برمیگردیم به درس. بیماری های عجیب و exotic که بیماری های بیگانه هست از جای دیگه اومده. On health websites on the internet and to diagnose themselves with weird or exotic illnesses. For example, the other day, I had a patient who came in because his back was very red and itchy. The other day یعنی a few days ago. چند روز پیش رو میگیم the other day. منظورمون روز دیگر نیست. دقت داشته باشید. The other day I had a patient. یه چند روز پیش یه بیماری داشتم. The other day یه مثال دیگه میزنیم. I saw my friend the other day. یعنی a few days ago. I saw my friend. چند روز پیش. یه پیشنتی داشتم. بیماری داشتم. Who came in. یعنی وارد دفتر شد. وارد مطب شد. Because his back was very red and itchy. به خاطر اینکه پشتش یعنی کمرش خیلی سرخ شده بود و itchy. یعنی خارش داشت. itchy رو ببینیم. itchy adjective هست. و چون adjective هست comparative و superlative شما آورده itchier و itchiest یعنی چیزی که خارشدارتر هست و خارشدارترین هست. If part of body is itchy, it feels slightly unpleasant and you want to rub it with your nails. اگه بخشی از بدن شما itchy هست یعنی میخاره it feels slightly گفتیم کمی اندکی احساس unpleasant ناخوشایند داره و شما میخواید to rub it. rub یعنی مالیدن مالوندن. with your nails میخواید با ناخونهاتون اون رو بمالید. nail اینجا به معنای
ناخن هست. میتونه به معنای میخ هم باشه اما اینجا منظور ناخن هست. یه مثال هم آورده My eyes sometimes get red and itchy in the summer. چشمام بعضی وقتها در تابستان سرخ میشه و itchy یعنی میخاره. و مثال بعدی an itchy rash. رش هم گفتیم که اون حالتهای سرخ کهیری که رو پوست به وجود میاد و itchy اگر بشه چون صفتش هست یعنی اون کهیرهایی که خارش دارن هست. و شما کاری که انجام میدید scratch هست. scratch انجام میدید یعنی اون رو میخارونید. خب مثال های دیگه هم هست میتونید از این قسمت استفاده بفرمایید. برمیگردیم به درس. پس پشتش سرخ شده بود و itchy میخارید. He had been looking on internet medical sites and was absolutely convinced that he had an extremely rare skin condition. خب he had been looking on the internet مشخص ساختارش past perfect continuous هست. داشته توی اینترنت medical sites داشته میگشته و was absolutely convinced و کاملا متقاعد شده بوده certain شده بوده که he had an extremely rare skin condition یعنی یک بیماری پوستی شدیداً نادر یا کمیاب. rare یعنی کمیاب. skin condition باز هم عرض میکنم خدمتون اینجا به معنای بیماری هست. He even knew the medical name, nodular paniculitis. حتی اسم پزشکیش رو هم میدونست که اسمش رو اینجا آورده. But in fact, when I examined him and talked to him, it turned out that he had spent the weekend working in his yard in the sun and his back was sunburned. اما در حقیقت وقتی که اونو مورد بررسی قرار دادم چکش کردم و باهاش صحبت کردم it turned out that مشخص شد که he had spent گذشته بعید past perfect کل ویکند رو داشته توی یاردش یا تو باغش داشته کار میکرده in the sun یعنی زیر نور آفتاب. یادتون باشه in the sun یعنی زیر نور آفتاب و his back was sunburned و پشتش هم آفتاب سوخته شده بود یعنی در اثر نور آفتاب سوخت. آفتاب اون رو پوستش رو سوزونده بوده که رد شده بوده. So, you would prefer your patients not to check their symptoms on the internet? So you would prefer شما ترجیح میدید که پیشنت های شما نرن سیمتوم هاشون و علائمشون رو اینترنت چک نکنن. ساختار not to check نرن چک نکنن. اگر مثبت باشه so you would prefer your patients to check their symptoms. ترجیح میدید که اونها برن چک بکنن و اگه بخوام بگیم نرن چک نکنن not to check. No, don't get me wrong. I'm not anti-health websites. I just want people to use them sensibly. No, don't get me wrong. Don't get me wrong به چه معنی هست؟ یعنی سوء تعبیر نشه. اشتباه نگیرید. این رو در دیکشنری هم ببینیم یه مثال. Don't get me wrong یکی از اصطلاحایی بوده که چهارمین اصطلاح بوده. Spoken هست یعنی colloquial هست. گفت در محاوره استفاده میشه. Don't get me wrong. Used when you think someone may understand your remarks wrongly or be offended by them. ممکنه که شما دارید چیزی میگید و طرف مقابلتون اشتباهاً اون توضیحات شما رو متوجه بشه. wrongly adverb هست or be offended by them و یا اینکه به خاطر اون حرفایی که شما دارید میگید یا با اون حرفاتون رنجیده بشه. offended بشه. و مثال زده Don't get me wrong I like Jenny. اشتباه نکن سوء تعبیر نشه من از جنی خوشم میاد. برمیگردیم به درس. I'm not anti-health websites. من ضد این وبسایت های healthy نیستم. I just want people to use them sensibly. Sensibly یعنی به شکل عاقلانه. گفتیم یکی از صفت‌ها sensible میتونه باشه. A sensible person آدمی که معقول، آدمی که عاقل هست و از فکرش استفاده میکنه و sensibly همینجا قیدش هست. عاقلانه استفاده کنه یا معقولانه از این سایت ها بیاد استفاده بکنه. The problem is that diagnosis of a condition or an illness doesn't just depend on one specific symptom that you can type into Google. مشکل اینه که diagnosis تشخیص یک بیماری یا یک illness یا هر نوع بیماری میتونه باشه doesn't just depend on فقط بستگی به این نداره on one specific symptom فقط به یک سیمتوم یا نشانه خاصی بستگی نداره که شما بخواید توی گوگل تایپش بکنید. It depends on all kinds of other things, like a patient's appearance, their blood pressure, their heart rate, and so on. بستگی داره به چه چیزهای دیگه؟ All kinds of other things مثل patient's appearance ظاهرش رو باید ببینه، blood pressureش رو باید تیک بکنه، اندازه بگیره فشار خونش رو، their heart rate ضربان قلبش رو and so on و غیره. Of course.
And diagnosis also depends on where you live. و تشخیص البته بستگی به این داره که کجا هم زندگی میکنی. Depends on where you live. For example, if you live in a U.S. city and you haven't traveled overseas, اگر در یک شهر توی ایالات متحده زندگی میکنی and you haven't traveled overseas یعنی خارج از کشور سفر نکرده باشی. You haven't traveled overseas خودش به تنهایی به معنای خارج از کشور هست. it's very unlikely that you have malaria, even if you have some of the symptoms. It's very unlikely. احتمالش خیلی کمه. Likely احتمالش هست. Unlikely احتمالش نیست. احتمالش کمه که شما مالاریا داشته باشید. Even if you have some of the symptoms. حتی اگر بعضی از علائمش رو هم داشته باشید احتمالش کمه که شما مالاریا داشته باشید. یعنی در US city شما نمیتونید مالاریا گرفته باشید. What other problems are there when people use health websites? Well, you have to check carefully what kind of site it is that you are looking at. What kind of site it is. چک کنید که چه نوع سایتی هست که دارید بهش نگاه میکنید. Some websites look as if they have been created by health professionals. Look as if. طوری به نظر میرسن انگار که توسط health professionals ساخته شدن یا ایجاد شدن. متخصصین سلامت. But in fact, they've been set up by commercial companies. Set up by commercial companies. توسط کمپانی هایی که تجاری هستن ستاپ شدن، راه اندازی شدن. That are trying to sell you something. Aha. Also, some healthcare sites recommend expensive treatments or medicine that is not available in all parts of the world. خب مشخصه expensive treatments رو بعضیاشون میان پیشنهاد میکنن و یا داروهایی رو که در سراسر دنیا available نیست، در دسترس نیست. Are there any websites that you would recommend? Oh yes, absolutely. For example, people with chronic diseases like asthma can get a lot of help and information from online support groups. بله، به عنوان مثال people with chronic diseases رو بریم با هم ببینیم. chronic کلمه خیلی مهمی هست، یادتون باشه chronic رو با acute با هم یاد میگیریم. chronic adjective هست، تلفظش رو هم دقت داشته باشید. chronic. A chronic disease or illness is one that continues for a long time and cannot be cured. بیماری که chronic باشه، حالا disease یا illness، بیماری هست که برای مدت زیادی طول میکشه و درمان هم نمیشه و ما در فارسی میگیم بیماری مزمن، یعنی زمان برده و این دیگه قابل علاج نیست. که not be cured. For example, chronic arthritis، آرتروز مزمن. chronic asthma، آسم مزمن و یا chronic heart disease، بیماری قلبی مزمن. همه اینا که با chronic شروع شده از کرون میاد، مثل کرونومتری که شنیدید حتما، کرونومتر، از زمان میاد، یعنی زمان برده و این به این شکل شده. و اما یک ریفرنس اینجا داده، گفته به acute هم مراجعه بکنید. acute متضاد chronic هست. در معنای دوم هم که a chronic problem هم گفته که continues for a long time and cannot easily be solved. حالا جدا از بحث مزمن پزشکی، for example chronic unemployment، بیکاری مزمن. There is a chronic shortage of teachers، کمبود مزمن معلم یا آموزگار هم وجود داره. خب پس chronic به معنای مزمن یاد گرفتیم، میریم acute رو هم ببینیم. acute برای illness تکنیکال هست، یعنی واژه فنی هست، اصطلاحی هست که در پزشکی استفاده میشه. An acute illness or disease quickly becomes very serious. Opposite chronic. acute بیماری حاد هست، بیماری هست که به سرعت جدی، بیماری جدی میشه. For example acute arthritis، آرتروز حاد. پس chronic و acute رو با هم کار کردیم. برمیگردیم به درس. خب chronic diseases like asthma هم که میدونید که بیماری آسم هست. can get a lot of help، میتونن اطلاعات بیشتر بگیرن از online support groups. These websites have forums where you can talk to other people who have the same condition and illness, and you can usually get information about the latest research and new treatments. خب forums ممکنه کلمه جدیدی باشه. در سایت ها حتما دیدید forum همون تالارهای گفتگو انجمن هست. A group of computer users who are interested in particular subject and discuss it over the internet. خب اینا کسانی هستن که جمع میشن و در اینترنت میان در مورد موضوعی با هم دیگه بحث میکنن. فورم رو تالارهای گفتگو یا انجمن هم بهشون میگیم. And there are often online support groups for people who have unusual illnesses too. Finally, do you have any tips for all those cyberchondriacs out there?
Yes, I have 3. خب 3 تا تیپ میخواد بده، 3 تا راهنمایی میخواد بکنه برای همه کسانی که سایبر کاندریاک هستن، یعنی میرن تو اینترنت دنبال سیمپتومای خودشون میگردن ببینن چه نوع بیماری دارن. ببینیم که چه تیپ هایی رو میده. First, only look online after you've been to the doctor. If you're not feeling well, make a list of the symptoms you have that are worrying you and go and see your doctor with this list. Then, when your doctor has told you what he or she thinks, you could take a look online. Aha. Second, make sure you're looking at a reliable and professional medical website. reliable یعنی موثق، سایتی که بهش بتونید اعتماد بکنید. And finally, remember that common symptoms usually have common causes. So if you have diarrhea, for example, diarrhea اسهال هست که کار کردیم در درس گذشته. it's much more likely to be food poisoning than the Ebola virus. Dr. Roberta, thank you very much. خب ممکنه که it's more likely or it's much more خیلی بیشتر احتمالش هستش که food poisoning باشه، یعنی مسمومیت غذایی باشه تا اینکه بخواد ویروس ایبولا باشه. خب این قسمت رو با هم انجام دادیم، میریم به ادامه درس. پاسخ سوال قسمت A رو هم براتون میذاریم. What's her general opinion of patients using health websites که در قسمت آخر میگه in general she thinks it is okay to look up symptoms on health websites but only if they give reliable information. خب میریم قسمت B. Listen again then answer the questions with the partner. خب سوالات دیگه هست اینجا باید پاسخ بدیم. مطمئناً خوب به فایل صوتی گوش کردید. یه بار دیگه هم به فایل صوتی لطفاً گوش کنید. این فایل ویدیویی رو باید پاز بکنید و سوالات رو پاسخ بدید. اگر نتونستید به این ویدیو مراجعه بکنید که پاسخ‌ها رو هم در سمت چپ تصویر براتون گذاشتیم. Question number 1 says, what did a patient she saw recently think he had? What did he really have? و بعد از اینکه این صدا رو میشنوید، این فایل صوتی که بنده میگم، میتونید به صورت صوتی هم پاسخ بدید و یعنی سپیکینگ کنید. Answer: an extremely rare skin disease. He was sunburned. Number 2, what 4 things does she say that diagnosis depends on apart from symptoms? Apart from یعنی جدا از. The answer to number 2 is the patient's appearance, their blood pressure, their heart rate, and where they live. Number 3, what kind of website forums does she recommend? Answer: websites with online support groups or forums. Number 4, complete the 3 tips she gives to cyberchondriacs. خب 3 تا تیپی که به سایبرکاندریاک ها میده، یعنی در پایین اومده، این 3 تا تیپ رو باید کامل بکنید. بدون که به پاسخ ها نگاه کنید، ببینید میتونید پاسخ بدید به این قسمت. Only look online after you've seen the doctor. بعد از اینکه پیش دکتر رفتید، به پزشک مراجعه کردید، برید look online کنید، برید توی اینترنت بگردید. Number 2, make sure that the website you are using is a reliable and professional medical website. Number 3, remember that common symptoms usually have common causes. خب بریم قسمت بعد. Part C, with a partner or in small groups, answer the questions, ask for and give as much information as possible. خب این کار رو به صورت گروهی انجام بدید. اگر تنها هستید که باید به این سوالات بتونید پاسخ بدید. قبل از اینکه به این سوالات پاسخ بدید، سعی کنید که متن رو یه دور خوب بخونید، لیسنینگ رو انجام بدید، تمرین‌هاش رو انجام بدید و بعد بیاید این قسمت رو برای اسپیکینگ خودتون بذارید که جمع‌بندی کار هست و خیلی بهتون کمک میکنه. خب اگر این کارها رو انجام دادید، میریم با سوالات یه نگاهی بندازیم. Number 1, which of the doctor's 3 tips do you think is the most important? خب البته هر کسی میتونه پاسخ خودش رو بده. نمونه از پاسخ‌ها رو هم براتون میذارم که شاید بتونه کمکی بهتون بکنه. For example, for myself, I say, I think tip number 1 is the most important one. Number 2, how often do you look up information about health and illness on the internet? What websites do you usually go to? How useful is the information? I myself usually look up information about my health or my relatives who ask me to do it for them on the internet. But the kind of website I go to really doesn't matter. They all look the same. Sometimes they're useful, but sometimes they come up with scary results. Number 3, do you know anyone who you think is a hypochondriac or cyberchondriac?
هایپرکاندریاک هم کسی که خیلی خودش رو مریض میبینه. سایبرکاندریاک هم که میدونید که باید به اینترنت هی مراجعه میکنه و میگرده دنبال بیماری‌های خودش. The possible answers can be your answers. You can have your possible answers. But for me, as a matter of fact, I know someone who is hypochondriac and is always worrying about her health when she really is well enough. Hypochondria is becoming epidemic, and most people seem to be looking up information about their health because they think Dr. Google is right. Number 4, do you think people in your country worry a lot about their blood pressure, their cholesterol level, their eyesight? Do they worry about anything else related to health? Okay, for A, all people or people who had this problem once are worried, yes. For B, yes, sometimes because their diet is changing to fatty foods. For part C, with the invention of tablets and smartphones, everyone has and will have problem with their eyesight. And for D, they might worry about their overall health situation, but I'm not sure about it. اوکی، در قسمت انتهایی هم که سانگ هست just like a pill میتونید از این سانگ هم استفاده بفرمایید. درس 2 قسمت A به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 2 B page 18. این درس در ارتباط با صفت‌ها هست و صفت‌های ملیت بعضی کشورها رو به عنوان اسم و یا گروه‌های خاص افراد مثل بیکاران، پولدارها، فقرا و غیره رو به انگلیسی یاد میگیریم و همچنین با نحوه قرار گرفتن چند صفت پشت سر هم آشنا خواهیم شد. ترتیب قرار گرفتن صفت‌ها. درس رو با بخش اسپیکینگ شروع می‌کنیم که صفت‌های رایج مربوط به نوجوانان و سالمندان رو در یک فهرست قرار داده و ما با اونها کار خواهیم کرد در این فهرست. و در بخش ریدینگ هم مقاله از تایمز داریم که 2 خبرنگار چهرهشون رو 2 برابر سنشون تغییر میدن تا ببینن کهولت سن چطور هست. گرامر این درس هم در ارتباط با صفته و در انتها هم که یک فعالیت مکالمه داریم. در قسمت بالا یک کوتی هست از ابیگیل ون بورن، US journalist هست. ابیگیل میگه Wisdom doesn't automatically come with old age. Nothing does except wrinkles. Wisdom به معنای عقل و خرد هست و میگه که doesn't automatically come. automatically به معنای خود به خودی هست. منظورش این هست که عقل و خرد به خودی خود با پیر شدن به دست نمیان. یعنی شما فقط اینکه پیر بشید عقل و خرد رو به دست نمیارید. Nothing does. هیچ چیزی اینطور نیست، یعنی هیچ چیزی به خودی خود به وجود نمیاد. except wrinkles. به جز چین و چروک هست که چین و چروک صورت و پوست رو داره میگه wrinkles. البته معنی wrinkle رو در دیکشنری در متن درس چک خواهیم کرد. عنوان درس هم older and wiser هست و قسمت 1 هم که speaking. Look at some adjectives that are commonly used to describe teenagers or elderly people. With a partner, write them in the column where you think they belong. Are the majority of the adjectives positive or negative? خب در این جدول همطور که میبینید یه سری صفت ها رو آورده که رایج هست و برای نوجوانان و کهنسالان استفاده میشه. ممکنه که بعضیشون برای نوجوانان و بعضیشون برای کهنسالان و بعضی هم مشترک باشه. حالا با یه پارتنری هم شما باید این کار رو انجام بدید. ببینید که به کدوم یک از این ستون ها تعلق دارن. پس سوال انتهایش همین هست. Are the majority of adjectives. Majority یعنی اکثریت. Majority. Minority هم اقلیت هست. Minority رو به این شکل می نویسیم M-I-N-O-R-I-T-Y. Minority که میشه اقلیت. خب میخواد بدونه که آیا اکثریت این صفت ها پازیتیو هستن یا نگاتیو. میریم صفت ها رو با هم کار بکنیم. Absent minded رو با هم کار کردیم در درس های گذشته. گفتیم که forgetful هست. Adventurous. بریم ببینیم در دیکشنری. Adventurous استرس روی و. Venture صدای شوا داریم در اینجا. Adventurous. Advent نمیخونیم یا odd نمیخونیم. Adventurous adjective. Not afraid of taking risks or trying new things. اگر کسی از ریسک کردن و تجربه چیزهای جدید در هراس نباشه، نترسه، adventurous هست یعنی ماجراجوه. مثال هم گفته Andy isn't a very adventurous cook.
اندی آشپز خیلی ماجراجویی نیست. Also adventuresome که American English هست. Eager to go to new places and do exciting or dangerous things هست. Adventuresome American English هست و به معنای کسی که مشتاق هست بره جاهای جدید رو ببینه و کارهای خطرناک رو انجام بده و غیره. پس کلا adventurous به معنای ماجراجو، بی‌پروا و بی‌باک هست. Not afraid of taking risks. برمیگردیم به درس. Bad tempered که میدونید good tempered داشتیم، bad tempered داشتیم. good tempered خوشخو و خوشخلق هست. bad tempered بدخلق بوده. clumsy رو چک کنیم. clumsy adjective. comparative clumsier. superlatives هم clumsiest هست. moving or doing things in a careless way, especially so that you drop things, knock into things, etc. وقتی که به یک حالت بی‌دقتی شما راه برید، خصوصا وقتی که وسایل دستتون میفته و یا به چیزی برخورد میکنید و میندازیدش، این میشه clumsy. به عبارتی در فارسی ما میگیم دست و پا چلفت، به یک صفت هست تو حالت comparative و superlativeش هم که در قسمت بالا یاد گرفتیم. یه مثال ببینیم. A clumsy waiter spilled wine all over her new skirt. خب یه خانمی رفته بوده به رستوران و میبینید که یک clumsy waiter یعنی یک ویتر دست و پا چلفت spilled wine. spilled یعنی ریختن مایع به صورت accidentally که روی تمام سکرت جدیدش رو یعنی دامن جدیدش رو واین رو ریخته بود روش. و a clumsy attempt to catch the ball یک تلاشی با دست و پا چلفتی برای گرفتن بال یعنی گرفتن توپ یعنی بیفایده بوده و از روی بی ارزگی بوده. ما حالتهای مختلف دیگه هم هست. adverbش clumsily و clumsiness هم که nounش هست. برمیگردیم به درس. پس clumsy رو گفتیم دست و پا چلفتی. kind که میدونید مهربان. lazy تنبل هست. moody رو ببینیم با هم. moody صورت روی ام هست. مو صدای او کشیده. moody adjective. annoyed or unhappy وقتی که ناراحت باشید. Kate had seemed moody all morning. Kate کل صبح رو ناراحت به نظر می رسید. پریشان به نظر می رسید. Annoyed or unhappy. و نمبر 2 میگه often changing quickly from being in a good temper or being in a bad temper. سینونیمش هم temperamental هست. یه وقتی هم مودی به معنای دمدمی بودن، دمدمی مزاج بودن، اخمو بودن و تند مزاج بودن. temperamental تلفظ سینونیمش هست a moody teenager. یک نوجوانی که مودی هست یعنی دمدمی مزاج، هر لحظه ممکنه عوض بشه، ممکنه good temper بشه، ممکنه هم که bad temper بشه. برمیگردیم به درس. خب پس مودی رو هم که دیدیم. narrow minded رو هم در درس گذشته کار کردیم، یعنی کسی که کوتاه فکر هست، ذهن بسته‌ای داره، open minded نیستش. self centered رو هم کار کردیم، خود محور هست. stubborn رو ببینیم. stubborn صدای آ کوتاه. burn برای بریتیش و burn صدای آر تلفظ میشه. برای امریکن adjective یه صفتی برای یه فرد به کار برده میشه. stubborn. determined not to change your mind even when people think you are being unreasonable. وقتایی که خیلی غیر منطقی بشه فردی و دیگران همین متوجه بشن ولی اون فرد نخواد determined باشه که change his mind نکنه، یعنی مصمم باشه که ایدهش رو عوض نکنه، اون فرد اون لحظه stubborn میشه. stubborn به معنای خیره، لجوج و یا کله شق هم میتونیم بگیم. و یه مثال میبینیم میگه why are you so stubborn. عصبانی شده از دستش و میگه why are you so stubborn. چقدر کله شقی، چقدر خیره‌ای، چقدر لجوجی. خب I've got a very stubborn streak, a tendency to be stubborn. streak اینجا به معنای رگه هست. یه رگه بدخلقی دارم، یه رگه لجوجی دارم. I've got a very stubborn streak یعنی tendency، تمایل به stubborn بودن دارم. streak به این معنا هست. خب ادامه هم که مثالهای دیگه هست میتونید کار بکنید. میریم به ادامه درسمون. پس stubborn شد کله شق و لجوج، کسی که فکرشو نمیخواد عوض کنه. enthusiastic اپوزیتش هست که به معنای مشتاق هست. زیستک یادتون باشه به این شکل زیستک تلفظش هست. unenthusiastic یعنی کسی که بیمیل و علاقه هست. enthusiastic showing a lot of excitement about something هست و اپوزیتش unenthusiastic یعنی که هیچ علاقه‌ای به
کارهای پرهیجان و غیره نداشته باشید. مشتاق به کاری نباشید. vulnerable یه صفت خیلی قشنگه، بریم ببینیم. vulnerable صفت رو میبینید تلفظش رو vulnerable. Someone who is vulnerable can be easily harmed or hurt. اپوزیتش invulnerable هست. vulnerable به معنای آسیب پذیر، حساس و ضعیفه. vulnerable صفت خیلی زیباست، کاربردی سطح بالا هم هست. He took advantage of me when I was at my most vulnerable. He took advantage of me یعنی از من سوء استفاده کرد یا از من بهره زیادی برد وقتی که I was at my most vulnerable، وقتی که در آسیب پذیرترین حالتم بودم. مثال بعدی هم میگه We work mainly with the elderly and other vulnerable groups. ما اصولاً با elderly که در درس هم امروز خواهیم خوند، the elderly یعنی با کهنسالان و دیگر گروه های آسیب پذیر یا حساس یا ضعیف کار میکنیم. Be vulnerable to something داریم و برای مکان هم a place, thing or idea that is vulnerable is easy to attack or criticize. invulnerable اینجا دوباره بازم اپوزیتش هست. یه مثال آورده The fort was vulnerable to attack from the north. فورت همین قلعه ها، کسل ها هستن که در گذشته در اونها زندگی میکردن و سربازان از اونها نگهبانی میدادن. The fort was vulnerable. قلعه از سمت شمال برای حمله خیلی ضعیف و آسیب پذیر بود. خب از vulnerable میگذریم. اینجا adverb و قسمت های دیگه کلمش هست، ناونش هم هست، میتونید چک بفرمایید. پس vulnerable به معنای آسیب پذیر و حساس و ضعیفه. برمیگردیم به درس. و weak که میدونید ضعیف هست. wise رو هم که میدونید یعنی خردمند و دانشمند و باهوش و کسی که عقل داره هست، sensible هست. خب اینها رو باید زیر این ستون ها قرار بدید، زیر ستون teenagers و elderly people. elderly people همون old people هستن که کلمه بهتری برای old people هست و معنای کهنسالان هست. ممکنه که به نظر شما به وقت absent minded برای teenagers هم باشه و یا ممکنه که برای elderly people باشه و یا اینکه فقط برای elderly people باشه، این forgetful باشن. Some elderly people may be adventurous and teenagers are mainly adventurous. Bad-tempered, good-tempered, clumsy, kind, whatever you want, you can put these adjectives under the right column. و میریم قسمت بعد ببینیم که موضوع بعدی رو در نوت چه چیزی برامون گذاشته. در نوت میگه old or elderly. Old and elderly mean the same thing, but elderly is only used for people and is more polite. Old و elderly هر دوتاشون به یه معنا هستن، اما میدونید که elderly رو فقط برای انسان ها به کار میبریم و کلمه مؤدبانه تری هست، واژه مؤدبانه تری هست برای گفتن اینکه فردی پیر شده. خب old رو میدونید مثل هر چیزی، هر وسیله میتونه old باشه. یک کار میتونه old باشه. An old car for example, an old house. اما elderly رو فقط برای فرد به کار میبرید که به معنای کهنسال و پیر هست. خب میریم قسمت پایین. Part B. In pairs or small groups, discuss the questions. به صورت جفتی یا به صورت گروهی سوالات رو بیایید مورد بحث قرار بدید. یادتون باشه discuss رو نگید discuss about، فقط discuss the questions. ما نمیگیم we discussed about the question or the problem، چون در فارسی میگیم ما درباره چیزی بحث کردیم، اما در انگلیسی discuss با about نمیاد. خب ببینید number 1 چی هست. Do you think the adjectives in A که قسمت بالا هست truly describe most teenagers and elderly people or do you think these are stereotypes؟ خب فکر میکنید صفت‌هایی که در قسمت بالا اومده آیا واقعاً اغلب تینیجرها و elderly people ها رو میاد توصیف میکنه و یا اینکه اصلا فکر میکنید اینا stereotypes هستن؟ stereotypes رو در کتاب قبلی کار کردیم، گفتیم کلیشه هست. یعنی در واقع اینها چیزهایی که برای ما عادت شده و برای ما جا افتاده که for example elderly people are absent-minded or they are bad-tempered or they can be moody. اینو میتونید بحث بکنید. In what way could these stereotypes be damaging؟ این stereotype بودن یا کلیشه بودن به چه شکلی میتونه damaging باشه، یعنی مضر باشه. For example, if you say that old people or elderly are moody, this is not good to say this adjective for the elderly. Or they are lazy, you cannot say that they are lazy because they are old.
You cannot work. You cannot call them lazy. Number 3, do you know people in these two age groups who A. conform to the stereotypes, B. don't conform to the stereotypes, and how? خب کسانی رو میشناسید که در این دو گروه که conform to the stereotypes. conform به معنای سازگار بودن یا پیروی کردن و مطابق بودن هست. اینجا یعنی که با این stereotype ها، یعنی با این کلیشه ها هماهنگ باشه. یا کسانی هستن که در این کلیشه ها قرار بگیرن و یا اینکه در این کلیشه ها قرار نمیگیرن. به چه شکلی؟ اینها رو باید بیایید بحث بکنید و از خودتون بیایید بسازید، جمله سازی کنید، در مورد این موضوع صحبت کنید. خب بریم قسمت بعد. Part 2, reading. Look at the photos of Nick, Sydney and Caroline Bell. What do you think has been done to them and why? خب تصویر پایین رو میبینید که تصویری هست از دو فرد هست که گفتیم در قسمت اول 2 نفر ژورنالیستی هستن که سنشون رو 2 برابر کردن، البته با میکاپ و غیره، که ببینن چه اثری داره این کار و چه احساسی داره. پاسخ رو هم ببینیم. خب پاسخ این قسمت رو با هم میبینیم. Caroline Bell and Nick Sydney have been made to look old. Have been made یعنی اینها رو ساختن به این شکل to look old که پیر به نظر برسن so that they could experience life as an old person for 1 month. به عنوان یک فرد پیر که میتونن زندگی رو بیان تجربه بکنن. خب قسمت B رو هم ببینیم. Read the first paragraph of the article once and check your answer. Look at the highlighted phrases related to the body with a partner. Say what you think they mean. خب این کار رو کلا مثل همیشه انجام میدیم. کل متن رو میخونیم، هایلایت شده ها رو توضیح میدیم، کلمات جدیدی هم اگر داشته باشیم میریم به دیکشنری مراجعه میکنیم و کار خواهیم کرد. اما عنوان رو هم که trading ages گذاشته، یعنی البته trading خودش ببینیم معنیش چی هست. trading یعنی changing or exchanging. اینجا به معنای مبادله سن هست، میخواد سن جوانی رو با سن پیری مبادله بکنه، جابجا بکنه. بریم به متن. For a BBC documentary, 29-year-old Caroline Bell and 32-year-old Nikki Sydney experienced what it was like to be old. خب کارولین بل 29 ساله 29-year-old گفتیم صفت هست، برای همین نمیگیم 29 years old. 29 ساله و 32-year-old نیکی سیدنی اومدن برای BBC TV یه داکیومنتری رو اجرا کردن. داکیومنتری یه برنامه مستندی هست که در اون experienced what it was like to be old. اومدن تجربه کنن ببینن که پیر شدن یا پیر بودن چه احساسی داره. خب بریم به متن. It took 5 hours every morning to make Caroline and Nick look like elderly people in their 70s. خب 5 ساعت طول میکشید هر روز صبح که بخوان کارولین و نیک رو شبیه elderly people بکنن که در 70sشون هستن، یعنی در دهه 70شون هستن. They were given synthetic wrinkled skin. Synthetic به چه معنی هست؟ بریم چک کنیم در دیکشنری. Synthetic stress روی synthetic adjective هست. Produced by combining different artificial substances rather than being naturally produced. اگر چیزی با ترکیب artificial substances، با ترکیب مواد مصنوعی مختلفی به وجود بیاد تا اینکه بخواد به صورت طبیعی تولید بشه، synthetic هست، یعنی artificial هست، ترکیبیه، از مواد مصنوعی به وجود اومده. is not natural. For example, synthetic chemicals، مواد شیمیایی مصنوعی، واقعی نیستن، مثل عطرها، مثل اسانس هایی که در غذاها میریزن. synthetic fibers, materials, fabrics و غیره، مثل پارچه ها و غیره که از صفت synthetic استفاده کردن. ادوربش هم که synthetically هست، خالی نخونیم این رو، synthetically. برمیگردیم به درس. پس they were given synthetic wrinkled skin. به اونها چه پوست هایی داده بودن؟ پوست های مصنوعی که wrinkled رو ببینیم. قبل از اینکه wrinkled رو به عنوان صفت ببینیم، خود wrinkle رو ببینیم به عنوان noun. Wrinkles are lines on your face and skin that you get when you are old. وقتی که مسن میشید، پیر میشید، یه سری خط و خطوطی روی صورتتون، روی پوستتون به وجود میاد. اون رو میگیم wrinkle به معنای چین و چروک هست. Her face was a mass of wrinkles. صورتش یک مجموعه یا توده از
چین و چروک بود، پر از چین و چروک بود. و در قسمت 2 هم میگه small untidy fold in a piece of clothing or paper و سینونیمش رو کریس گذاشته. چین و چروکی که روی کاغذ هم بیفته، روی لباس هم بیفته رو هم wrinkle میگیم که کریس بیشتر استفاده میشه. این کریس رو در ماشین لباسشویی هم میتونید آنتی کریس هست، اگر دستگاهی داشته باشه که اون دستگاه بتونه ضد چروک باشه، یعنی لباساتون چروک نندازه، از کلمه کریس اونجا استفاده میشه. Iron out the wrinkles در شماره 3 آورده to solve the small problems in something. وقتی iron out میکنید wrinkles رو، iron که میدونید به معنای اتو هست، یعنی مشکلات رو برطرف میکنید. چرا؟ چون wrinkles رو iron outش کردید، یعنی صافش کردید، مشکلات رو برطرف کردید. و یه مثال دیگه هم her thin wrinkly face رو آورده. wrinkly رو adjective میدونیم اینجا. wrinkly قید نیست، دقت داشته باشید. صورت ظریف و پرچین و چروکش. خب میریم wrinkled رو هم ببینیم. wrinkled adjective skin or cloth that is wrinkled has small lines or folds in it که به همون معنا هست. اگر پوست یا پارچه wrinkled بشه، خط و خطوط یا تا شدگی های روی خودش داره. fold به این معنا هست. و مثال هم آورده her wrinkled old face، صورت پیر پرچین و چروکش یا چین و چروک دارش. میریم به متن درس. پس they were given synthetic wrinkled skin، پوست مصنوعی چین و چروک دار بهشون داده بودن. false teeth، false رو هم ببینیم. false به معنای not real but intended to seem real and deceive people. false یعنی که چیزی غیر واقعی باشه، ساختگی باشه، مصنوعی باشه، not real but intended to seem real، اما به این منظور درستش کردن که به ظاهر واقعی به نظر برسه. and deceive people، deceive هم یعنی trick کردن، یعنی گول زدن دیگران. البته میتونه همیشه این معنا رو نداشته باشه. حالا مثلا false teeth رو که در متن درس داریم برای گول زدن نیست، اما intended to seem real هست. مثال هم میذاره the drugs were hidden in a suitcase with a false bottom. drugs رو یعنی اون داروها، مواد مخدر رو در یه سوتکیسی جاسازی کرده بودن که یه false bottom داشته، یعنی یه کف ساختگی وجود داشته بود، یعنی زیر اون کف یک جاسازی کرده بودن. خب معنای دومش رو هم که آورده artificial، مصنوعی هست. بیشتر ما با این کار داریم. false teeth، hair، eyelashes که استفاده میشه این روز، دندانهای مصنوعی، موی مصنوعی و مژه‌های مصنوعی eyelashes با کلمه false میان، هماهنگ هستن. بریم به ادامه درس. falsies and gray wigs. gray در امریکن با A نوشته میشه، در بریتیش با E نوشته میشه. gray به معنای رنگ خاکستری هست. wig رو هم با هم بریم سریع ببینیم و برگردیم. wig as you can see is artificial hair that you wear on your head. خب wig موی مصنوعی هست. artificial رو امروز خیلی کار کردیم. synthetic گفتیم واقعی نیست، از مواد مصنوعی استفاده شده. پس موی مصنوعی هست، false هست that you wear on your head. تصویرش رو هم که دارید میبینید. پس به کلاهگیس میگیم wig. تلفظ دقت داشته باشید. wig نمیخونیم، ای کشیده نیست. wig. برمیگردیم به درس. Gray wigs، کلاهگیس های خاکستری هم بهشون داده بودن. They also wore bodysuits to make them look fatter and contact lenses to make their eyes look older. wore گذشته فعل wear هست، پوشیده بودن. bodysuits یه سری لباس هایی هست که به شکل بدن هست. to make them look fatter که اونو چاق‌تر نشون بده اونها رو. and contact lenses که میدونید لنز هایی هستن که روی چشم قرار میدن، حالا برای زیبایی یا برای کارهای پزشکی هست. contact یعنی تماس برقرار میکنه اون لنز ها. to make their eyes look older که چشماشون رو هم پیرتر نشون بده. the discomfort of the makeup, the heavy suits and the contact lenses which made their eyesight worse gave them a small taste of the physical problems of old age. discomfort که متضاد comfort هست. comfort رو میشناسید چون comfortable میشناسید. discomfort یعنی ناراحتی، سختی و رنج. ناراحتی میکاپ یا سختی این میکاپ که میدونید آرایش هست. the heavy suits لباسهای سنگینی که پوشیده بودن. and the contact lenses و لنز های چشمی. which made their eyesight worse که این لنز ها eyesightشون رو هم worse کرده بوده، یعنی بیناییشون رو بدتر کرده بوده.
gave them a small taste of. این به معنای اینکه به اونها این حس رو میداد، تازه حس کمی از مشکلات جسمی یک فرد کهنسال یا سن کهولت رو نشون میداد بهشون، یا این تجربه رو بهشون میداد. بریم قسمت پایین. They were also coached to walk and speak like people in their 70s. coach به معنای مربی هست. اینجا they were coached. coach کلمه هست به عنوان verb، یعنی train، یعنی آموزش دیده شدن، آموزش بهشون داده شد. passive هست که چه کاری بکنن. to walk and speak like people in their 70s، که مثل آدمایی که توی دهه 70شون هستن راه برن و صحبت بکنن. then they had to live each day for a month as an old person with a video diary to record their experiences and hidden cameras to record how other people reacted to them. خب بعد از اون اونها باید had to گذشته must هست. had to باید هر روز رو به چه شکلی زندگی میکردن for a month برای مدت 1 ماه as an old person with a video diary. video diary چی هست؟ diary دفتر خاطرات هست. diary رو ببینیم در دیکشنری. diary تلفظ diary و جمعش هم که پلورالش آورده diaries y برداشته میشه به خاطر وجود r که یک کانسوننت هست. مثل همیشه برمیداریم ies میذاریم که جمعش میشه. a book in which you write down the things that happen to you each day. journal هم بهش میگن. خب پس دایری دفتر خاطرات کتابی هست که شما هر روز هر چی که براتون اتفاق میفته اون رو داخلش مینویسید و با فعلش آورده. اینگه kept a diary, wrote a diary during the war years. اینگه kept a diary یعنی wrote a diary، می نوشت. نوشتن خاطرات رو kept a diary، keep a diary میکنیم. هر روز در طول سالهای جنگ خاطراتش رو میاد می نوشت. بعد از دایری میرسیم به ویدیو دایری. خب الان دیگه نیاز نیست که شما بنویسید، خیلی کارها رو دیگه با ویدیو انجام میدید، یا ریکورد، یا اینکه وایستون رو ریکورد میکنید یا تصویرتون رو ریکورد میکنید. ویدیو دایری استرسش هم که در قسمت ویدیو هست، پلورالش هم ویدیو دایریز هست. a record on video of someone's activities during a day or over a period of time. و وقتی که فعالیت یک فرد در طول یک روز یا در طول یک مدتی شما رکورد میکنید یا رکوردی به دست میارید، اون میشه ویدیو دایری، که دفتر خاطرات دیگه نیست. اینجا دفتر خاطرات فیلمی هست، یعنی آرشیوی از فعالیت های فرد هست. مثلا هم آورده the group decided to make a video diary of the cycling trip. یه سفر با دوچرخه میخواستن برن، تصمیم گرفتن که make a video diary بکنن، فیلم برداری بکنن و مستندسازی بکنن کار خودشون رو. بریم ادامه درس. خب with a video diary to record their experiences. record to record ضبط کردن هست. experience کلمه هست دو حالت داره. وقتی که به معنای تجربه هست ما نمیتونیم جمع ببندیم چون countable نیست، ولی وقتی که به معنای خاطرات و سرگذشت و غیره میشه اینجا میشه اون رو جمع بس. پس چه کارهایی رو خاطرات و سرگذشتاشون رو بیان ضبط بکنن، فیلم برداری بکنن. و hidden cameras، hidden camera، hidden بخونیم این رو، دوربین‌های مخفی بودن. to record که ضبط بکنه ببینن که دیگران چطور reacted to them، واکنش نشون میدادن به رفتارها و یا دیدن این افراد که این دو نفر که خودشون رو پیر ساخته بودن. بریم ادامه درس در صفحه بعد. Part C, you are going to read about what happened during the program. Before you read, talk to a partner. خب قرار هست که این برنامه رو این دوستان اجرا بکنن در اون برنامه BBC و میخوان صحبت بکنن. قبل از اون شما ببینید که number 1 رو با دوستتون صحبت بکنید. number 1, number 2, number 3 رو in what way do you think people treated them differently because they appear to be old people. خب به چه شکلی مردم فکر میکنید، چه حدسی میزنید وقتی که اینها خودشون رو پیر کردن، به چه صورتی اونها برخورد شد. number 2, what do you think they learn about what old age is really like. پیر بودن به چه احساسی داره، چه حسی داره. و number 3, how do you think they felt after making the program. بعد از ساخت این برنامه اونها به چه حسی رسیدن. که از پاسخ این سوالات رو هم بعد از اینکه آرتیکل رو با هم خوندیم و چک کردیم میبینیم. Afterward, both of them described the invisibility of being old. Afterward، کلمه afterward رو بریم ببینیم در دیکشنری.
afterwards آوردیم اینجا در دیکشنری به خاطر اینکه دیکشنری لانگمن هست و بریتیش بیس هست. afterwards و یا afterwards بریتیش امریکن هم این رو میتونه تلفظ بکنه. afterward بیشتر امریکن هست. afterward adverb قیده، یعنی after an event or time that has already been mentioned. afterward به معنای سپس، بعدن، بعد از اون هست، یعنی بعد از زمانی که تا حالا گفته شد. Charles arrived shortly afterwards. چارلز کمی بعد رسید. و مثال های دیگه هم آورده days, weeks, etc. afterwards. مثال های دیگه رو هم میتونید چک بفرمایید. برمیگردیم به درس. پس afterward رو گفتیم به معنای سپس یا بعد از اون. هر دوی آنها توصیف کردند the invisibility. visible یعنی قابل دیدن، visibility و invisibility. invisibility منفیش میکنه، یعنی نامرئی بودن being old رو میان توصیف میکنن، یعنی وقتی که old میشی اصلا کسی دیگه شما رو نمیبینه. Caroline was astonished to be ignored by some workmen who only hours before had been whistling at her when she had been an attractive young woman. خب Caroline was astonished. astonished رو بریم چک بکنیم در دیکشنری. astonish فعل astonished to surprise someone very much. amaze سینونیمش میشه. astonish به معنای وقتی متحیر بشید، مبهوت بشید. to surprise someone very much متحیر شدن هست. her reply astonished me. astonished me تلفظ دقت داشته باشید. پاسخ اون منو متحیر کرد. it astonished him that she had changed so little. اصلا اون خیلی تعجب کرد که اون خانم خیلی کم تغییر کرده بود یا تغییری بسیار کمی داشته. پس astonished به معنای amazed و یا very surprised هست، به معنای متحیر یا مبهوت شدن. ادامه درس رو میریم. was astonished to be ignored. to be ignored یعنی نادیده گرفته شدن. از اینکه نادیده گرفته شد متحیر شده بود، از اینکه محلی بهش نمیذاشتن. to be ignored by some workmen. workmen به کارگر میگیم. somebody who does physical work such as building or repairing or things like this. پس workmen به کسانی میگیم که کارهای عملی انجام میدن، یعنی کارگری میکنن، که اونها هم حتی تحویلشون نمیگرفتن. who داره با ضمیر موصولی داره workmen ها رو داره توصیف میکنه که فقط چند ساعت قبل had been whistling at her داشتن براش سوت میزدن. whistle رو بریم ببینیم. whistle verb هست. whistle تی رو تلفظ نمی کنیم، silent letter میشه. whistle to make a high or musical sound by blowing air out through your lips. وقتی که از طریق لبتون با بیرون دادن هوای صدای بلندی رو تولید بکنید، مثل سوت میشه whistle. Adam whistled happily on his way to work. آدم که داشته سر کار میرفته تو راهش همینطور با خوشحالی سوت میزده. whistle گذشته whistled. whistle to somebody, whistle at somebody. این دو تا هم دقت داشته باشید. وقتی whistle to somebody میکنید whistle to get someone's attention. سوت میزنید توجهش رو جلب بکنید. For example, Dad whistled to us come home for dinner. پدرمون سوت زد که بیایم بریم برای شام. و whistle at somebody, whistle to let someone know that you think they are attractive. وقتی whistle at میکنی یعنی برای کسی سوت میکشی. این کارو معمولا در این فرهنگ هست که میگن مردان معمولا whistle میکنن که بگن اون خانومی که داشته از جرأت میشده خیلی جذاب هست، برای اون خانم این سوت رو میزنن. خب use a whistle هم intransitive to make a high sound by blowing into a whistle. خود whistle هم همون سوته هست، یعنی دستگاه سوت هم whistle گفته میشه که referee اون رو داره. referee رو در کتاب قبل کار که به معنای داور. The referee whistled and the game began. داور سوت رو زد و بازی شروع شد. خب whistle رو که گفتیم، whistle at رو هم گفتیم و wolf whistle رو هم ببینیم با هم. wolf whistle a way of whistling that men sometimes use to show that they think a woman is attractive. وقتی که مردان یه خانومی رو میبینن که داره رد میشه یه صدای سوتی رو تولید میکنن و به اون خانم حالا یا میخوان حالا نشون بدن که جذاب هست و یا اینکه ازش خوششون اومده، با این صدا یا تولید این صدا توجه اون خانم رو به خودشون جلب میکنن و به اون ما میگیم wolf whistle یا صدای سوتی هست. خب نمونه ای از فایل صوتی wolf whistle رو هم از اینترنت براتون دانلود کردم. ممکنه که کیفیتش کمی پایین باشه اما به شنیدنش میارزه و اینکه یاد بگیریم این صدا رو.
خب میریم ادامه درس. ساعت پیش داشتن براش سوت میزنن، whistling at، همین whistling atی که الان گفتیم، داشتن براش سوت میزنن. when she had been an attractive young woman، وقتی که یه خانم جذاب جوان بود براش سوت میزنن. Nick said I learned that how people treat you depends on what you look like. نیک گفت که من یاد گرفتم که نحوه برخورد یا رفتار مردم با شما، treat به معنی برخورد کردن و رفتار کردن هست. در قسمت پزشکی گفتیم که مدیکال ترم داشتیم، اونجا گفتیم که treat یعنی درمان کردن، اینجا یعنی برخورد کردن و رفتار کردن. متوجه شدم که رفتار مردم با شما بستگی depends on داره به این که what you look like، شما شبیه چی هستی، جوان، پیر، rich, poor or what. On one occasion, a bus driver treated him very rudely when he tried to pay his fare with a large bill. On one occasion, یه بار یک راننده اتوبوس treated him که گفتیم باش به این شکل رفتار کرد. Very rudely. rude یعنی گستاخ. rudely حالت adverb هست. با خیلی گستاخانه باش برخورد کرد وقتی که اون میخواست to pay his fare. fare به کرایه تاکسی، کرایه اتوبوس غیره میگیم fare، price نمیگیم. For example, bus fare or taxi fare. How much is the taxi fare or how much is the bus fare? With a large bill، وقتی خواستش با یه اسکناس درشت. bill در امریکن لحاظ مانی به پول اسکناس گفته میشه. همین رو ما در بریتیش نوت میگیم، NOTE. خب وقتی خواست با یه پول درشتی کرایه رو بده، اون راننده خیلی گستاخانه باش برخورد کرد و ادامه داد I was amazed. amazed در بالا گفتیم سرنیمش چی میشه؟ astonished، متحیر شدم، مبهوت شدم اصلا. He wouldn't have talked like that to my young self. اون با من جوان خود من هیچ وقت اینطوری صحبت نمی کرد. یعنی اگر من my young self، اگر خودم جوان خودم بودم و اون حالت جوانی رو داشتم، با من اینطوری صحبت نمی کرد. ساختار wouldn't have talked، wouldn't have talked، shouldn't have talked، اینها به این معنا هست یعنی این کار رو نمی کرد ولی انجام داد. You shouldn't have talked like that. شما نباید اینطوری صحبت می‌کردی اما این کار کردی. But you did. پس این ساختار رو هم داشته باشین عزیز گرامی. Nick was also nearly robbed when he was taking money out of an ATM. نیک هم که وقتی رفت از یه دستگاه ATM پول بکشه تقریبا نزدیک بود که مورد سرقت قرار بگیره. It was nearly robbed. خب بریم ادامه درس. There is a point in the documentary when Caroline breaks down and cries. یه نقطه هم هست توی این فیلم مستند، یعنی در یک زمانی در این فیلم مستند کارولین breaks down میکنه. break down رو بریم ببینیم. To be unable to stop yourself crying, especially in public. وقتی نتونی خودتو کنترل بکنی در یک جمعی و یه دفعه بغضت بترکه و گریه کنی. To be unable to stop yourself crying, especially in public. You broke down and cried. اون یه دفعه بغضش ترکید و گریه کرد. She broke down in tears when she heard the news. وقتی که خبر رو شنید ناگهان گریه رو شروع کرد و یا اشکش در اومد. برمیگردیم به درس. So Caroline breaks down and cries. یه دفعه کنترل خودش از دست میده و گریه میکنه. It comes at the end of a day out with her two new senior citizen friends, Betty and Sylvia, who she met at a community center. خب این موضوع برای زمانی هست که در پایان یه روزی هست که کارولین با دو تا از سینیر سیتیزن فرندزش که دوستان جدید سینیر سیتیزن بودن. خود سینیر سیتیزن رو بریم ببینیم در دیکشنری. سینیر سیتیزن رو به کسی میگیم که is over 60 years old or who is retired. So someone who is over 60 years old or who is retired is called senior citizen. به شهروندان سالخورده یا بازنشسته میگیم senior citizen. senior بالا هست، بالا رو نشون میده، چیزی که over هست. خب با دو تا دوستای جدید سینیر سیتیزنش که شهروندان سالخورده و بازنشسته بودن به نام بتی و سیلویا بودن. who she met at a community center و who ضمیر موصولی آورده و میخواد اونها رو معرفی بکنه که اونها رو در یک community center که به معنای فرهنگ سرا هست ملاقات کرده بود. این مسئله وجود میاد. It is partly because she feels guilty that she is tricking them, but mainly because she realizes that they are individuals and not just members of what she had previously thought of as the elderly.
بخشش به خاطر این هست it is partly because she feels guilty. احساس گناهکار بودن میکنه. guilty در کتاب گذشته کار کردیم. احساس گناه میکنه. she feels guilty that she is tricking them or deceiving them. در واژه قبل کلمه deceive رو آوردیم و سینونیمش trick رو گفتیم که داره اونها رو گول میزنه. but به خاطر اینکه لباس مبدل پوشیده و خودش رو پیر کرده. but mainly because اما بیشتر یا عمدتاً because به خاطر این بوده که she realizes متوجه میشه که دقت داشته باشید کلمه realize رو realize بخونیم. قسمت آخر سرسون نذارین. realizes متوجه میشه که اونها برای خودشون انسانهای مجزایی هستن، افراد individuals هستن، فرد هستن برای خودشون and not just members of و نه فقط اعضای what she previously thought of as the elderly از گروهی که اون تو ذهن خودش برای خودش درست کرده بود که کهنسالان هستن، یعنی یک گروه جدا از جامعه هستن. they were talking about real thing and I felt unqualified. اونا داشتن در مورد چیزهای واقعی صحبت میکردن and I felt unqualified و من این احساس کردم که اصلا فاقد صلاحیت لازم هستم، یعنی شرایط لازم رو ندارم که اصلا من باشون بتونم صحبت بکنم. unqualified رو دقت داشته باشید با disqualified اشتباه نگیرید. یعنی وقتی خواستید unqualified رو بنویسید disqualified رو ننویسید و یا disqualified رو به جاش unqualified ننویسید. unqualified رو تعریف میکنیم disqualified رو هم تعریف میکنیم. unqualified اصلا اولا qualified یعنی صلاحیت داشتن. unqualified یعنی فاقد صلاحیت یا شرایط لازم بودن. وقتی کسی disqualified میشه dis یعنی ازش گرفته میشه، یعنی سلب صلاحیت شده یا مردود شده. پس I felt unqualified. I didn't have that life experience. من اون تجربه زندگی که اینها داشتن رو نداشتم. They had been through so much. They had been through so much. یعنی to be through so much یعنی اونها با هم تجارب یا خاطرات زیادی داشتن. تجارب زیادی داشتن. سرگذشت و گذشته زیادی رو با هم داشتن. It made me realize how ignorant I was. من متوجه شدم یا این باعث شد که متوجه بشم که چقدر من ignorant بودم، چقدر ناآگاه بودم، چقدر جاهل و نادان بودم. How ignorant I was. It was as if I was seeing the young people inside them. انگاری که داشتم انسانهای جوان درونشون رو من میدیدم. Before I would have just seen the wrinkles. قبلش من فقط wrinkles رو میدیدم. wrinkle رو در بالا گفتیم، فقط چین و چروک رو در اونها دیده بودم. بریم قسمت پایین. At the start of the documentary, Caroline had said that old people scared her and that in spite of loving her 86-year-old grandmother who lives in a retirement home, she had found it hard to visit her. در شروع داکیومنتری، در شروع این برنامه مستند، کارولین گفته بود had said past perfect که old people or elderly scared her میترسوندنش، یعنی این از اونها وحشت داشتن. در اینکه in spite of علا رغم in spite of سه قسمت هست، کسانی که فایل صوتی گوش میکنن in spite of علا رغم loving علا رغم اینکه عاشق مادر بزرگ 86 ساله خودش بود who lives دوباره ضمیر موصولی میاره و بخواد اطلاعات بیشتری بده که در یک retirement home زندگی میکنه، یعنی در خانه سالمندان the old people's home زندگی میکنه. she had found it hard to visit her. برای سخت بود که بره به ملاقاتش. both she and Nick found making the program life-changing. برای اون و نیک این program life-changing بود. زندگیشون رو تغییر داد. life-changing. Nick said, I'd never thought about getting old before. نیک گفت که هرگز به پیر شدن فکر نکرده بودم. I had never thought about getting old. Caroline said, the whole experience of living as an old person helped me to understand them far better and also to understand myself. کل این تجربه زندگی به عنوان یک فرد پیر یا یک کهنسال به من کمک کرد که اونها رو خیلی بیشتر درک بکنم و همچنین خودم رو درک بکنم. And also to understand myself. One of the things that surprised me most was how important relationships still were to elderly people. یکی از چیزهایی که منو متعجب کرده surprise me most بیشتر از همه منو متعجب کرده این بود که چقدر ارتباطات
هنوز برای این افراد پیر یا کهنسال مهم بوده. I was shocked by the fact that older people could still have their hearts broken. خیلی متعجب شده بودم، خیلی شاک یا متحیر شده بودم که با این حقیقت که کهنسالان هنوز هم قلبشون شکسته میشد. After a while I felt like one of them. بعد از مدت کمی احساس میکردم یکی از اونها هستم. I felt in a way that they were just young people in an old body trying to deal with the problems of old age. احساس میکردم به شکلی که اونها هم they were just young people. اونها هم آدمای جوانی بودن در old body، در یک بدن پیر و یا یک کالبد پیر. trying to deal که handle هست، به معنی هندل کردن، با مشکلات کهنسالی دارن کنار میان یا اونها رو دارن کنترل میکنن. و در ادامه I'm not ready to be 73 but I'm not scared like I was. آماده 73 سالگی نیستم اما مثل قبل دیگه نمیترسم. خب سوال قسمت C رو و D رو که با هم هست در آرتیکل اومده چک میکنیم. In what way do you think people treated them differently because they appeared to be old people? People didn't notice them or were rude to them. اونا توجهی بهشون نمی‌کردن و یا اینکه اگر توجهی هم می‌کردن rude هم بودن. To be rude to somebody. گستاخ هم بودن. What do you think they learned about what old age is really like? چه چیزی یاد گرفتن اینکه پیر بودن به چه شکلی هست؟ They learned that old people are just like young people but with older bodies and with more experience of life. Number 3, how do you think they felt after making the program? They understood old people better and it made them think about getting old themselves. خب پاسخ این قسمت رو کار کردیم. دی هم انجام شد. میریم قسمت مجاور، قسمت E. Read the article again and answer the questions with K for Carolyn, N for Nick or B for both of them. حتما این کار رو خودتون انجام بدید. قبل از اینکه ویدیو رو ملاحظه بفرمایید آرتیکل رو بخونید و به این سوالات پاسخ بدید. علامت گذاری بکنید با مداد و بعد بتونید با هم چک بکنیم. خب سوالا رو با هم چک میکنیم. Number 1. Who found the physical preparation for his or her role very uncomfortable? آماده سازی جسمی برای پیر شدن رو کی براش سخت بوده؟ میگیم for both of them. میتونید B بذارید. Both. Who was given classes on how to move like an elderly person? کی کلاس رفته برای اینکه مثل یک فرد پیر حرکت بکنه یا براش کلاس گذاشته بودن؟ Both of them. B. Number 3. Who was surprised at not being noticed by people who had previously reacted to him or her? Carolyn. که کسی بوده که سورپرایز شده بوده و که میدیده که قبلا مردم بهش توجه میکردن اما بعد از اون دیگه بهش توجه نمیکردن یا واکنش متفاوتی داشتن. Number 4. Who noticed that people were less polite to older people? کی متوجه شد که مردم نسبت به افراد کهنسال کمتر مؤدب هستند؟ Nick. N میذارید برای Nick. Number 5. Who found that playing the role of an older person made him or her more emotional? Carolyn. کسی که بیشتر تحت تاثیر قرار گرفت و احساساتی تر شد Carolyn بوده. Who realized that old people were very different from what he or she had previously imagined? کی متوجه شد که کهنسالان خیلی متفاوت از اون چیزی که اون قبلا تصورشون میکرد بودن؟ که پاسخ کارولین هست. کی میذارید. Number 7. Used to be frightened of old people. کی بوده که از کهنسالان میترسیده، یعنی ازشون وحشت داشته، دوری میکرده؟ کارولین. و Number 8. Who had never worried about what it would be like to be old? Nick. کسی که هیچ وقت نگرانی نبوده که پیر شدن به چه صورتی خواهد بود. Who had never worried. ساختار past perfect هست. و Number 9. Who hadn't expected love and friendship to be so important to old people. کسی که هیچ وقت انتظار این رو نداشتش که friendship یعنی دوستی و love یعنی عشق برای کهنسالان هم اینقدر مهم باشه. هیچ وقت این رو انتظارش نداشته. جوابش کارولین هست. کی میذارید. و ما میریم قسمت F.
Now look at the highlighted verb phrases and match them with their meaning. یه سری فعلای عبارتی در متن اومده که هایلایت شده هستن، معانیشون رو در این قسمت آورده، با هم مچ میکنیم. Be prepared is number 5. Be prepared is number 5. Be prepared means I'm not ready. Behave towards you. Behave towards you یعنی با شما برخورد کردن، رفتار کردن رو number 1 هست که گفتیم treat you. number 1. Experienced. Experienced number 3 هست. Been through. Been through. یعنی قسمت میگه they had been through so much یعنی خیلی تجربه داشتن. Experienced. Loses control of his or her feelings میتونه جایگزین number 2 باشه که breaks down هست. گفتیم که کنترلش از دست میده و شروع به گریه میکنه. Solve a problem or do a task. number 4 هست که به معنای deal with هست، حل کردن یه مشکل یا مسئله و یا انجام کاری هست. To deal with something, to handle something هست. و G سوالی است که باید پاسخ بدید. How much contact do you usually have with elderly people? How often اتون میتونید بگید. For example, I visit my grandparents, or I go to retirement house, for example, twice a month, twice a year, or once a year. Do you think that they are treated well in your country? آیا به نظر شما با کهنسالان رفتار خوبی میشه یا نه؟ اینها رو میتونید بحث بکنید و صحبت کنید. میریم قسمت 3 grammar. Using adjectives as nouns, adjective order. خب adjective رو به عنوان اسم بخوایم استفاده کنیم و adjective order رو ترتیب قرار گرفتن صفت‌ها رو هم در قسمت grammar کار بکنیم. Look at the sentences in 1 and 2 below and decide if you think they are right or wrong. Compare with a partner and say why you think the ones with crosses are wrong or with X's are wrong. خب این کار رو بیایید انجام بدید. اگر تنها هم هستید پاسخ‌ها رو بدید حتما و بگید که چرا پاسخ‌ها رانگ هستن که این کار رو با هم انجام خواهیم داد. Number 1A. The old have a harder life than the young. The old وقتی میگیم، حالا در متن بخش گرامر کار خواهیم کرد. The old جمع میبندیم با این صفت یعنی کهنسالان، پیرها. Have a harder life زندگی سخت‌تری دارن نسبت به the young یعنی نسبت به جوانان. A پاسخ صحیحی هست و در گزینه B میگه the old people have a harder life than the young people. این پاسخ اشتباه هست. The old people دیگه نیاز نیست بگید. The young people دیگه نیازی نیست بگید. مثل بالا کافی هست. اما وقتی میگیم که old people have a harder life than young people این پاسخ میتونه صحیح باشه یعنی حرف تعریف د دیگه لازم نیست وقتی که شما people رو میارید و یا اینکه the old که میگید کافی هست. پس گزینه های A و C پاسخ های صحیح ما هستن. و اما برای number 2 the man was with a blonde tall Canadian woman. اون مرده با یک خانم مورنگ روشن یا موطلایی بلندقد کانادایی بود. حالا کدومش صحیح هست؟ خب گزینه اول صحیح نیست. بعدا در گرامر هم میگیم که بلاند اول رنگ اومده، بعد سایز اومده، بعد ملیت اومده. این اشتباه هست. میریم قسمت B. The man was with a tall Canadian blonde woman. باز این هم میگیم اشتباه هست چون Canadian باید آخر بیاد، نسبت ملیت هست و the man was with a tall blonde Canadian woman میگیم is right به خاطر اینکه سایز و اندازه اول میاد، بعد رنگ میاد، بعد نسبت به صفت ملیت یا اون منشئی که اون فرد یا چیز اومده در انتها میاد. این همشون صفت هستن. خب با انجام این قسمت میریم به page 135 grammar bank to be learn more about using adjectives as nouns and adjective order and practice them. میریم با هم به اون قسمت. سایت مجموعه زبان ایرانی. Grammar bank to be adjectives as nouns, adjective order. خب قسمت اول adjectives as nouns رو ببینیم یعنی صفت به عنوان اسم. Number 1. The English are famous for drinking tea. The Chinese invented paper. The Dutch make wonderful cheese. The English یعنی انگلیسی ها. English صفت نسبیه، صفت ملیت هست. The English میشه انگلیسی ها، دیگه به فرد اشاره میکنه، دیگه میشه اسم. Are famous for drinking tea. مشهور هستن به نوشیدن چای. The Chinese چینی ها کاغذ رو اختراع کردن. The Dutch هلندی ها. The Dutch نمیگیم the Dutches
هلندی ها پنیر خیلی عالی میسازن. Number 1 رولش رو ببینیم. You can use the plus some adjective to talk about groups of people. For example, 1. Nationalities that end in CH. Remember, CH, SH, ESE, and SS. For example, the French, the Spanish, the British, the Japanese, the Irish, the Swiss, etc. Not the Czechs. خب میتونید به حرف تعریف د رو با بعضی از صفت‌ها بیارید تا گروه‌هایی از افراد رو معرفی بکنید. برای مثال نشنالیتی‌ها که ملیت هستن، بعضی از این ملیت‌ها با CH تموم میشن مثل داچ، بعضی‌هاشون با SH تموم میشن مثل انگلیش، بعضی‌ها ESE دارن که معمولاً کشورهای شرقی هستن مثل چاینیز، ژاپنیز، تایوانیز، ویتنامیز و غیره، و بعضی‌ها هم SS دارن مثل سوئیس هست. اینها اگه با حرف تعریف د بیان به اون گروه از افراد اشاره میشه و اون ناون ساخته میشه. مثل the French یعنی فرانسوی ها، the Spanish اسپانیایی ها، the British بریتانیایی ها، the Japanese ژاپنی ها، the Irish ایرلندی ها، the Swiss سوئیسی ها و غیره. اما چک رو the Czechs نمیگیم. Not the Czechs یعنی چی؟ یعنی چک که کشور چک هست و میخواید بگید چکی ها، چکسلواکی ها، دیگه اس در انتها نمیذارید، نمیگید the Britishs و یا بگید و به عنوان مثال the Frenchs، اس دیگه در انتها نمیارید. همین the French که میگید یعنی فرانسوی ها. Most other nationality words are nouns and are used in the plural. For example, the Brazilians, the Peruvians, the Turks, the South Koreans, the Argentinians, etc. اغلب دیگر ملیت ها اسم هستن و به همین سادگی با یه پلورال شدن یعنی یه جمع بسته شدن میتونن حالت جمع رو بگیرن، یعنی the Brazilians به این شکل، the Peruvians, the Turks, the South Koreans که پروویا هستن، ترکیه ها هستن، کره جنوبی ها هستن، حالا the North Koreans کره شمالی ها و the Argentinians آرژانتینی ها هستن. به این شکل میتونیم اونها رو جمع هم بکنیم. خب پس قسمت اول رو گفتیم که بعضی از صفت ها میتونن اسم بشن و در قسمت 2 the poor are getting poorer and the rich are getting richer. فقیرها دارن فقیرتر میشن و پولدارا هم دارن پولدارتر میشن. و مثال بعد the government needs to create more jobs for the unemployed. دولت لازم هست که شغل‌های بیشتری رو برای the unemployed ایجاد بکنه، برای بیکاران ایجاد بکنه. Number 2 توضیحشون میگه specific groups in society، گروه‌های خاص در جامعه. For example, the young, the old or the elderly که در این درس یاد گرفتیم. The sick, people who are ill. The blind, the deaf, the homeless, the dead. اینها رو هم میتونیم گروه‌های خاصی رو در یک جامعه هم بسازیم. مثال بالا که the poor گفتیم یعنی فقرا، the rich یعنی اغنیا، پولدارها، the unemployed بیکارها. مثال‌های دیگه اینجا the young جوانان، the old کهنسالان، پیرها، the sick بیماران، the blind نابینایان، the deaf ناشنوایان، the homeless بی خانمان ها و the dead یعنی مردگان یا از دنیا رفته ها. حالا برای همه این گروه ها میتونیم با حرف تعریف د و از این صفت هایی که داریم بتونیم گروه هاشون رو بیایم بسازیم. ادامه میدیم درس رو. To talk about one person, use for example a Japanese woman, a rich man, etc. Not a Japanese, a rich. اگر میخواهید از این ساختار استفاده کنید ولی به یه فرد میخواهید اشاره بکنید، یعنی یه نفر از یک ملیت، یه نفر از همه این گروه ها، باید مشخص کنید. نمیتونید بگید a Japanese، یه ژاپنی مثل فارسی نگید، یه پولدار a rich، a poor، a blind به این شکل نگید. باید حتما اون گروه رو مشخص بکنید. مثلا بگید a Japanese woman یک زن ژاپنی، a Japanese man یک مرد ژاپنی، a rich man یک مرد ثروتمند، a poor man for example یک مرد فقیر و غیره به این شکل. You can also use adjective plus people to talk about a group of people. For example, poor people, homeless people, old people, fat people. همیشه که در تمرین درس هم داشتیم میتونید adjective رو به علاوه people استفاده بکنید که به گروه خاصی از مردم اشاره بکنید. همونطور که گفتیم the poor یعنی فقرا، poor people هم میتونید بگید، اما دیگه نگید the poor people. Homeless people گفتیم the homeless هم میتونیم بگیم.
old people و یا the old. Thai people کسانی هستن که تای هستن، از تایلند هستن. ادامه درس. Adjective order. خب ترتیب قرار گرفتن صفت. میدونید که صفت تعریف کننده اسم هست و برای قرار گرفتنش مکانش گفتیم در انگلیسی قبل از اسم قرار میگیره، اما در بعضی از زبانها مثل زبان فارسی مثل کتاب زیبا وقتی میگیم صفت بعد از اسم قرار میگیره. در انگلیسی خیلی مهم هست که صفتی که ما قبل از اسم قرار میدیم کجا قرار بگیره، چون چند تا صفت ممکنه پشت هم بیان قرار بگیرن. نحوه قرار گرفتنش قانون خاصی داره که اینجا با هم کار میکنیم. We have a charming old house near the lake. یه خونه جذاب قدیمی یا با قدمت بالا در نزدیکی دریاچه داریم. She has long brown hair. موهای بلند قهوه‌ای داره. I bought a beautiful Italian leather belt. من یک کمربند چرمی ایتالیایی زیبا خریدم. تقریبا میشه گفت عکس فارسی هست. You can put more than one adjective before a noun, often two and occasionally three. These adjectives go in a particular order. For example, not an old charming house. به این شکل نمیگیم. حالا در توضیح هم میگیم که چطور اینها قرار میگیرن. Opinion adjectives داریم و descriptive adjectives داریم. دقت داشته باشید. Opinion adjectives صفت‌هایی هستن که بیان نظر و عقیده هستن. یعنی فردی هست. این میتونه به شما بستگی داشته باشه. شما اون رو چطور میبینید؟ اون رو اول میارید. مثلا beautiful بودن برای یه خانم ممکنه خیلی فرق داشته باشه تا یه خانم دیگه. وقتی بگیم چه کسی beautiful هست ازشون بپرسید. وقتی nice رو میپرسیم، charming رو میپرسیم، اینها همه قبل از descriptive adjective قرار میگیرن. یعنی اینا نظرات شخصی ما هستن. beautiful, nice, charming و حالا اگر مثلا kind، اینها هم همینطور. و descriptive adjective داریم. descriptive adjective ها صفت‌های توصیفی هستن. حالا این توصیفی ها قانون و قاعده خاصی دارن. مثلا big, old, round و اینها مشخصه. در لیست پایین که با هم چک میکنیم متوجه خواهید شد. If there is more than one descriptive adjective, they go in this order. پس اول صفت opinion یعنی ایده. مثلا expensive, beautiful, kind, charming, attractive اینا رو میاری. شاید برای من attractive باشه، برای شما attractive نباشه. اول اون صفت رو میاریم، بعد از اون صفت ها رو به این شکل میاریم. size که اندازه هست، age به معنای سنش هست، shape که شکل هست و color که رنگ هست، pattern که الگو میشه، origin یا placeش یعنی از جایی که اومده، مکانش یا حالا ملیتش میتونه باشه، و بعد material میاد و بعد اسمش میاد. material که میدونید ماده اون جنسی که ازش ساخته شده. پس size به عنوان مثال little اندازه، age brand new جدید، shape long حالا میتونه circle یا هر شکل دیگه، color purple بنفش، pattern striped یعنی راه باشه، originش یا placeش فرنچ یا جاپانیز باشه، materialش silk باشه یعنی ابریشم باشه. حالا این noun میتونه هر چیزی باشه، scarf یا کار. برای همه اینا میتونیم توصیف بکنیم. معمولا مشخصه. حالا ممکنه سوال بشه که چطوری ما اینا رو حفظ بکنیم. معمولا صفتی که به اون اسم نزدیکتر هست نزدیکتر به اون اسم قرار میگیره. مثلا اگر بگیم که یه سکارفی داریم، از اینجا بگیم یک شالی داریم که حالا فرانسوی هست و ابریشمی هست، ابریشمی بودنش یعنی جنسش خیلی مهمتر از این که فرانسوی باشه هست. میگیم a French silk scarf، a Japanese silk scarf، این مهمتر هست. و یا striped French silk scarf، stripe بودن خیلی مهم نیست ولی سلکش مهمتره. بعد فرانسوی بودنش بعد stripeش مهم هست. هرچی که مهمتر باشه به خود اون اسم نزدیکتر هست. خب به این ترتیب قسمت گرامر این بخش هم به پایان میرسه. سایت مجموعه زبان ایرانی. اما پارسی answer the questions in pairs or small groups. Do you agree? Why or why not? حتما این قسمت رو اگر تنها هم هستید انجام بدید. بخش سپیکینگتون هست، باید صحبت بکنید با توجه به کلماتی که تا به حال یاد گرفتیم. مطمئن هستم که میتونید در مورد این موضوعات صحبت بکنید که آیا موافق هستید، موافق نیستید، چرا. پاسختون رو هم حتما توضیحی داشته باشید. The elderly are best looked after in retirement homes, not at home. The elderly کهنسالان are best looked after ازشون بیشتر خوب
نگهداری میشه در کجا؟ in retirement homes که در خانه سالمندان هست و نه در خونه. اینو بیاید توضیح بدید اگر پاسختون yes or no هست. Politicians should be at least 40 years old. Younger people don't have enough experience for such a responsible job. سیاستمداران باید حداقل 40 سالشون باشه. آدمای جوان اونقدر تجربه برای اون شغل یا مسئولیت رو ندارن. Society doesn't sufficiently value the wisdom that elderly people have. جامعه به اندازه کافی به عقل و خرد کهنسالان ارزش نمیذاره یا اگر رسمی بگیم ارزش نمینهد. Rich people are usually cheaper than poor people. آدمای پولدار معمولاً cheaper than poor people هستن، از آدمای فقیر چیپتر هستن. حالا این چیپتر میتونه معنای مین باشه، فقیرتر باشه، به این معنا هم میتونه باشه. The government could and should do more for the unemployed. دولت میتونسته و بهتره که کار بیشتری رو برای unemployed، the unemployed یعنی بیکاران انجام بده. The government could and should. The homeless should be allowed to live rent-free in empty apartment buildings and houses. The homeless رو در درس گذشته کار کردیم. کسانی که بی خانمان هستن، خانه به دوش هستن و should be بهتره که بهشون اجازه داده بشه. should be allowed که در خونه های یا آپارتمان های خالی rent free یعنی بدون اجاره without rent، ساختمون هایی که به این شکل هستن یا خونه هایی که به این شکل هستن بتونن زندگی کنن. اینها رو باید خودتون با تجارب خودتون و کلمات خودتون جمله سازی کنید، به بحث بذارید. اگر با دوستتون به بحث بذارید که بسیار خوب خواهد شد. خب یونت 2B در اینجا به پایان میرسه. برای تک تک شما عزیزان آرزوی موفقیت و سلامتی روز افزون دارم. به نام خدا. یونت 2 پارت B پیج 20. در نیمه دوم بخش B که همین قسمت هست به یک لیسنینگ گوش میکنیم که در ارتباط با پوشش مردان و زنان هست. تمرکز لغات یا وکبمون بر روی مد، لباس و پوشاک هست و تلفظم در ارتباط با صداهای مصوت کوتاه و بلند و مرکبه. سپیکینگ هم مربوط به بیان ایده های شما درباره پوشاک و مد هست. و در قسمت رایتینگ این بخش هم یاد میگیریم که یک متن تبلیغاتی رو برای فروش پوشاک، حالا لباس خودتون رو میخواید در سایتی بذارید، چه کار بکنید، چطوری بفروشید، این کار رو با هم انجام میدیم و یاد میگیریم. خب میریم با هم درس رو شروع کنیم. A. Look at the photos. How old do you think these people are? Do you like the way they are dressed? Why or why not? خب پاسخ به این سوالات رو میذاریم. معرفی افراد رو هم میذاریم. ادل و جین فاندا، جوزف گوردن لویت هست و میک جگر که هنرپیشه‌ها و سینگرهای معروفی هستن. در مورد سنشون و غیره اطلاعات خاصی وجود داره که از روی پاسخ میتونید چک بفرمایید. Adele Hass, English singer, songwriter, and musician, was born in 1988. Jane Fonda, American actress, political activist, former fashion model, and fitness instructor, was born in 1937. Joseph Gordon-Levitt, American actor, director, and producer, was born in 1981. Mick Jagger, English musician, singer, lead singer of the Rolling Stones, songwriter, was born in 1943. خب در مورد این افراد اطلاعات کافی رو به دست آوردید و حالا باید بتونید بگید Do you like the way they are dressed؟ در موردش بتونید صحبت کنید. اگر فکر میکنید الان توان پاسخ به این سوال رو ندارید میریم ادامه درس. اگر نه میتونید پاسخ بدید، حتما پاسخ بدید و توضیح بدید why or why not. Part B 145. Listen to a radio program where two fashion journalists are talking about dressing your age. Do they agree that men and women should dress their age? Complete their two fashion rules. خب dressing your age یعنی لباس مناسب سنتون پوشیدن هست. یه فایل صوتی داریم با هم گوش میکنیم. اگر نکته‌ای داشته باشه با هم صحبت میکنیم و بعد باید این قسمت رو پر کنیم. 1.45 Welcome to today's program in our series on age. The topic is clothes, and the question is, do people these days dress their age, and should they? Do people these days dress their age? آیا مردم این روزا لباس مناسب سن خودشون میپوشن؟ And should they؟ و یا اینکه باید این کارو بکنن؟ بهتره که این کارو بکنن؟ Our guests are both fashion journalists with well-known magazines.
فشن جورنالیست هستند مهمانهاشون و with well-known magazines. well-known magazine یعنی که برای مجله های معروفی هم کار میکنن. Hello, Liza and Adrian. Hello. Hi. Let's start with you, Liza. Well, the first thing I'd like to say to all the young people out there is next time you give your grandma a warm cardigan and some slippers for her birthday, If you give your grandma a warm cardigan. cardigan به ژاکت یا پیراهن پشمی بی یقه و آستین بلندی که جلوش دکمه میخوره میگیم cardigan. در قسمت وکب هم این رو کار خواهیم کرد. و slippers هم همین دمپایی ها و یا کفشای روفرشی هستند که معمولا در داخل منزل استفاده میشه. don't be surprised if she asks for the receipt. receipt میدونید که رسید هست. وقتی که از فروشنده شما جنسی رو تحویل میگیرید باید به شما یه رسیدی بده. It's a piece of document or a paper that shows or proves that you bought the thing in that store. رسیت رو تلفظش رو هم دقت داشته باشید و نگارشش حتما. دوستانی که با فایل صوتی گوش میکنن R-E-C-E-I-P-T receipt نوشته میشه اما receipt خونده میشه. Because she'll probably want to go out and exchange them for something more exciting. exchange them for something more exciting. ممکنه که بره تعویضش بکنه با چیز دیگه‌ای که جالبتر و بهتر باشه. So you think these days women in their 60s and 70s dress much younger than they used to? In their 60s and 70s یعنی در دهه‌های 60 و 70شون هستن. Oh, absolutely. Think of women like Sophia Loren, Catherine Deneuve, Helen Mirren, and Jane Fonda. Jane Fonda is in her late 70s and last month جین فاندا خانومی که در تصویر بالا هست is in her late 70s یعنی اواخر دهه 70شه، نزدیک به 80 سالگیش هست. she was on a talk show wearing a leather miniskirt. She looked fabulous. Wearing a leather miniskirt. skirt دامن، miniskirt دامن کوتاه، leather جنسش هست، صفتش هست، یا دامن کوتاه چرمی پوشیده بوده. But of course, it isn't just famous women who are dressing younger. Some recent research says that 9 out of 10 women say they try to dress younger than their age. To dress younger یعنی طوری لباس بپوشی که جوانتر به نظر برسی یا از سن خودت لباسهای جوانتری رو انتخاب بکنی. فرضاً اگر جین فاندا اواخر 70s هست میاد لباسی میپوشه که برای کسانی که تینیج هستن یا در 20s هستن یا 30s هستن میاد میپوشه. Do you think that's true? Well, it depends on your age, of course. A lot of teenage girls try to dress older than they are, maybe to get into parties. But I would say that from 30 onward, most women try to dress younger than they are. But I would say that from 30 onward. Onward به معنای به سمت جلو، به بعد هست. Onward. دقت کنید تلفظش رو دوستان بخونن این رو onward که اشتباه هست. Onward stress روی on هست. means moving forward or continuing. پس از 30 onward یعنی از 30 سالگی به بعد. And do you think there's anything wrong with that? Actually, I think it's not a question of dressing older or younger. It's a question of wearing what suits you. It's a question of wearing what suits you. سوال این نیست. سوال اینه که چه لباسی بپوشیم که بهتون بیاد، مناسبتون باشه. And if you looked good in jeans when you were 15, if you keep your figure, you'll probably look good in them when you're 80. There are a few things that can look a little ridiculous on older women. Ridiculous. Ridiculous رو با هم بریم چک کنیم. Ridiculous. تلفظ رد. صدای د استرس میگیره. ridiculous و یا ridiculous. ادجکتیو صفت علامت OUS در انتها داره. صفت ساز هست این OUS. Very silly or unreasonable. Ridiculous یعنی مضحک خنده‌دار. That's a ridiculous idea. ایده خنده‌داریه، ایده مضحکیه. Don't be ridiculous. انقدر مسخره نباش. I would look ridiculous in a dress like that. من اگه همچین لباسی رو بپوشم مسخره میشم. خب پس ridiculous رو دیدیم. ridiculous verbش هم وجود داره که ridicule هست. یعنی بعد از L شما اگر E بذارید و OUS رو بردارید verbش میشه ridicule. یعنی خندیدن و مسخره کردن هست. Like, let's see, very short shorts, but not many. Very short shorts. Shorts گفتیم مثل pants جمع هست علامت
اس داره چون پیر هست، جفتی هست، دو لنگه هست. very short shorts یعنی شورت کوتاه. So your fashion rule would be Wear whatever you think suits you and makes you feel good. خب رولت میگه چیه؟ میگه wear whatever you think suits you. هر چی که به نظرت برات مناسب هست بهت میاد بپوش و makes you feel good و باعث میشه که احساس خوبی بهت بده. Adrian, what about men? Do you think they also try to look younger than their age? Well, interestingly, in the research Liza mentioned, only 12% of the men who were questioned said they had ever thought about dressing to look younger. Interestingly به معنای جالبه که یا جالبه که بدونید. But actually, I think a lot of them weren't telling the truth. Look at all those middle-aged men you see wearing jeans that are too tight and incredibly bright t-shirts. خب به همه اون middle aged men مردانی که در سن میانسالی هستن نگاه کنید که جینز میپوشن و that are too tight که این جین هاشون هم خیلی تنگ هست. tight این رو در وکاب کار خواهیم کرد و incredibly bright t-shirts و تیشرت های روشن و رنگ روشنی رو استفاده میکنن. You don't approve? You don't approve شما نمیپسندی، قبول نداری. You don't approve. No I don't means I don't approve. No, I don't. Personally, I think that men should take their age into account when they're buying clothes. Personally, I think من شخصا یا به شخصه خودم فکر میکنم که men should take their age into account. باید سنشون رو در نظر بگیرن. You should take your age into account when you're trying or when you're buying clothes. وقتی که میخوای لباس بخری باید سنتون رو در نظر داشته باشید. Do you think that some men actually dress older than their age? Yes, definitely. Some do. Uh-huh. Some men in their 20s look as if they were 20 years older by wearing blazers and khakis, or wearing suits and ties when they don't have to. Some men in their 20s look as if they were 20 years older. بعضی از مردا که در دهه 20 شون هستن با پوشیدن بعضی از لباس‌ها 20 سال مسن‌تر به نظر میرسن. By wearing blazers. blazer ژاکت هایی هست یا همون کاپشن هایی هست که علامت باشگاه یا یه مدرسه خاصی روش هست. معمولا حالا جنس جین میتونه باشه یا هر کاپشنی میتونه باشه اما آرم های بزرگی از نوع باشگاه های خاصی رو داره. و khakis تلفظ اینجا KH که خونده میشه. khakis لباس هایی هستن که از پارچه‌های مثلا پارچه‌های نظامی که الان هم مد هست به این شکل میپوشن. wearing suits and ties when they don't have to. یا وقتی که سوت و تای میپوشن، حالا یه وقتی میبینید که به اون شکل بلیزر میپوشن یا khakis میپوشن، لباس فرم نظامی میپوشن. و یا اینکه وقتایی کت و شلوار و یا کراواتی میذارن که زمانی که اصلا نباید همین کار رو بکنن. They've maybe started their careers and they want their bosses to take them more seriously. Yeah. And a lot of men in their 30s realize that they can't dress like a teenager anymore, but they go to the opposite extreme and they start buying the kind of clothes that their fathers wear. So, what would your fashion rule be for men? Dress for the age you are, not for the age you wish you were. Dress for the age you are. لباسی که میپوشید لباس مناسب سنتون باشه. Not for the age you wish you were. نه برای سنی که آرزو میکردید داشته باشید، یعنی تو اون سن باشید. حالا چه بزرگتر چه کوچکتر منظورش هست. The age you wish you were. Liza and Adrian, thank you very much. خب قسمت انسرش رو هم کار میکنیم. Do they agree? No, they don't agree. Liza says, wear whatever you think suits you. اینجا suits رو قرار میدی. پاسخ رو هم که آوردیم براتون. And makes you feel good. چیزی که باعث میشه حس خوبی بهت بده. و Adrian میگه dress for the age you are, not for the age you wish you were. Part C, listen again and take notes. دوباره گوش کنید و یادداشت کنید. Why do the journalists mention the following? خب این کار رو باید حتما انجام بدید. فایل صوتی رو گوش بکنید و ببینید چه وقتهایی در مورد این موضوعات صحبت میشه و بیاید بتونید بنویسید. Take note. یادداشت بکنید. A warm sweater and slippers. A leather miniskirt. Teenagers. Women who are 30 plus. Very short shorts. و در قسمت ادریان هم میگید men in their 20s who wear blazers and khakis or suits. Men in their
30s. اینها رو باید بیایید بگید که به چه چیزی اشاره کرده. حتما این کار رو انجام بدید، بعد با پاسخ چک بفرمایید. خب پاسخ لایزا رو اول میاریم. A warm cardigan and slippers. چه وقتی اشاره شد؟ If you give your grandma a warm cardigan and some slippers for her birthday, she will probably want to exchange them for something more exciting. A leather miniskirt, Jane Fonda, who is in her late 70s, wore one and looked great or fabulous. Teenagers, they try to dress older than they are, maybe to get into parties. لباسایی رو میپوشن که سنشون بالاتر نشون داده بشه تا بتونن وارد پارتی بشن، چون سن خاصی داره. Women who are 30 plus 30 plus یادتون باشه به این شکل میخونید. زنانی که بالای 30 سال هستن. 30 plus. مثلا نمره A داریم و A plus. A plus یعنی بالاتر از A. Most try to dress younger than they are. اغلبشون این کار میکنن که لباس طوری بپوشن که جوانتر به نظر برسن. Very short shorts. Older women can look a bit ridiculous. Older women can look a bit ridiculous in very short shorts. زنانی که سنشون بالاتر است، مسن‌تر هستن، وقتی که شورت شورتس بپوشن کمی خنده‌دار به نظر میرسن و یا مضحک میشن. خب میریم پاسخ بعدی. Adrian, men in their 20s who wear blazers and khakis or suits, they've maybe started their careers and they want their bosses to take them more seriously. تازه شاید کارشون شروع کردن و میخوان که رؤساشون اونا رو کمی جدی‌تر بگیرن. Men in their 30s, they realize that they can't dress like a teenager anymore. دیگه مثل نوجوانان نمیتونن لباس بپوشن. But they go to the opposite extreme. اینجا V اضافه هست، این رو حذفش بفرمایید. To the opposite extreme و میرن خلاف جهت و buy clothes that their fathers wear و میرن لباسایی رو میپوشن که پدراشون میپوشیدن. Party, who do you agree with most, Liza or Adrian? خب اینجا باید پاسخ بدید که با کدومی که از اینها شما نظرتون موافق هست. به خودتون برمیگرده. میریم قسمت 5 vocabulary. Clothes and fashion. In 2 minutes, write down as many items of clothing or jewelry as you can that you can wear. 1. On your hands and arms, around your neck, on your feet, on your head. خب برای کلمه clothes اول یه نکته رو بگم. دوستان سعی میکنن که این clothes رو به این شکل بخونن. clothes. این اشتباه هست. نیاز نیست که اصلا این فشار رو به خودتون بیایید و بخواید هر دو رو تلفظ کنید. فقط کافیه بگید clothes. clothes به همین شکل قابل درک هست و قابل فهمیدن هست. نیازی نیست بگید clothes. کلا اشتباه میشه. clothes درست هست. clothes and fashion که پوشاک و مد هست. خب ظرف 2 دقیقه باید برای قسمت های از بدن که لیست پایین آورده، یعنی در 4 قسمت پایین، باید بگید که چه چیزهایی رو استفاده میکنید. حالا پوشاک یا جولری که جواهر هست. on your hands and arms, around your neck, on your feet, on your head. پاسخ رو بدید، پاز کنید و تمام که شد بعدا بیایم با هم چک میکنیم. خب possible answers رو داریم. on your hands and arms you wear gloves, rings, a watch, bracelets. On your hands and arms. دقت داشته باشید روی دستاتون. دست یعنی از مچ به پایین. armsتون قسمت کلی دستتون هست، یعنی بدون قسمت کف دست رو اگر حساب بکنید. خب gloves رو داریم که دستکش هست. rings میتونه حلقه باشه، انگشتر باشه. watch که دوباره رو رستتون قرار میگیره، یعنی روی مچ دستتون، رو آرمتون هست. bracelet دوباره رو آرمتون قرار میگیره که علنگو هست یا دستبند هست، میتونیم اسمش رو بذاریم. around your neck a scarf، دور گردنتون شال سکارف میذارید. a tie که کراوات هست. a necklace گردنبند هست و a pendant. حالا pendant به هر چیزی تزئینی آویخته، آویزون که باشه ولی تزئینی باشه ما میگیم pendant، که در فارسی گردنی هم ما میگیم بهش bracelets. pendant. و on your feet رو پاتون shoes, boots, socks, sneakers و ankle bracelets که میشه کفش، بوت و به معنی پوتین و یا همون بوت در فارسی هم میگیم، جوراب و کفش‌های ورزشی سنیکرز و انکل بریسلتس. انکل رو حتما یادتون هست در درس قبلی کار کردیم، مچ پا هست. انکل بریسلتس هم که پابند هست، یه چیزی مثل بریسلت هست و دور پا بسته میشه، خانم‌ها استفاده میکنن. on your head روی سرتون a hat, a cap
و a scarf و یا a head scarf هست. hat رو که میدونید معمولا همین هر نوع کلاهی رو ما میگیم hat. اما کپ معمولا کلاهایی هست که لبه‌دار هست، معمولا سربازها دارن حالا استفاده میکنن، اما الان مد هم هست دارن استفاده میکنن. این کپ میتونه بخشی از یونیفرم هم باشه، اون که لباس نظامی میپوشه به کلاهش دیگه هت گفته نمیشه، میگیم کپ. و سکارف که شال هست و یا هد سکارف که روسری هم میتونیم بهش بگیم. خب این پاسخ این قسمت بود. برای قسمت بعد باید بریم به پیج 153 vocabulary bank clothes and fashion. سایت مجموعه زبان ایرانیان. Okay, we are on page 153 clothes and fashion. پوشاک و مد موضوع درسمون در vocab هست. Describing clothes قسمت اولش هست و در قسمت دوم هم adjectives to describe the way people dress رو داریم و در قسمت 3 هم verb phrases، یعنی همه اینها مربوط به clothes و fashion هست. اما قسمت اول چند بخش داره که میریم قسمت A رو ببینیم. Match the adjectives and pictures. fit یعنی اندازه بودن، مناسب بودن از لحاظ سایز. loose as the first one. loose as number 2. لباسی که گشاد و شل باشه loose هست. tight is number 1. tight یعنی تنگ، سفت و یا محکم نشستن، محکم قرار گرفتن در جایی هم tight میشه. ما برای لباس تنگ رو میگیم tight. پس loose و tight. و قسمت بعد style. hooded یعنی کلاهدار. hood به معنی کلاه هست و توی لباس البته، و hooded یعنی لباس کلاهدار. hooded number 6 هست. long sleeved. sleeve گفتیم آستین هست. long sleeved یعنی آستین بلند. also short sleeved. همچنین آستین کوتاه هم داریم، اما در number 4 ما long sleeved رو داریم میبینیم. number 4 long sleeved. و sleeveless یعنی بدون آستین. less پسوندی هست به معنای هیچی، نداشتن، منفی میکنه. sleeveless که picture number 3 هست. و v-neck یقه 7 رو میگیم v-neck، حالت v داره. neck که میدونید گردن هست. و number 5 v-neck v-shaped neckline هست، v-shaped هست. pattern. حالا الگو طرح لباس ببینیم چه شکلی هست. patterned number 9 هست. الگو داره، طرحدار هست، گل داره. هر کدوم از این طرح‌ها اگر روش داشته باشه، انواع طرح‌ها اگر روش باشه، گل داشته باشه یا درخت باشه یا هر چیزی دیگه رو بهش میگیم pattern که number 9 میشه. و اما plaid، دقت داشته باشید خیلی احتمال میره که دوستان بخوان این رو plaid بخونن. plaid نخونید، plaid هست. plaid number 11. plaid به لباسی میگیم که به این شکل باشه، یعنی که از لحاظ طرحش رنگارنگ باشه، شطرنجی باشه، اشکال مربعی و خطوط عرضی داشته باشه. plaid. همین plaid رو در بریتیش انگلیش tartan میگن. tartan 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 که همین plaid میشه و لباسای چارخونه طرحدار هست به این شکل، پارچه رنگارنگ هست. یه شالی هم هست که رو دوششون میندازن در اسکاتلند، در بعضی از قسمت‌های انگلستان. اون هم تارتن هست که به این شکل پارچه داره، پارچه کلوفتی هم هست. پلاد پس شد در امریکن. و اما plain هم مثل همه چیزها plain به معنای ساده هست. plain ساده. برای دوستانی که گوش میکنن به فایل صوتی plain هست که number 7 میشه. و dotted نقطه ها. تو آدرس ایمیل شنیدید حتما dotted به معنای خالی هست، دایره‌ای، طرح‌های دایره‌ای شکل هست که number 10 میشه. و اما striped شماره 8 هست، number 8 striped. For example, this one is a gray and orange striped t-shirt. striped رو صدای دی رو ببینید در تلفظ pronunciationش اینجا آورده ت. به خاطر وجود پ ما این دی رو باید ت بخونیم. striped و نمیشه هم دی خون، خیلی سخت هست. خواهید تلاش هم بکنید. ببینید که همین دلیل ما این رو ت میخوریم. خب پس striped رو هم که گفتیم number 8 هست. میریم به فایل صوتی هم گوش کنیم. 1.46 Describing clothes. A.
Fit. 2. Loose. 1. Tight. Style. 6. Hooded. 4. Long-sleeved. 3. Sleeveless. 5. V-neck. Pattern. 9. Patterned. 11. Plaid. 7. Plain. 10. Dotted. 8. Striped. اما part C match the phrases and pictures. materials به معنای جنس یا خود پارچه هست که داریم در موردش صحبت میکنیم. cotton undershirt. a cotton undershirt. cotton به معنای پنبه یا نخی هست. تصویر number 4 رو میبینید. number 4 is a cotton undershirt. معمولا این نوع لباس ها که زیر پوشیده میشن undershirt هستن، زیر پیراهن پوشیده میشن، پارچه نخی نرم هستن و به اینها میگیم cotton. و گزینه بعدی ما a denim vest هست که number 9 هست. a denim vest در قسمت پایین قرار گرفته. number 9 vest به معنای جلیقه هست. denim هم به نوع پارچه میگیم که در لباسهای لی مثل جینز استفاده میشه، پارچه های محکم لی هستن. denim vest. a fur collar. a fur collar. fur گفتیم که معنای پوست یا کرک و موی حیوان هست، در تصویر number 5 میبینید. و collar رو هم میبینید. collar یعنی یقه یا یخه که با C-O-L-L-A-R یعنی به همون شکلی که رنگ رو تلفظ میکنید color، این هم یقه هم به همین شکل color تلفظ میشه. اما دقت داشته باشید که دیکتیشنشون یا سپلینگشون متفاوت هست. رنگ C-O-L-O-R هست در امریکن و یقه میشه C-O-L-L-A-R. A fur collar number 5 هست که یقه که از کرک و خز درست شده باشه. و a lace top. تاپ رو در اینجا میبینید که پوشش بالایی هست و لیس هست. لیس یعنی چیزی که از توری درست شده باشه، جنس توری. a lace top. تاپ توری هست. و a linen suit. suit رو در اینجا میبینید number 1. خودش هم پاسخش رو گذاشته. a linen. تلفظ linen. linen نوعی کتان هست که جنس نرمی هم داره و این رو با کاتن اشتباه نگیرید. کتانی که ما میگیم linen رو در فارسی هم به اشتباه لنین میخونن. لنین اسم یه فردی هست معروف در شوروی سابق. پس linen بخونیم این رو. در فارسی هم سعی کنیم این رو linen بسازیم چون این linen هست. خب linen suit کت و شلواری هست که از جنس لنن هست، نوعی کتان نرم هست و سبک هست و معمولا خنک هم هست و کمی هم زود چروک میشه و باید اتو بشه. و اما گزینه بعد a lycra swimsuit. a lycra. lycra اسم تریدمارک هم هست، یعنی که علامت تجاری هست. lycra به لباسایی میگیم که کشی و چسبون هستن. حالا سویمسوتی که در اینجا میبینید لباس شنایی هستش که lycra، یعنی که هم چسبان هم تنگ هست و کش میاد به این شکل. lycra swimsuit. حالا lycra میتونه در متن درس سالو در ادامه میبینیم مثلا bicycle short مثلا یا bicycle clothes و کسایی که لباس دوچرخه سواری دارن اونها هم lycra هست جنس لباسشون. a silk scarf. scarf به معنای شال گفتیم، حالا head scarf هم ممکنه باشه، روسری هست. silk به معنای ابریشم هست. number 8 a velvet bow tie. bow tie رو ببینیم number 6 هست. bow tie تلفظش رو دقت داشته باشید. bow tie هست. اینجا یه ایرادی وجود داره، باو نخونیم این رو، ایراد تایپی اینجا هست برای پرونانسیشن گذاشته. bow tie. bow tie. bow tie رو میریم در دیکشنری با هم چک میکنیم که مطمئن بشیم. خب bow tie دو تا پرونانسیشن آورده. یه bow tie هست که بریتیشه و امریکن میگیم bow tie، صدای او. در هر صورت بریتیش میخونن این رو او bow tie و امریکن رو میخونن bow tie که همین پاپیونی هست که در اینجا میبینیم. A short piece of cloth tied in the shape of a bow that men sometimes wear around their neck.
خب میبینید که پیش خدمتی هست گلاس و تری به معنای سینی، بوتای هم که معنای پاپیونی هست که زده، دور گردن هم گذاشته میشه. تای هست که یعنی کراواتی هست که شکل بو داره. خب میریم ادامه درس. A velvet bow tie. velvet به معنای مخمله. velvet اینجا صفتشه. A velvet bow tie. پاپیون velvet هست یعنی پاپیون مخمل هست. حالا اگر در انگلیسی خواستید بگید مخملی میگید velvety. خیلی جالب هست. مخملی یه وای میذارید در انتهای velvet، اونم میشه مخملی. velvety ادجکتیوش میشه. خب گزینه بعدی ما a wool cardigan. a wool cardigan هست که تصویر نمبر 2 هست. a wool cardigan. گفتیم که کاردیگن چی هست؟ کاردیگن همین ژاکت های پشمی هست. wool هم که جنسش گفتیم پشمه که در جلو دکمه میخوره، آستین بلند هست و معمولا در منزل حالا استفاده میشه. leather sandals. leather sandal. sandal که میدونید صندل هست. نمبر 11. leather هم جنسش هست، استرس روی leather sandals. صندل های چرمی یا صندل چرمی. suede boots. در تصویر اینجا کاملا مشخصه که suede یعنی چی؟ suede یعنی جیر. حالا چرم جیر یا پارچه جیر. معمولا یه نوع چرمی هست که روش یه حالت پارچه خاص داره. suede boots هست که بوت های سوید هست یا بوت جیر هست. خب به فایل صوتی هم گوش میدیم، یه بار چک میکنیم. 1.47 C. Materials 4. A cotton undershirt 9. A denim vest. 5. A fur collar 3. A lace top. 1. A linen suit 7. A lycra swimsuit. 8. A silk scarf 6. A velvet bow tie. 2. A wool cardigan 11. Leather sandals. 10. Suede boots. و اما قسمت note wear and dress. Be careful with the difference between wear and dress. Compare. Some Americans don't dress very stylishly. She usually dresses in black. I usually wear a skirt and jacket to work. She always wears black clothes. خب باید بدونید که wear و dress هر دوتاشون پوشیدن رو دارن میگن، لباس پوشیدن رو دارن میگن، اما تفاوتی دارن. مثلا مثال اول داره میگه بعضی از آمریکایی ها خیلی استایلشی، خیلی به صورت مد یا خیلی مرتب لباس نمی پوشن. و یا مثال بعدی میگه که اون تیپ مشکی میزنه. اما در مثال بعدی که wear رو آورده میگه من معمولا دامن و ژاکت میپوشم برای سر کار رفتنم. و یا مثال بعد میگه اون همیشه لباسهای مشکی میپوشه. خب از همینجا مشخصه dress object نداره، مفعول نداره. ببینید در فعل dress رو نگاه بکنید. They don't dress very stylishly. نگفته dress چی، چه چیزی رو. She usually dresses in black یعنی تیپ مشکی میزنه. لباسش کلا مشکیه همه پوشاکش. اما وقتی که wear رو آوردیم بعدش object رو آوردیم یعنی چی رو میپوشه. I wear a skirt. I wear a jacket. She always wears clothes, black clothes. داره میگه لباس رو میپوشه. پس جمع‌بندیش میکنیم. wear به معنای پوشیدن هست، object لازم داره. I wear for example or I'm going to wear my new shoes. میخوام لباسای کفشای جدیدم رو بپوشم. dress هیچ وقت object نمیگیره اما معمولا با یه قید میاد. مثلا she dresses well or he dresses badly. اینا قید هستن که باهاش میاد. خب برای dress و wear میتونید باز به دیکشنری مراجعه بکنید. خود wear فقط معنای پوشیدن رو نمیده، معنای پاره شدن رو هم میده. یه نمونهش رو هم میگم به عنوان مثال. My jeans have worn thin at the knees یعنی جین من روی زانوهاش دیگه رفته، پاره شده. Or you have worn a hole in your sock
یعنی جورابت سوراخ شده. پس wear فقط به معنی پوشیدن نیست. پس یادتون باشه که هر کلمه رو، هر فعلی رو میبینید در دیکشنری چک بکنید ببینید چند تا معنی دیگه هم خواهد داشت. اما یه مسئله دیگه، یه نکته دیگه رو هم بگم خدمتون که اگر خواستید برای کسی دیگه مثل یه بچه لباس خواستید بپوشید چطور بگید؟ مثلا میگید که I put on my clothes، من لباسم رو میپوشم. حالا میخوایم بگیم که لباس بچه رو پوشوندم تنش، یا بخوای بگی تن بچه لباس بکن، چه کار میکنید؟ مثال میگم I usually have to dress my baby in the morning. To dress my baby یعنی لباس بکنم تنش. I usually have to dress or I have to dress my baby every morning. هر روز باید لباس تنش بکنم. پس از فعل dress استفاده میکنیم. خب میریم ادامه درس. Adjectives to describe the way people dress. خب یه سری صفت ها رو اینجا آوردیم. trendy, stylish and fashionable. Fashionable رو حتما میشناسید. As a general adjective and means following a style that is popular at a particular time. Fashionable چیزی که مده. یه صفت عمومی هم هست به معنای اینکه یک ستایلی هست، سبکی هستش که در یک زمان مشخصی مثلا مثل الان popular هست. همه اون رو میپسندن. Trendy is very similar. Trendy خیلی شبیه این fashionable هست but is more informal. اما کمی حالت محاوره‌ای داره. Trendy رو معمولا تو محاورات استفاده میکنه. fashionable رسمی تره. Trendy گاهی وقتا معنای منفی هم داره. مثلا اگر کسی trendy باشه یعنی هر روز به سبک روزش میخواد لباس بپوشه، به مد روز میخواد لباس بپوشه و این تقریبا disapproval رو نشون میده. و stylish means fashionable and attractive. ستایلش به این معنا هست چیزی که attractive in a fashionable way، یعنی حالت مد داشته باشه و جذاب باشه، چیزی که خوش، مثلا لباس خوش پوش بودن، شیک بودن رو با ستایلش نشون میدیم. بریم قسمت A رو کار بکنیم با هم. Complete the sentences with an adjective. Fashionable، استرس رو دقیقش روشید، fashionable. Neat، صدای ای کشیده. Old fashioned، صدای استرس بالا میگیره. Old fashioned. Scruffy، کوتاه، scruffy قسمت اول استرس میگیره. Stylish و trendy. خب از این کلمات هم فکر میکنم scruffy رو شاید اگر نگفته باشیم یعنی کسی که ژولیده پولیده هست، به هم ریخته هست، نامنظمه، که اپوزیت نیت هم میشه. بریم بخونیم number 1. Long skirts are really fashionable now. دامنه بلند واقعا الان دیگه fashionable یعنی الان مدن. Number 2. She's very trendy. She always wears the latest fashions. اون خیلی ترندیه یعنی خیلی مدگرا هست. trendy یعنی مدیسته، همیشه آخرین فشن ها رو میپوشه. The Italians have a reputation for being very stylish. They wear fashionable and attractive clothes. ایتالیایی ها این شهرت رو دارن به خاطر اینکه خیلی استایلش هستن، خیلی شیک پوش هستن. استایلش رو توضیح دادیم در قسمت باکس بالا. اونا فشنبل و لباسای فشنبل و اترکتیو رو میپوشن، لباسای جذاب هست، رنگای خوبی داره، شاد داره و جالب هست، جذابه. Number 4. He looks really scruffy. His clothes are old and dirty. اون خیلی سکرافی به نظر میرسه، شلخته به نظر میرسه، به هم ریخته است، ژولیده است. لباساش خیلی کهنه و قدیمی و dirty، کثیف به نظر میرسه، یا هست بگیم بهتره. 5. Jane looked very neat in her new suit. She wanted to make a good impression. جین تو اون لباسای جدیدش، کت و شلوار جدیدش یا کت و دامن جدیدش خیلی نیت یعنی مرتب به نظر میرسید. میخواست a good impression داشته باشه، میخواست تأثیر خوبی رو ایجاد بکنه. Number 6. That tie is a little old-fashioned. Is it your dad's? اون کراواتی که زدی یا اون کراواته یه کمی a little old-fashioned، کمی از مد افتاده است. گفتیم که a little معمولا یا a bit رو معمولا برای صفت‌هایی که یه خورده بار منفی داره استفاده میکنیم. Is it your dad's؟ مال باباته؟ خب قسمت فایل صوتیش رو هم چک میکنیم. 1.48 Adjectives to describe the way people dress. 1. Long skirts are really fashionable now. 2. She's very trendy. She always wears the latest fashions. 3.
The Italians have a reputation for being very stylish. They wear fashionable and attractive clothes. 4. He looks really scruffy. His clothes are old and dirty. 5. Jane looked very neat in her new suit. She wanted to make a good impression. 6. That tie's a little old-fashioned. Is it your dad's? Part 3. Verb phrases. Match the sentences. Okay. Number 1. I'm going to dress up tonight. To dress up tonight یعنی لباس مخصوص میخوام بپوشم. برای مهمانی. که با C مچ میکنیم این رو. I'm going to a party. So I'm going to a party. Because of that, I'm going to dress up. Number 2. Please hang up your coat. Hang up یعنی آویزون کن. Hang up که با قسمت A مچ میشه. Don't leave it on the chair. روی صندلی ولش نکن. یعنی روی صندلی رهاش نکن، نرو. Number 3. These jeans don't fit me. Fit me گفتیم یعنی اندازه بودن. این جینز اندازه من نیست، سایز من نیست که با F مچ میشه. They're too small. خیلی کوچیکن. Number 4. That skirt really suits you. اون دامنه واقعا بهت میاد که با H مچ میشه. You look great in it. خیلی قشنگ میشی توش. وقتی میپوشیش خیلی زیبا میشی. و number 5. Your bag matches your shoes. Matches your shoes یعنی کیفت با کفشت مچ میشه. حالا یا جنسشونه یا رنگشونه، به هر شکل این دوتا با هم مچ میشن. Your bag matches your shoes. Number 5 هست که با G مچ میشه. They're almost the same color. تقریبا یه رنگ هستن یا که متریالشون یکی هست، موادشون هر دوتا مثلا leather هستن، چرم هستن. Number 6. I need to get changed. To get changed یعنی لباس عوض کردن، تغییر لباس. I need to get changed. Number 6 هست که با B مچ میشه. I just spilled coffee on my shirt. من همین الان یه مقدار قهوه رو روی لباسم ریختم. Spilled coffee on my shirt. رو پیراهنم قهوه ریختم. Number 7. Hurry up and get undressed. Get undressed. Undressed به معنی لباس در آوردن. عجله کن و لباست رو در بیار که number 7 با E مچ میشه. It's bath time. وقت حمام گرفتن یا حمام رفتن هست. Number 8. Get up and get dressed. Get dressed گفتیم که dress خودش verb هست، پوشیدنه، اما به صورت محاوره دیگه میگن get dressed. I want to get dressed. میخوام لباس بپوشم. خب get dressed رو میگه پاشو و لباس بپوش که 8 با I مچ میشه. Breakfast is on the table. لباس رو بپوش، صبحانه روی میزه. و number 9. That tie doesn't really go with your shirt. To go with your shirt یعنی که با چیزی مچ بشه، بهش بیاد. به این شکل اون کراوات خیلی به پیراهنت نمیاد یا واقعا اصلا به پیراهنت نمیاد که number 9 با D مچ میشه و they don't look good together. با هم دیگه وقتی که میذاریشون کنار هم میذاری با هم خوب در نمیان. خب به فایل صوتیش گوش میکنیم. 1.49 Verb phrases. 1. C. I'm going to dress up tonight. 2. A. Please hang up your coat. 3. F. These jeans don't fit me. 4. H. That skirt really suits you. 5. G. Your bag matches your shoes. 6. B. I need to get changed. 7. E. Hurry up and get undressed. 8. I. Get up and get dressed. 9. D. That tie doesn't really go with your shirt. خب با هم برمیگردیم به درس اصلیمون. سایت مجموعه زبان ایرانیان.
Part C, take the quiz with a partner. با یه دوستتون این کار رو انجام بدید، بپرسید و یا اینکه خودتون این قسمت رو انجام بدید، ویدیو رو پاز بفرمایید و بعد با سوالات با هم دیگه صحبت خواهیم کرد در موردش. Number 1. What are the opposites of these adjectives and verbs? اپوزیت های صفت ها و افعال زیر چیا هستن؟ Get dressed، لباس پوشیدن. dress خودش verb هست، یعنی لباس پوشیدن. اما الان دیگه در گفتارهای عادی روزمره از get dressed استفاده میکنن. اپوزیتش هم میشه get undressed. get dressed لباس پوشیدن، get undressed که در قسمت پاسخ روبرو هم قرار دادیم به معنای لباس درآوردن هست. short sleeved، sleeve یعنی آستین، short sleeved یعنی آستین کوتاه، long sleeved دقت داشته باشید ایدیش رو بذارید حتما در انتها قرار بگیره. long sleeved یعنی آستین بلند، short sleeved و long sleeved. اگه آستین هم نداشته باشه sleeveless هست. کلمه بعدیمون که صفت هست neat هست. neat یعنی تمیز، مرتب و اپوزیتش هم هست scruffy. scruffy یعنی شلخته، به هم ریخته. در کتاب قبلی کار کردیم این رو، scruffy رو. tight به معنای تنگ هست، لباسی که برای شما تنگ باشه tight هست. opposite is loose. دقت داشته باشید تلفظ رو loose صدای سه داشته باشیم. double o هم هست. loose یعنی لباس گشاد و شل. و trendy به معنای مد هست، چیزی که جدید باشه و مردم از اون پیروی میکنن و نو هست. اپوزیتش هم که میشه old fashioned. old fashioned یعنی قدیمی، از مد افتاده و غیره میتونیم معناشو بگیم. اما number 2, what material are the following usually made of? What are these things made of? یعنی از چی ساخته شدن؟ از چه موادی ساخته شدن؟ bicycle shorts که در وکب کار کردیم گفتیم لایکرا هست. لایکرا یک آرم تجاری هم هست. لایکرا به جنسی گفته میشه که کش میاد، مثل لباس های ورزشی هست. لایکرا برای بایسیکل شورتس از جنس لایکرا استفاده میکنن. برای جینز از دنیم استفاده میکنیم. گفتیم دنیم پارچه هست که برای لباس های جینز استفاده میشه، یک پارچه لی محکم هست. shoes leather usually، چون اینجا usually رو هم آورده، از leather استفاده میکنیم که چرم هست. leather صدای the leather. a sweater گفتیم که لباس پولوور هست و cotton معمولا ازش استفاده میشه، یعنی نخ یا پنبه ازش استفاده میشه. a tie که کراوات هست از سلک معمولا درست میشه، ابریشمیه. تایتس رو در بریتیش انگلیش جوراب شلواری ما میدونیم تایتس که سپلینگش هم TIGHTS هست، ولی همین تایتس رو در امریکن پنتی هوز میگیم. پنتی هوز PANTYHOSE هست، این امریکن انگلیشش هست. اما این تایتسی که در اینجا میبینیم چون کتابش امریکن هست، جوراب شلواری ضخیمی هست که معمولا رقصنده ها یا همون رقاصا میان میپوشن و دیگه مثل پنتی هوز نازک نیستش که شفاف باشه و پوست بدن مشخص باشه، از حالت پشمی هست و کلفته. و در اینجا هم که تایتس رو آورده جنسش از وول هست. وول یعنی پشم. خب میریم قسمت سوال 3 رو ببینیم. Question number 3. Complete the sentence you say if something, for example, a sweater. این جمله ها رو باید کامل بکنیم. به عنوان مثال میگیم a sweater is too big. وقتی که یه سوئتری برای ما خیلی بزرگ باشه it doesn't fit me. میتونیم بگیم it doesn't fit me یعنی اندازم نیست، سایزش اندازه من نیست. it doesn't fit me, it's too big, it's loose. و یا حتی عکسش هم باشه it's too tight, it doesn't fit me. و یا if something looks awful on you. if something looks awful یعنی خیلی بد به نظر برسه وقتی اونو میپوشید it doesn't suit you or it doesn't suit me. اصلا به هم نمیاد it doesn't suit me. و یا goes perfectly with your pants. وقتی که چیزی به شکل مناسبی حالا به شلوارتون بیاد، به تیشرتتون بیاد یا به وسیله دیگه کیفتون، کیف چرمیتون، به کفش چرمیتون بیاد it matches. It matches, for example, it matches my pants. Something goes well, goes perfectly well or goes perfectly with your pants. It matches your pants. For example, your bag matches your shoes.
کیفتون با کفشتون مچ هست. Number 4. In what situations do you usually در چه موقعیت هایی معمولا شما try clothes on وقتی که لباس میخریم try clothes on میکنیم. We try on the clothes. لباس ها رو میریم چک میکنیم، میپوشیم ببینیم که اندازمون هست. B. Dress up. When do you usually dress up? When you go to a party. Dress up یعنی لباس مناسب پوشیدن برای حالا جایی. Dress up میکنید. Hang clothes up. Hang up میکنید لباس رو، یعنی لباس رو آویزون میکنید. When you get undressed or wash clothes. وقتی که لباستون رو در میارید و یا لباستون رو میشورید از یه جایی آویزون میکنید. You hang the clothes up. حالا on a rack or on a hook. اگر rack میذارید یعنی روی میله‌ای میذارید، روی hook میذارید. hook H-O-O-K هست، قلابی هست که لباس رو معمولا ازش آویزون میکنید. و when do you get changed? When you get back from school or work or get dirty or when you want to go to sleep you get changed. لباستون رو کی عوض میکنید؟ در آوردن لباس نیست، پوشیدن لباس نیست. کلا به معنای get changed به معنای عوض کردن لباسه. وقتی که از مدرسه میایید، از سر کار میاد، یه لباستون کثیف میشه و یا نمونه آخری که اضافه کردیم وقتی میخواید برید به رخت خواب. Part 6. Pronunciation. Vowel sounds. Some English vowel sounds are fairly similar and might be confusing. Practice distinguishing them. و بعضی از vowel sound ها نسبتاً شبیه به هم هستن و ممکنه که ما رو دچار سردرگمی بکنن. بعضی وقتها بعضی از صداها مثل او و او، اوی کشیده، اینا یه مقدار بچه ها دچار اشکال میشن. سعی میکنیم اینها رو تمرین بکنیم و شما به این فایل های صوتی حتما چندین بار گوش بکنید که بتونید اونها رو تفکیک بکنید و تمایز قائل بشین بینشون. به فایل صوتی گوش میکنیم و بعد قسمت پایین رو انجام میدیم. 1.50 Boot Ooh Suit Loose Bull. Hooded. Wool. Tree. Sleeveless. Jeans. Fish. Linen. Slippers. Egg. Checked. Leather. Cat. Sandals. Patterned. Clock. Cotton. Dotted. Saw. Awful. Long. خب با هم پاسخ به جدول رو هم میبینیم. صدای او، بوت، او کشیده هست، مثل سوت، لوس. گفتیم لباس شل، پارچه شل رو میگیم لوس، سوت. صدای او مثل بول، هودد. در وکب گفتیم لباسی کلاهدار هست، هودد. وول، پشم هست. تری، صدای ای کشیده، sleeveless. ای اول رو داریم میگیم sleeveless. و یا جینز. صدای فش، کوتاه، linen که جنس پارچه هست. slippers، صدای کوتاه، slippers. صدای اگ رو که میشناسید هست. checked و leather به معنای چرم. checked هم به معنای پارچه یا پیراهن یا لباسی هست که چارخونه هست، مربعی چارخونه‌ای هست. اما صدای داره و اینکه صدای دی انتها به خاطر وجود که ت خونده میشه. checked، صدای checked میشنوید. و صدای که صدای ای و ای به هم چسبیده میشه. صدای cat. sandals، صدای اول ای، sandals. وگرنه صدای ای دوم صدای شوا هست، sandals. patterned که به لباسهای طرحدار و الگودار میگیم. صدای clock. cotton. dotted. و صدای saw، awful، long. خب میریم قسمت B. در قسمت B 166 Sound Bank میتونید به اونجا مراجعه کنید، این صداها رو در اونجا ببینید. در کتاب‌های قبلی هم اینها رو کار کردیم. قوانین خاصی بر اونجا وجود داره چطوری تلفظ بکنیم، چه کلماتی رو و آورده و میتونید حتما چک بفرمایید. میریم قسمت C. Practice saying these phrases.
این عبارت ها رو میخوایم تمرین کنید بگید که براتون جا بیفته. حتما اینا رو تمرین کنید. اولا که بگید این کلمات و عبارات رو و بعد توی جمله های خودتون اینا رو قرار بدید. مثلا a loose linen suit. a loose linen suit. linen گفتیم که پارچه هست، پارچه نرمی هم هست. یک کت و شلوار پارچه از جنس لینن که میگیم به اشتباه هم میگن لنن. a loose linen suit. یک کت و شلوار پارچه لینن گشاد، شل. حالا اینو برای خودتون جمله بسازید. I have a loose linen suit. بعد بزرگترش کنید. I bought a loose linen suit online. به این شکل. ترتیب قرار گرفتن صفت‌ها رو هم دقت داشته باشید. حالت شکلش رو لوس رو اول آورده و بعد جنسش رو آورده و بعد اسم آورده. Pink silk slippers. slippers گفتیم دمپایی هست. خب این اسمه. silk جنسش هست، بهش چسبیده. پینک رنگ هست، قبل از جنس اومده قرار گرفته. اون چیزی که مهمتر بوده ابریشمه هست، جنسه هست. چیزی که کمتر اهمیت داشته اول میاد. هر چی به اپینین، به ایده نزدیکتر باشه این طرفتر و هر چی که به جنس یعنی descriptive باشه، توصیف اون وسیله باشه، به اسم نزدیکتر میشه. مثال بعدیمون a pale gray suede jacket. suede یعنی جیر، چرم جیری، حالا پارچه جیر. خب به چه شکلی آورده؟ a pale gray یک ژاکت یا کاپشن سوید جیر خاکستری کمرنگ یا رنگ رو رفته. A green sleeveless t-shirt. تیشرتی که sleeveless هست، بدون آستینه و green هست. ببینید رنگ رو آورده، شکل رو آورده، یعنی اون فرم رو آورده و بعد جنسش رو آورده. A trendy denim vest. وست رو در انتها که اسمش هست، جنسش رو بهش چسبونده و بعد اون نظره رو آورده. گفته که این جلیقه از جنس دنیم هست و ترندیه، یعنی مد هم هست، یعنی یک جلیقه جین مد. و blue suede shoes. blue suede shoes کفشای سوید که جیر هست و blue رنگش، رنگ رو آورده، جنس رو آورده و کفش رو آورده. blue suede shoes یکی از آهنگای معروف خواننده راک آقای الویس پریسلی هم هست. خب میریم برای قسمت بعدی. Part 7 Speaking. Talk in small groups. At what age do you think it is okay for men or women to have gray or white hair, very long hair, pink streaked hair, an earring in one ear, a tattoo, a piercing. خب برای سپیکینگ این قسمت باید بتونید موضوعات زیر رو صحبت بکنید و بگید که برای چه سنی این حالتها مناسب هست. حالا مرد باشه یا زن باشه باید بتونید این موضوعات رو در مورد هر دو گروه صحبت بکنید. اینکه موهای سفید یا خاکستری داشته باشن و یا اینکه موهای بلندی داشته باشن یا رگه های صورتی مثل این تصویر که هست موهاشون رو به این شکل در بیارن، پینک استریکت بشه حالا یا رنگ دیگه، و یا اینکه یک گوشواره توی یک گوش داشته باشن، حالا تاتو هست ممکنه در کتابتون نباشه که خالکوبی هست، و پیرسینگ که در تصویر هم می‌بینید. مثال ما خواهد بود در مورد همین یه پیرسینگ صحبت بکنیم، اما شما باید بتونید در مورد بقیه موضوعات صحبت بکنید چون برای ما امکان پذیر نیست که همه موضوعات رو بخوایم بحث بدیم. At what age do you think it is okay for men or women to have a piercing؟ مثالی که خود کتاب آورده I think pink streaked hair هست looks great at any age. حالا میگه فکر میکنم pink streaked hair موهایی که رگهای صورتی داره در هر سنی خوب هست. و یا که میگه I don't agree I think it looks ridiculous unless you're under 20. من فکر میکنم که این خیلی مسخره است مگر اینکه شما زیر 20 سال سن داشته باشید که بخواید pink streaked hair داشته باشید. اما مثال خودمون که piercing هست رو با هم صحبت میکنیم. I think in general people who pierce have different reasons. خب باید بگید که چرا اون فرد این کار رو میکنه، دلیلش رو بیایید بگید، یا باید بگید که برای اون سن مناسبه، یا اون مثلا اینطور فکر میکنه، و یا اینکه مد هست یا اصلا بخشی از فرهنگ اون جامعه هست که بیاد این کار رو بکنه. برای دفاع از این موضوعات میتونید به این شکل شروع بکنید و بگید. خب مثال پیرسینگ رو با هم کار میکنیم. I think in general people who pierce have different reasons. Some of them do that for religious reasons, but some pierce for self-expression, to conform to their age group, or sometimes to rebel against their culture. بعضی وقتا میان که خودشون تطبیق بدن با گروه، بعضی وقتا to rebel against their culture میان علیه فرهنگ خودشون میان وای میستن، شورش میکنن. و so if you want to pierce
keep in mind the cultural limitations of your country and the risk of allergic reaction and infections. Nevertheless, با این حال میخواید ادامه بدید. It's up to you to decide if it's a good or a bad idea to peers. خب بقیه نمونه ها رو هم به همین شکل باید کار بکنید. دلیل بیارید برای اینکه مثبت هست یا منفی هست، نظرتون هر چی که هست دلیل باید براش بیارید. میریم قسمت 2. In what situations do you think it is not okay to wear? خب در چه وضعیت‌هایی فکر میکنید که اوکی نیست که این لباس‌ها رو بپوشید؟ Ripped denim jeans و a baseball cap worn backward, very short shorts, large sunglasses, a mini skirt, no shirt. خب دنیم جینز رو که میدونید جینز های لباس جینی هست که جنسش هم دنیم هست و رپت همون لباس های زاپدار که الان هم میپوشن، لباس هایی که خراش خورده هست، زاپدار میگیم در فارسی. بیسبال کپ worn backward، یه کلاه بیسبال که میدونید همین کلاه های لبه‌دار هست، اینو به صورت برعکسی بذارید، یعنی لبش باشه پشت. very short shorts رو که میدونید. large sunglasses، mini skirt که دامن کوتاه هست و no shirt، هیچ لباسی رو. اینا رو باید بتونید در موردش صحبت بکنید که چه زمانی درست نیست این لباس ها رو بپوشید. خب به عنوان مثال همون اولیه رو میگیم ripped denim jeans are not proper for formal situations and events, so remember not to wear them when you are invited to a formal ceremony. بقیه هم به همین شکل میتونید بگید. For example, in your classroom you cannot wear a baseball cap worn backwards. Do you agree or disagree with the following statements? Number 3 هست. Say why. برای تک تک اینها باید صحبت بکنید. ما برای یکی از اینها یه صحبتی خواهیم داشت، اما برای هر کدوم از اینها شما باید بحث گسترده‌ای رو با توجه به چیزهایی که در این کتاب و کتاب‌های گذشته یاد گرفتید بیایید بیان بکنید. The first one says you shouldn't judge other people by the way they dress. خب نباید دیگران رو با شکل لباس پوشیدنشون بیاد قضاوت بکنید. You shouldn't judge other people. For example, you can say because by judging people by the way they dress, you're putting them in categories. You cannot judge a book by its cover. اینو قبلا صحبت کردیم، گفتیم نمیشه کتاب از روی جلدش قضاوت کرد. Therefore, I think judging people by their appearance is only judging their outside self and not their inner self. شما دارید بیرون فرد رو دارید مقایسه میکنید و نه درونش رو. مثال های بعدی هم It's better to buy cheap clothes that don't last because then you can buy new ones more often. خب بهتره که لباس های ارزون بخری که عمر زیادی نمیکنن. That don't last یعنی عمرشون زیاد نیست. They don't last. طول عمرشون زیاد نیست. چرا؟ خب با این کار میتونی لباس های بیشتری بری بخرید. People who follow fashion are usually vain and selfish. کسانی که فشن رو پیگیری میکنن و دنبال مد هستن معمولا vain و selfish هستن. vain رو با هم ببینیم. selfish رو که مطمئنا میشناسید که خودخواه هست. vain رو ببینیم. vain adjective صفت. Someone who is vain is too proud of their good looks, abilities or position used to show disapproval. synonym conceited. خب بیایید vain رو به عنوان یک صفت یاد بگیریم امروز. vain با A نوشته میشه. کسانی که فایل صوتی گوش میکنن VAIN. کسی که به خاطر زیبایی خودش، توانمندی های خودش، یه جایگاهی که داره خیلی مغرور باشه بهش میگیم vain. He is vain. بعد disapproval هم رو نشون میدیم. بخوام بگیم قبولش نداریم. و سینونیمش conceited، یه سطح بالاتر اگر بهش فکر بکنیم conceited CONCEITED هست. مثال آورده men can be just as vain as women. مردان میتونن مثل زنها یا به اندازه زنها مغرور باشن، یعنی پر افاده باشن. اما in vain رو هم آوردیم که بهتون بگیم in vain یه معنی دیگه میده. without success in spite of your efforts. معنی اولش هست، یعنی علیرغم تلاشایی که شما میکنید نتیجه نده چیزی in vain هست. Police searched in vain for the missing gunman. پلیس به شکل بیهوده‌ای به دنبال مرد مسلحی که گم شده بود گشت یا گشتن بیهوده‌ای رو انجام داده. و اما معنی بیش این هست without purpose or without positive results. وقتی چیزی هم هدفی نداشته باشه یا اینکه نتیجه مثبتی هم نداشته باشه بازم میگیم in vain. Altman swore that his son's death would not be in vain. Altman swear هست گذشته، قسم خورد، سوگند یاد کرد که مرگ پسرش would not be in vain، یعنی بدون نتیجه نخواهد بود.
vain رو کار کردیم در اینجا به معنای مغرور و از خود راضی. برمیگردیم به درس. پس usually vain and selfish معمولا کسایی که مد پیگیری میکنن یا دنبال میکنن آدمای خودخواهی هستن. و جمله بعدیمون هست It's risky to buy clothes online. It's risky خطرناکه، ریسک داره که لباس رو آنلاین بخرید. خیلی میتونید در موردش صحبت بکنید. موضوع خیلی خوبی هم هست، موضوعات روز هست چون بحث اینترنت و غیره داره توش. جمله بعدیمون هم Only sheep follow fashion. Good dressers have their own style. Only sheep follow fashion. sheep اینجا به معنای کسانی هستش که دنبال یه چیزی میرن، چون معمولا sheep از خودش ایده‌ای نداره، یعنی گوسفند ایده‌ای از خودش نداره و به دنبال اون گوسفند جلویی گله و یا حالا بزی که در جلو هست حرکت میکنه. به این گروه از افراد sheep هم گفته میشه. Only sheep follow fashion. Good dressers یعنی کسایی که خوش لباس هستن و خوش پوش هستن، استایل خودشون رو دارن. Fur coats should be banned. کت هایی که از فر هستن، قبلا گفتیم کرکموی پوست حیوان هستن، should be banned. banned رو ببینیم معناشو. ban صدای ban noun هست، با عنوان verb هم همین معنا رو داره. an official order that prevents something from being used or done. دستور رسمی هست که اعلام میکنه که اون کار یا اون چیز یا نباید استفاده بشه یا نباید انجام بشه. ban on رو هم مثال آورده. a total ban on cigarette advertising. ممنوعیت کلی یا جامعی در ارتباط با تبلیغات سیگار. پس ban به معنای ممنوع کردن هست. fur coat should be banned یعنی باید ممنوع بشه که بخوان fur coat استفاده کنن. اونجا باید به در مورد animal rights صحبت بکنید، حقوق حیوانات که حیوانات رو شکار نکنن و غیره. Women but not men are always expected to dress attractively for work or on TV. زنان و نه مردان معمولا ازشون انتظار میره که لباس رو به صورت attractively بپوشن. قید هست یعنی به صورت جذابی بپوشن که وقتی که سر کار میرن یا در تلویزیون میخوان ظاهر بشن. خب این موضوعات رو در مورد صحبت کردیم. حتما برای همه این موضوعات صحبت کنید. اگر نمیتونید مثل همیشه عرض کردم خدمتتون بیایید بنویسید، جمله ها رو جمع بندی بکنید و بعد بیایید با صدای بلند بگید، برای خودتون تکرار کنید. حتما این موضوعات باید صحبت بشه. موضوعات خیلی خوبی هست، خصوصا برای کسانی که میخوان آیلتس یا تافل کار بکنن. خب میریم ادامه درس قسمت 8 writing. Imagine you were given 2 items of clothing for your birthday that you don't like. You have decided to sell them on eBay. Write a detailed description, making them sound as attractive as possible. Set a starting price. خب تصور کنید که 2 لباس به شما داده شده یا 2 تا پوشاکی حالا به شما داده شده برای تولدتون و شما از اون خوشتون نمیاد. تصمیم گرفتین که اونها رو روی ایبی بفروشید یا اصلا ببرید روی که از این سایت‌های اینترنتی که داخل کشور هست بفروشیدش. باید بیاید یه دیتیل دیسکریپشنی بیاید براش بنویسید، توصیف جزئیاتش رو بنویسید و طوری اونا رو بنویسید این توضیحاتون رو که جذاب بشه تا جایی که امکان داره. یه قیمت پایه‌ای هم براش بذارید. به این شکل مثلا مثال رو آورده for sale برای فروش. Blue and white striped cotton skirt. Never worn. Size 6. Would look great with white t-shirt. Perfect for the summer. به این شکل اومده تبلیغ لباسش رو کرده. گفته که دامن نخی یا پارچه‌ای یا پنبه‌ای striped هست، راه آبی و سفید رو آورده توصیف کرده. هرگز هم پوشیده نشده. Never worn. سایزش هم که 6 هست. Would look great. خوب به نظر میرسه. با چی؟ با white t-shirt. با تیشرت سفید خوب مچ میشه، خوب به نظر میرسه. Perfect for the summer. برای تابستونم عالیه. شما میتونید لباس‌های زمستونی و لباس‌های دیگر رو بیاید برای خودتون بنویسید. 7 days left. حالا زمان فروشتون رو گذاشتید. 7 روز مونده. Thursday April 24th. ساعتش هم رو گذاشته. قیمت هم که گذاشته $12.99 که $12.99 هست. و قیمت های شیپینگ و این رو هم که گذاشته که $5 هم پلاس هم داره، پلاس $5 for shipping، یعنی برای ارسال این محموله $5 هم من شیپینگ میگیرم، هزینه ارسال میگیرم. خب میریم قسمت بی که قسمت آخرین درس هست. Now read some other students' ads. Are there any things that you'd like to bid for? آیا برید متن دوستانتون هم بخونید ببینید یه چیزی هست که شما بخواید براش پول بپردازید، یعنی برید اون وسیله رو بخرید و اگر تونستید یه پاسخی هم بدید که درخواست کنید که من این لباس رو میخوام و برای شما اون رو بفرستنش. خب 2B page 21 در اینجا به پایان میرسه. حتما تمرینایی که عرض کردم خدمتتون، وکبی که در
انتهای کتاب اومده اونها رو کار بکنید به صورت کاربردی، عکس ها رو نگاه کنید، توضیح بدید. اسپیکینگ هایی که در این قسمت اومده تک تک این اسپیکینگ ها بسیار مهم هستن، حتما کار بکنید. با دانشی که دارید مطمئن هستم که برای هر کدوم حداقل چند خط میتونید بگید، چند جمله میتونید بگید و به تدریج این جملات شما افزایش پیدا خواهد کرد و نگران چیزی نباشید. پیروز و تندرست باشید. به نام خدا. Review and check Unit 1 and 2. خب مروری داریم بر درس 1 و 2 صفحه 22 رو لطفاً چک بفرمایید. میریم با گرامر شروع میکنیم که 10 تا سوال هست. A. Complete the sentences with one word. پاسخ‌ها در قسمت جلو گذاشتیم میتونید چک بفرمایید. Number 1. What were you and Sarah talking about? شما و سارا داشتید در مورد چی صحبت میکردید؟ با preposition که اومده preposition در قسمت انتهایی قرار میگیره. We were talking about something. خب سوالیش میخواید بکنید. What were you talking about? About در انتها. I was dancing with somebody. Who were you dancing with? این preposition در انتها قرار میگیره. Number 2. You didn't like her last novel. Did you? شما از ناول آخرش، رمان آخرش خوشت نیامد. خوشت اومد. Did you؟ به شکل falling intonation دقت داشته باشید که صدا به سمت پایین میاد. رو در متن درس و در گرامر گفتیم. وقتی میخواید ببینید که آیا درست بود نظرتون و نظر موافق فرد مخاطبتون رو بگیرید، به این شکل میگید Did you؟ خوشت اومده بود. اما اگر نمیدونیم و میخوایم مطمئن بشیم چیزی رو، پاسخ و سوالی رو نمیدونیم، به سمت بالا rising intonation داریم و میگیم Did you؟ به این شکل. Number 3. My father loves opera and so does my mother. پدر من عاشق اپرا هست و مادرم هم همینطور. So does ساختار so does so do برای افراد دیگه. So does هم که مشخصه برای سوم شخص مفرد به کار برده میشه. مثل so does my brother, so does my sister. 4. مکالمه بین A و B هست. A میگه I've been to India twice. من 2 بار به هندوستان رفتم. I've been رو گفتیم از حالتهای فعل رفتن هست اینجا. فعل بودن نیست. میگیم که یک گان داریم و یک been یعنی رفتن و برگشتن. I've been to India twice یعنی 2 بار رفتم هندوستان. و B میگه you have رفتی. You have یعنی you've been to India. You have. I'd love to go. منم عاشق اینم که برم. Number 5. What have you been doing since I last saw you? از آخرین باری که شما رو دیدم، از آخرین مرتبه که شما رو دیدم، داشتی چی کار میکردی یا چه کارا میکردی؟ What have you been doing؟ ساختار present perfect continuous. Do فعل کنشی هست، action word هست و میتونه به حالت استمرار بره. What have you been doing؟ از گذشته شروع شده تا الان. Since نقطه زمان رو نشون میده. از چه زمانی؟ I last saw you. از آخرین باری که شما رو دیدم. خب قسمت A تمام میشه. قسمت B. Circle A, B or C. Number 1. Could you tell me what time the bus leaves? A هست پاسخمون. Could you tell me what time the bus leaves? این سوال نوع سوال indirect question هست. Indirect question رو چه زمانی به کار میبریم؟ زمانی که میخوایم polite صحبت بکنیم. میخوایم مؤدبانه تر صحبت بکنیم. از این ساختار استفاده میکنیم. Could you tell me؟ میشه به هم بگی. دیگه از اینجا به بعد سوال نیست. ساختارمون subject plus verb هست. یعنی فاعل به علاوه فعل و ساختار سوالی نداره. یعنی فعل کمکی نمیاریم. نمیگیم what time does the bus leave. میگیم could you tell me what time the bus leaves. The bus اینجا سابجکتمون هست. verb هم به همون حالت اصلی قرار میگیره و میشه یک indirect question. میشه بهم بگی که یا میتونی بهم بگی که اتوبوس کی حرکت میکنه. Number 2. How many people use this computer? چند نفر از این کامپیوتر استفاده میکنن؟ How many people اینجا فاعلمون مشخصه. دیگه فعل کمکی لازم نداریم. How many people use this computer؟ گزینه B هست پاسخمون. Number 3. You are not eating much. شما خیلی غذا نمیخوری. Like the food? You don't like the food? Don't you like the food? Aren't you like the food? کدوم گزینه صحیح هست؟ گزینه B صحیح هست پاسخ ما.
Don't you like the food که ساختار سوالی منفی هست. ساختار سوالی مثبتش به این شکل هست. Do you like the food؟ شما از غذا خوشت میاد؟ میخوای بگید از غذا خوشت نمیاد؟ Don't you like the food؟ Don't you like the car؟ ساختار سوالی منفی هست، یعنی هم سوالی هم منفیه که گزینه B شده. 4. یه مکالمه بین A و B. Why didn't you call me؟ چرا بهم زنگ نزدی؟ B میگه I did call but your phone was off. I did call but your phone was off. من زنگ زدم. بله که زنگ زدم. داره تاکید میکنه. I did call. اینو برای تاکید آورده و did رو هم با صدای بلند میگیم وقتی که اینطور بخوایم صحبت کنیم. I did call but your phone was off. اما گوشی شما خاموش بود. گزینه C پاسخ ما هست. Question number 5. The slower you work, the later you will finish. The later you will finish. هرچی یواشتر کار کنی، آرومتر کار کنی، دیرتر تموم میکنی. خب ساختار the comparative هست. The slower در این قسمت the later. آرومتر، دیرتر. The slower the later. گفتیم the sooner the better. هرچی زودتر بهتر. و ادامه هم که you will finish. پاسخمون پس number 5 B هست. Number 6. 3 cups of coffee already this morning. 3 فنجون قهوه امروز صبح. I've had 3 cups of coffee. گزینه B پاسخ ما هست. چرا؟ چون داریم میگیم که امروز صبح 3 تا فنجون قهوه خوردم، یعنی تا همین الان already که داریم میگیم یعنی تا همین الانم 3 تا فنجون قهوه خوردم. I've had. گفتیم وقتی میخوایم تعداد چیزی رو بگیم how often چیزی رو بگیم یا how many چیزی رو بگیم باید با present perfect بگیم، چیزی که از گذشته شروع شده و تا الان انجام شده. خب بریم قسمت پایین. Number 7. That was probably the worst movie I've ever seen. گزینه A هست. احتمالاً این بدترین فیلمی بوده که تا حالا دیدم. I've ever seen. ساختار present perfect هست. I've seen. دیدم. ever رو هم آوردیم به معنای تا به حال، تا الان، so far، تا کنون. کجا قرار میگیره؟ بین فعل کمکی have و seen که past participle هست. I've ever seen. خب گزینه‌های دیگه هم که مشخص هستن نمیتونه صحیح باشه. I've never seen. شما فیلم رو دیدید نمیتونید بگید فیلمی که تا حالا ندیدم. و سوال 8. I met a Japanese girl in my language class today. خب یک کلاس ممکنه 5 نفر 4 نفر آدم داخل کلاسش باشن. میخواد بگه یه دختر ژاپنی رو تو کلاس دیده. I met a Japanese girl. باید به این شکل بگیم a Japanese girl, a Japanese boy, a Japanese man. a Japanese تنها معنا نداره. a Japanese what؟ چه چیزی؟ The Japanese یعنی ژاپنی ها به صورت کلی. همه ژاپنی ها رو که نمیتونه تو کلاس دیده باشه. پس a Japanese girl. من یک دختر ژاپنی رو در کلاس زبانم امروز دیدم. Number 9. Some people think that the rich don't pay enough tax. بعضی مردم فکر میکنن که the rich یعنی پولدارها، ثروتمندان. Don't pay enough tax. به اندازه کافی مالیات پرداخت نمی کنن. The rich گفتیم وقتی که the رو با این حالتهای صفتی میاریم یا نسبیتی میاریم و یا صفتهای نسبی میاریم، حالا میخوایم بگیم مال جایی هستن، حالا اسم کشور، ملیت یا جایی باشه، به معنای جمع اون حالت هست. The rich یعنی پولدارا. The English یعنی انگلیسی ها. و ساختار گزینه B رو هم هیچ وقت نمیاریم، نمیگیم the rich people یا rich people و یا the rich. یکی از این دوتا. Rich people و یا the rich. rich تنها هم که معنا نداره. و اما سوال 10. I got a beautiful Italian leather bag for my birthday. برای تولدم یه کیف چرم ایتالیایی زیبا یا قشنگ یا خوشگل، هر چیزی که شما خودتون فکر میکنید، گرفتم. I got it یعنی received. به دست آوردن، بهم دادن. و اما نکته گرامری این سوال چی هست؟ صفتها. روش قرار گرفتن صفتها هست. Beautiful Italian leather bag. bag اینجا noun هست، اسمش هست.
اول با beautiful شروع کردیم. چرا؟ چون یک opinion adjective هست، یعنی ایده رو میرسونه. حالا شاید به نظر شما اون beautiful نباشه، ugly باشه. ugly رو باید اول بذارید. beautiful opinion هست و بعد بین ایتالیان و leather که ایتالیان اوریجینش هست، پلیسش هست و leather جنسش هست، اینجا باید ایتالیان رو اول بیارید و leather رو که جنسش هست رو به noun بچسبونیم. این ترتیب قرار گرفتن این صفت ها هست. خب گرامر رو در اینجا به پایان رسوندیم. میریم به vocabulary. Part A. Complete the compound adjectives. صفت های مرکب داریم، میخوایم اینها رو کامل بکنیم. Number 1. My boss is very bad tempered. bad tempered گفتیم آدم بدخو و بدخلق میشه. رئیس من آدم خیلی بد اخلاقیه. When things go wrong he starts shouting at everyone. وقتی که همه چیز خراب میشه اون شروع میکنه به سر و صدا کردن و فریاد کشیدن بر سر افراد دیگه یا بر سر همه افراد. shouting at یعنی داد کشیدن بر سر کسی. shouting to someone یعنی داد بکشی و طرف رو متوجه کنی، صداش کنی. سوال بعدی to. I'm very laid back. همه اینا با یه هایفن به هم وصل میشن. صفتهای مرکبی که داریم در اینجا میبینیم. I'm very laid back. Nothing really bothers me. laid back به معنای easy going هست. من آدم بیخیالی هستم. carefree هستم. Nothing really bothers me. هیچ چیزی واقعا اذیتم نمیکنه. Number 3. I think Paul is very tight-fisted. tight-fisted یعنی آدم خسیس. فکر میکنم پال آدم خیلی خسیسی است. tight-fisted mean, stingy or parsimonious. اینا همش مترادفاش میتونه باشه. He never spends money unless he absolutely has to. اون هیچ وقت پول پرداخت نمیکنه، خرج نمیکنه. Unless he absolutely has to. مگر اینکه دیگه واقعا باید پول پرداخت بکنه یا پول خرج بکنه. Number 4. Sylvia won't have any problems at the interview. She is very self-confident. سیلویا در مصاحبه مشکلی نخواهد داشت. هیچ مشکلی. Won't have, will not have any problems. She's very self-confident. Self-confident گفتیم که دارای اعتماد به نفس بالا بودن هست. اون اعتماد به نفس خیلی بالایی داره. Number 5. That dress is very old-fashioned. It looks like the kind of thing my grandma would wear. اون لباس یا پیراهنه خیلی old-fashioned هست. old-fashioned یعنی از مد افتاده، قدیمی. به نظر میرسه از اون لباسهایی هستش که مادر بزرگ من میپوشید. خب قسمت اول vocab تموم شده. میریم قسمت B. Write words for the definitions. definition ها رو سمت راست آورده و ما باید کلمه مناسب اون definition رو در سمت چپ بیاریم. حالا این کلمه میتونه verb باشه، adjective یا noun باشه. خب definition اول میگه to lose blood. خون از دست دادن. From a wound or injury. از یک زخم یا جراحت خون از دست دادن. bleed هست. B-L-E-E-D. Number 2. Bigger than normal, especially because of an injury or infection. وقتی چیزی بزرگتر از حد معمول بشه، خصوصاً به خاطر یک جراحت و یا عفونت. infection در بدن این هست. swollen. swollen یعنی ورم کرده، باد کرده، یه جایی از بدن swollen شده. adjective. a swollen arm for example. Number 3. noun هست. a piece of cloth. دقت داشته باشید cloth هست. C-L-O-T-H پارچه. A piece of cloth used to tie around a part of the body that has been hurt. یه تیکه پارچه هست که دور قسمتی از بدن که صدمه دیده میپیچنش اون رو. noun هست. bandage. bandage که بانداژ هست. همین bandage گفتیم که verb هم میتونه باشه. to bandage a wound for example or to bandage up a wound. Number 4. A pain in one of your teeth. مشخصه. دردی در دندان. toothache. toothache یه سرم نوشته میشه. Number 5. An area of red spots caused by an illness or allergy. خب یه ناحیه‌ای از بدنتون، رو پوست بدنتون red spots، نقطه های قرمزی اگر به وجود بیاد caused by به خاطر illness یا allergy، بیماری یا آلرژی وجود بیاد، اون میگیم rash. R-A-S-H. برای دوستانی که با فایل صوتی گوش میکنن rash R-A-S-H هست. میریم قسمت بعد part C. Circle the correct verb or verb phrase. Number 1.
I feel a little dizzy. I need to sit down. احساس میکنم کمی سرگیجه دارم. I feel a little dizzy. dizzy رو با feel میاریم. احساس سرگیجه دارم. احتیاج دارم که بشینم. sit down. تلفظ sit down. seat صندلی هست. sit نشستن هست. Number 2. She sprained her ankle when she was jogging. وقتی داشته نرمش میکرده یا میدویده she sprained her ankle. مچ پاش در رفته. پیچ خورده. twisted هم میتونیم به کار ببریم. البته گزینه sprain اینجا صحیح است برای ما. Number 3. It was so hot in the room that I nearly fainted. انقدر توی اتاق گرم بود یعنی حرارت زیاد بود که من تقریبا I fainted. من نزدیک بود غش کنم. I nearly fainted. faint به معنی غش کردن هست. choke به معنی خفه شدن هست. Number 4. This skirt doesn't fit me. Why? Because it's too big. این دامن اندازه من نیست. به خاطر اینکه it's too big. خیلی بزرگه. suit یعنی اومدن، به هم اومدن. پس گزینه fit پاسخ ما هست. Number 5. Can I go in jeans? I don't feel like getting changed. میتونم با همین جینز برم؟ Can I go in jeans? in jeans یعنی با این لباسایی که تنم هست. این جینایی که الان تنم هست. I don't feel like یعنی حس و حال این کار رو ندارم. حس و حال چه کاری؟ حس و حال getting changed یعنی لباس عوض کردن و حالش رو ندارم. getting dressed یعنی لباس پوشیدن. چون جینز تو تنش هست داره میگه can I go in jeans? I don't feel like getting changed. میریم قسمت D. Circle the word that is different. کلمه که متفاوت از بقیه هست. Number 1. Striped, dotted, plain, patterned. striped راه هست. dotted گفتیم خال خالیه. اینا طرحهای رو لباس هست. patterned الگو میتونه باشه. میتونه طرح گل داشته باشه و یا هر الگوی دیگه داشته باشه. اما plain به معنی لباسی هست که هیچ نوع طرحی رو خودش نداره. plain. The others are pattern. اینا همشون یه جور الگویی دارن تو خودشون. Number 2. Silk, cotton, fur, neat. silk میدونید ابریشمی هست. cotton که پنبه یا نخی هست. fur پوست یا کرک و موی حیوان هست که میتونه fur color که گفته بودیم یقه خز باشه. و neat ادجکتیوی هست به معنای تمیز. بقیه type of material هستن یعنی جنس هستن، نوع پارچه هستن. Number 3. collar. تلفظ collar برای دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن این collar C-O-L-L-A-R هست به معنای یقه. sleeveless, hooded, long sleeved. سه گزینه آخر sleeveless بدون آستین، hooded یعنی کلاهدار، long sleeved آستین دار یا آستین بلند صفت هستن و collar اسم هست یعنی یقه لباس. اما سوال 4. lycra, scarf, vest, cardigan. scarf میدونید که شال گردن هست یا شال هست. head scarf باشه روسری میشه. vest جلیقه هست. cardigan هم که ژاکت های پشمی هست که جلو دکمه دار هست. lycra گفتیم جنسی هست از متریالی هست که حالت کشسانی داره، تو لباس های ورزشی استفاده میشه. بقیه اونها پوشاک هستن. Number 5. fashionable, scruffy, stylish, trendy. fashionable, stylish و trendy همه صفت‌های مثبت مربوط به مد هستند. اما scruffy یک صفت منفی است به معنای شلخته هست. نامنظم، به هم ریخته، ژولیده. میریم قسمت E. Complete with one word. My mother had a very bad case of the flu last week, but she's beginning to get over it now. مادر من هفته پیش آنفولانزای خیلی بدی داشته اما داره یواش یواش به اون غلبه میکنه یعنی حالش داره بهتر میشه. She's beginning to get over it now. To get over یعنی غلبه کردن بر چیزی. Number 2. Please lie down on the couch over there. لطفاً روی مبل اونجا برو دراز بکش. Please lie down. lie down یعنی دراز کشیدن. On the couch. couch هم که میدونید که مبل هست. over there. تلفظ there رو دقت داشته باشید. there که اونجا هست رو به این شکل تلفظ میکنید. there. اگر there منظورمون وجود داشتن چیزی هست، میخوایم بگیم به عنوان مثال یه ماشین اینجا هست، میگیم there is a car.
there is a car. ولی اونجا میخوایم بگیم یه ماشین کار اونجا هست، میگیم there is a car over there. پس تفاوت تلفظ there رو هم کار کردیم. Number 3 I'm feeling sick. حالت تهوع دارم. گفتیم I'm feeling sick یعنی حالت تهوع داشتن. I think I'm going to throw up. فکر میکنم دارم بالا میارم. I think I'm going to و بعدش هم base form throw هست که throw up یعنی بالا آوردن. Number 4 Do we really need to dress up for the party tonight? آیا باید برای مهمانی امشب لباس بپوشیم؟ To dress up یعنی لباس مناسب رو بپوشیم. Number 5 Please hang up your clothes in the closet. لطفاً لباسات رو توی کمد اونجا آویزون کن. Hang up آویزون کردن. خود فعل hang up تلفن هم از همینجا آمده. قبلا در کتاب‌های گذشته گفتیم تلفن‌هایی که در گذشته موجود بود استفاده می‌کردن یک حلقه روش داشت و باید از یه هوکی یعنی قلابی که روی دیوار بود رو قسمت اصلی تلفن بود رو اون بیس آویزونش می‌کردن. وقتی کار تمام می‌شد اونجا کار hang up رو انجام میدادی. وقتی که گوشی رو آویزون می‌کردی تلفن هم قطع می‌شد. همین فعل الان هم هنوزم استفاده میشه. وقتی hang up می‌کنی تلفن رو قطع می‌کنی. For example, I hang up the phone now. من تلفن الان قطع میکنم. خب میریم که قسمت pronunciation. Circle the word with a different sound. صدای اول چه هست؟ Like chess. حرف T و علامت انتگرال با هم دیگه. گفتیم که علامت انتگرال صدای ش رو داره به تنهایی. ت و ش که پشت هم قرار بگیره صدای چه میدن. ت و ش با هم میشن چه. خب کلمات رو میخونیم. ache, choke, change, matches. ache متفاوت هست. ache صدای که داره. استثناء ch اینجا صدای که داره. مثل architect صدای که داره. chemistry ch صدای که داره. و ش که علامت انتگرال هست علامت shower رو داره نشون میده. shower. کلمات رو میخونیم. unconscious, rash, fashion, swayed. مشخصه که swayed کلمه متفاوت هست. sh صدای ش رو داره. در گزینه رش هم همینطور و گفتیم که وقتی SC داریم و بعدش حرف با صدای I و O و این شکل رو داریم صدای ش رو خواهیم داشت. unconscious به معنای بیهوش. Number 3 صدای A هست. فش رو نشون میده. A کوتاه. injury, striped, silk, blister. injury که جراحت هست. striped صدای I داره متفاوته. striped یعنی راه. صدای D هم در اینجا ت تلفظ میشه. striped به خاطر وجود پ. silk ابریشمه. blister صدای ای کوتاه داره بازم به معنای تاول هست. Number 4 egg صدای ا. leather صدای ا داره. velvet که مخمل هست. denim که جنس پارچه لی هست. اما jeans ای صدای ای داره اینجا. 5 صدای او مثل boot. flu, suit, loose. فلو که میدونید آنفلانزا هست. سوت هم که میدونید فعل میتونه باشه یعنی اومدن به چیزی یا به کسی. لوس هم که معنای شل و یا گشاد هست اگر لباس باشه. این رو لوز نخونیم. لوز یه دونه او داره. و اما صدای اویو اول کاف متفاوت هست. میریم قسمت بعد. Underline the main stress syllable. قسمتی که استرس میگیره یا syllable که استرس میگیره در این قسمت نشون میدیم. incredibly قسمت incredibly stress میگیره. big headed قسمت headed. antibiotics قسمت یا اوی که در اینجا داریم استرس میگیره میگیم antibiotics و یا antibiotics فرقی نداره استرس روی او قرار میگیره. swimsuit لباس شنا هست روی swim استرس قرار میگیره. fashionable قسمت اول fashionable قسمت اول قرار میگیره. میریم ادامه درس که صفحه 23 هست. سایت مجموعه زبان ایرانیان. خب ریویو رو با Can you understand this text ادامه میدیم. Read the article once. What do shamans do? سوالمون هست و بقیه سوالات رو که بعد از خوندن این متن با هم انجام خواهیم داد. The rise of the shamans عنوان تکستمون هست، آرتیکلمون هست. بیاییم در مورد شامن صحبت بکنیم. تصویری هم که میبینید مربوط به یک شامن هست. شامن به کسی میگیم که
معمولا میتونه جادوگر باشه یا حکیم قبیله باشه. معمولا کارهای خاصی انجام میدن. اینها با ارواح ارتباط میگیرن طی یک مراسم مذهبی خاص، معنوی خاص، حالا با زدن طبل، حالا با دود و غیره. به این اعتقاد هم هستن که میتونن با ارواح صحبت کنن و یا یه سری اطلاعاتی کسب بکنن و درد افراد رو بتونن التیام ببخشن و یا کارهای خاص دیگه هم انجام بدم. خب The Rise of the Shamans به معنای میتونه به معنای پیدایش شامن ها باشه. ما شامن رو چون اسم خاصی در فارسی هم شامن هم گفته میشه و همون شامن میگیم در کل متن. پیدایش شامن ها یا طلوع شامن ها، حالا افزایش شامن ها. میریم قسمت متن. The sound of drum beats reverberates in the small conference room as the shaman goes into a trance. خب the sound of drum beats. drum میدونید که طبل هست. drum beats ضربه های طبل هست. صدای ضربه های طبل. reverberates. کلمه reverberates رو بریم چک بکنیم در دیکشنری. reverberates استرس روی reverberate verb هست. if a loud sound reverberates it is heard many times as it is sent back from different surfaces. synonym echo. اگه صدای بلندی reverberate بکنه چندین بار شنیده میشه به خاطر اینکه از سطوح مختلف برمیگرده به گوش ما. این رو میگیم reverberate. reverberate در فارسی یعنی طنین انداز شدن، منعکس شدن، پیچیدن، یعنی صدا توی محیطی بپیچه. echo هم سینونیمش هست. reverberate through و یا around etc. The bang reverberated through the house. bang صدای بلنده، حالا یا بسته شدن در یا شلیک و یا هر چیزی. اون صدای بلند در خونه طنین انداز شد، پیچید. پس reverberate. مثال های دیگه هم هست، معانی دیگه هم هست. میتونید قسمت رو پاس کنید و چک بفرمایید. اما کل reverberate یعنی طنین انداز شدن و پیچیدن صوت هست. خب میریم ادامه درس. صدای ضربه های طبل در اتاق کوچک کانفرنس روم، اتاق کوچک همایش یا کانفرنس هست که اونجا همه جمع میشن، طنین انداز میشه. as the shaman goes into a trance. در حالی که شامن وارد یک حالت خلسه میشه، حالت مسحور شدن هست، میره اون تو اون حالت میره، اون صداها شروع به طنین انداز شدن میکنن. trance, into a trance. trance رو هم بریم چک بکنیم. trance, a state in which you behave as if you were asleep but are still able to hear and understand what is said to you. حالتی هست که در آن in which که در آن شما گونه‌ای رفتار میکنید که as if گویی شما در خواب هستید اما هنوز هم قادر به شنیدن و درک آن چیزی که به شما گفته میشه هستید. یه عبارتهایی رو هم میاره. to go into a trance, to fall into a trance یعنی وارد حالت خلسه شدن. she went into a deep hypnotic trance. اون وارد یک حالت خلسه هیپنوتیزمی عمیق شد. معانی دیگر رو هم میتونید چک بفرمایید و بریم به درس اصلی. خب در حالی که شامن وارد حالت خلسه میشه. The others present, their eyes closed, focus on the rhythmic sounds of the drums. دیگران که حاضر هستند چشمانشون بسته. Focus on the rhythmic sounds of the drums. بر روی صدای ریتمیک طبل ها فوکس کردن، تمرکز کردن. The shaman in his trance makes the journey to a parallel reality in search of solutions to the various problems the group has brought with it. شامن که در حالت خلسه هست makes the journey سفری میکنه to a parallel reality به یک واقعیت موازی اگر بگیم، حالا یعنی یا مجازی بگیم، موازی با واقعیت بگیم. in search of solutions به دنبال راه حل هایی هست. solution راه حل هایی، به دنبال راه حل هایی برای to the various problems برای مشکلات متنوع و گوناگونی که این گروه با خودش آورده. the group has brought with it. For most people this may seem weird but it is becoming a fairly common experience for others.
برای اغلب مردم ممکنه که این مسئله weird به نظر برسه. کار کردیم weird یعنی عجیب. But it is becoming، اما داره a fairly common experience for others میشه، اما برای دیگران داره یک تجربه نسبتاً رایجی میشه. People from many different professions, students, businessmen, housewives, even former soldiers are turning to shamanism, an ancient spiritual practice where the practitioner communes with spirit guides to gain access to information and healing. مردم از بسیاری از حرفه‌های متفاوت، دانشجویان، بیزنسمن‌ها، خانه‌دارها، حتی سربازان کهنه‌کار یا کسانی که قبلا سرباز بودن are turning to shamanism، دارن به شامانیزم رو میارن. شامانیزم هم اسمش هست، حالا گفتیم به این میگیم شامان. دارن به این سمت روی میارن. An ancient spiritual practice. Ancient spiritual practice یعنی یک عمل روحانی و معنوی باستانی. Where the practitioner یعنی کسی که این کار رو انجام میده. حالا اینجا به معنای جادوگر یا فردی که این کار رو انجام میده. حالا practitioner در هر شغلی میتونه اون فردی که کاری رو انجام میده هست. commune یعنی گفتگو کردن، ارتباط گرفتن. commune رو چک بکنیم. commune صدای شوا داریم، یا در اینجا صدای او کشیده. commune verb هست. commune with somebody or something phrasal verb هست. فرمال فعل عبارتی هست، رسمی هست. افعال خیلی خوبیه که میتونید یاد بگیرید. to communicate with a person, God or animal, especially in a mysterious spiritual way. اگر به شکل معماگونه معنوی یا روحانی بخوای با یک فرد، با خدا یا با حیوان، با هر چیزی ارتباط برقرار بکنی، یعنی بتونی باهاش حرف بزنی، این فعل رو براش commune میارید. فعل مناسبش commune هست. و نمبر 2 هم میگه commune with nature, to spend time outside in a natural place, enjoying it in a quiet, peaceful way. پس commune یک معنای ارتباطی معنوی داره. برمیگردیم به درس. خب گفتیم که در اونجا کسی که این کار رو انجام میده یعنی همون شامن commune میکنه، ارتباط میگیره with spirit guides، با راهنماهای روح. to gain access to information and healing، برای اینکه دسترسی پیدا بکنه به اطلاعات و healing یعنی التیام و یا شفا بخشیدن به مرضها و دردها یا بیماریها. Cosima Klinger-Paul, an Austrian who moved to India in 2000 and has started a school of shamanism, says that the interest in the practice is not surprising. کاسیما کلینگر پال که یک آستریان هست. آستریان یعنی کسی که از کشور آستریا هست. آستریا انش رو بردارید میشه کشور اتریش. آستریا. یک اتریشی هست who moved، با ضمیر موصولی داره توضیح میده که کی هست این اتریشی، که در سال 2000 به هندوستان رفته و has started present perfect، شروع کرده یک مدرسه از شامانیزم رو، یعنی این حرفه بالا رو. و میگه که the interest in the practice، علاقمندی به این کار is not surprising، عجیب نیست. Shamanism has always been there in every culture. شامانیزم همیشه در همه فرهنگ ها موجود بوده، وجود داشته. It is the oldest healing method of mankind. این قدیمی ترین روش التیام یا شفا بخشی mankind هست. mankind رو بریم چک میکنیم. mankind stress kind all humans considered as a group، همه انسان ها رو به عنوان یک گروه در نظر بگیرید میشه mankind یعنی انسان، بشر. as a group سینونیمش humankind. man womankind هم میگن، حالا humankind بگیم بهتره چون mankind حالت نگاه خیلی مردانه‌ای به انسان کرده و خانم ها رو در نظر نگرفته. humankind جامع تر هست. Since earliest times mankind has been fascinated by fire. از دوران ابتدایی یا دوران اولیه انسان علاقه شدیدی به آتش داشته. So mankind رو با هم کار کردیم. برمیگردیم به درس اصلیمون. پس قدیمی ترین روش شفا بخشی mankind بوده، بشریت یا انسان بوده. How exactly does shamanism work? شامانیزم دقیقاً چطوری کار میکنه؟ روش کارش چیه؟ Shamans believe that all illnesses have a spiritual cause which is reflected in the physical body.
شامن‌ها معتقد هستند که همه بیماری‌ها یک دلیل spiritual دارن. spiritual یعنی روحی، روانی دارن یا حالت معنوی دارن which is reflected که بازتاب پیدا میکنه in the physical body، در جسم مادی بازتاب پیدا میکنه، خودش رو نشون میده. healing the spiritual cause heals the physical body. وقتی که دلیل روحانی رو یا دلیل معنوی رو یا حالت روانی رو شما میایید درمان میکنید، اون میتونه جسم مادی رو هم درمان بکنه. An important shamanic belief is the concept of soul loss. یک اعتقاد مهم شمانیک که صفتش هست کانسپت، یعنی مفهوم soul loss هست، یعنی از دست رفتن روح هست. Shamanic cultures around the world believe that whenever someone suffers an extreme physical or emotional trauma, a piece of his soul falls off. فرهنگ‌های شمانیک در سراسر جهان به این اعتقاد هستند یا معتقدند که هر وقتی کسی suffers an extreme physical or emotional trauma، از یک تروما یک تجربه شدید روحی روانی هست که به وجود میاد بعد از یک بیماری یا بعد از یک اتفاق خاص، از یک حالت ترومای احساسی یا جسمی شدید رنج میبره یا متحمل همچین ترومایی میشه. A piece of his soul falls off. قطعه یا تکه‌ای از روحش جدا میشه. Falls off. Soul loss manifests in most people through feelings of emptiness and depression. فقدان روح یا از دست رفتن روح manifest رو با هم کار میکنیم. manifest فرمال هست، کلمه رسمی. to show a feeling, attitude, etc. احساسی رو نشون بدید یا رفتاری رو بخواید نشون بدید. The shareholders have manifested their intention to sell the shares. سهامداران قصد خودشون رو برای فروش سهمشون اظهار کردن، بیان کردن. manifest به این معنا هست نشان دادن، آشکار کردن. manifest something in or as or through something. میتونید پاز بفرمایید بقیه معانی رو هم کار بکنید، اما manifest یک کلمه رسمیه، حتما این کلمه رو یاد بگیرید. پس از دست دادن روح در اغلب افراد از طریق احساس emptiness، پوچی و depression یعنی افسردگی manifest میشه، یعنی آشکار میشه، نشان داده میشه. Once the person gets the missing part of his soul back, shamans believe that the lost vitality and health also comes back. Once یعنی وقتی که فرد اون قسمت روح از دست رفتش رو به دست میاره، شامان ها معتقدن که the lost vitality and health also comes back. vitality رو چک کنیم. vitality, great energy and eagerness to do things. vitality یعنی انرژی زیاد و علاقمندی زیاد به انجام کاری. Despite her 80 years, Elsie was full of vitality. علیرغم اینکه 80 سال سن داشت، السی پر از وایتالیتی بود، پر از انرژی بود. و وایتالیتی رو شور و نشاط یا قدرت حیات معنا میکنیم. میتونید پاز بفرمایید بقیه رو هم چک کنید. اما میریم به ادامه درس. پس the lost vitality یعنی شور و نشاط از دست رفته، قدرت حیات از دست رفته و سلامتی هم برمیگرده به این فرد. ادامه میدیم درس رو. But is it really as simplistic as this? اما این واقعا آیا به همین شکل ساده هست؟ ساده پندارانه هست؟ همینطور میشه ساده این رو در نظر گرفت؟ simplistic رو هم ببینیم معناشو. simplistic stress روی listic. simplistic adjective treating difficult subjects in a way that is too simple. This is a very simplistic approach to the problem. این روش خیلی ساده برای حل این مشکل هست. adverbش هم simplistically هست. simplistically به نگارش simplistically دقت بفرمایید. C بعدش A-L-L-Y simplistically. خب آیا این به همین سادگی هست؟ Those who have undergone shamanic healing sessions seem to think so. undergone رو با هم چک بکنیم. undergo past tenseش underwent و past participleش هست undergone. If you undergo a change, an unpleasant experience, etc., it happens to you or is done to you. اگر شما تغییر رو متحمل بشید، تغییر رو تجربه بکنید و یا تجربه ناخوشایندی رو داشته باشید، این مسئله روی شما اتفاق میفته. میخوام بگیم undergo یعنی تجربه کردن.
The country has undergone massive changes recently. اخیراً کشور دچار تغییرات زیادی شده. Massive گسترده‌ای شده. Undergone. بقیه کلمات رو هم چک بفرمایید حتما. آنهایی که شمانیک هیلینگ سشنز رو یعنی جلسات شفابخشی شمانیک رو تجربه کرده اند seem to think so. به نظر میرسه که فکرشون این باشه. نظر موافقی داشته باشن. Harnam Sidhu, a 46-year-old marketing executive, swears by the practice. هارنام سیدو که یک مارکتینگ اگزیکیتیو یعنی مدیر بازاریابی 46 ساله هست. قبلا گفتیم 46-year-old با 2 هایفن نشون میدیم صفتی هست. صفت 46 ساله. Swears by the practice. Swear by رو ببینیم. Swear قسم خوردن هست. Swear by something phrasal verb informale. To have great confidence in how good or effective something is. وقتی که اطمینان کامل داشته باشی که چیزی چقدر مؤثر هست و یا چقدر خوب هست swear by something رو استفاده میکنیم. He swears by vitamin C pills. اون سر قرص های ویتامین C قسم میخوره. Swears by. با نشون دادن اطمینان کامل سر یه چیزی قسم میخورید. I swear by for example this thing. حالا by this idea. من به این موضوع قسم میخورم یعنی واقعا اعتقاد دارم. عملی هست. بریم ادامه درس. پس هارنم سیدو که یک مدیر بازاریابی 46 ساله هست به این عمل قسم میخوره یا روی این عمل قسم میخوره. It helped reverse my disease, he says. اون میگه این شامانیزم بهم کمک کرده که بیماری من یک واکنش معکوس پیدا کنه یعنی برگرده و من خوب بشم. Sidhu was suffering from glaucoma, a degenerative condition that causes the loss of optic nerves leading to blindness. سیدو از بیماری گلوکوما رنج می‌برده. گلوکوم رو با هم ببینیم. Glaucoma, an eye disease in which increased pressure inside your eye gradually makes you lose your sight. یه نوع بیماری چشم هست. دیزیز گفتیم فرقش با ایلنس به این شکله. ایلنس یه بیماری و ناخوشی هست. دیزیز به پارت خاصی از بدن. اینجا آی دیزیز داریم. آی ایلنس نگفتیم. مروری بشه بر دیزیز و ایلنس. و یه بیماری چشم هستش که در اون increased pressure فشار افزایش یافته inside your eye داخل چشم شما gradually makes you lose your sight. به تدریج باعث میشه که شما سایتتون رو از دست بدید یعنی بیناییتون رو آی سایتتون رو از دست بدید. گلاکوما در فارسی هم در پزشکی میگن گلوکوم. آب آوردن چشم هست. A degenerative رو هم کار بکنیم. Degenerative adjective هست. A degenerative illness gradually gets worse and cannot be stopped. Progressive. بیماری degenerative بیماری هست که به تدریج بدتر میشه و جلوش رو هم نمیشه گرفت. یعنی بیماری که رو به وخامت هست، حاد شونده هست. Progressive هم به همین شکل یعنی پیش رونده، جلو میره، نمیشه استاپش بکنی. A degenerative condition هم که گفتیم بیماری میشه در بحث پزشکی. بیماری پیشرونده هست که باعث از دست دادن optic nerves میشه. optic به معنای چشمی هست، بصری هست، هر چیزی که مربوط به چشم باشه. relating to the eyes هست. The optic nerve هم که عصب چشم هست. باعث از دست دادن اعصاب چشمی میشه که leading to blindness منتهی میشه به کوری. Doctors had told him it was a matter of months before he went completely blind in the bad eye. دکترها بهش گفته بودن که فقط یه ماه طول میکشه که اون چشمی که مشکل داشته نابینا بشه. As a last resort یعنی به عنوان آخرین چاره. resort اینجا به این معنا هست. به عنوان آخرین چاره he tried shamanism. این آقا اومده شامانیزم رو اومده ترای کرده، مورد امتحان قرار داده. After a few sessions, when he went for a checkup, his doctor told him that a miracle had happened. His condition was starting to reverse. بعد از یک چند جلسه وقتی که برای چکاپ رفت دکترش بهش گفت که a miracle قبلا کار کردیم یعنی معجزه اتفاق افتاده بود. بیماریش داشته ریورس می شده. ریورس هم به معنی برگشت کردن هست، عقب رفتن هست. شلی خانا who took shamanic healing for a frozen shoulder condition says 80% of her pain vanished after the session.
شلیکانا که به خاطر فروزن شولدرش، فروزن شولدر یعنی گرفتگی مفصل و عضلات شانه، فروزن شولدر کندیشن یه بیماری هست. took a shamanic healing، از روش‌های درمانی شمانیک استفاده کرد. میگه که 80% دردش vanished after the session. vanish یعنی ناپدید شدن. چک کنیم کلمه‌شو. vanish to disappear suddenly, especially in a way that cannot be easily explained. ناپدید شدن، ناگهان ناپدید شدن، خصوصا به شکلی که حتی توضیحی هم نتونی براش داشته باشی. My keys were here a minute ago but now they're vanished. کلیدام یه دقیقه پیش اینجا بود اما الان ناپدید شده. خب بقیه معانی رو هم حتما چک بفرمایید. سنونیمش هم disappear میشه. پس her pain vanished after the session. بعد از این جلسات پینش یا دردش vanish شد، یعنی ناپدید شد، غیب شد اصلا. I went as a skeptic but I was so amazed by the experience that I resolved to learn shamanism myself. I went as a skeptic. من به عنوان کسی که شک داره، بدبین هست، شکاک هست رفتم داخل. skeptic امریکن هست با K. در بریتیش همین K رو باید C بنویسید. C هرچند C هست اما صدا K خونده میشه. skeptic. قبلا هم کار کردیم این کلمه رو. skeptic به معنی بدبین و شکاک هست. من وقتی که رفتم شک داشتم اما but I was so amazed by the experience. اما با این تجربه آنچنان تعجب کردم و amazed شدم که I resolved to learn. I resolved to learn یعنی تصمیم گرفتم، اراده کردم که شامانیزم رو خودم هم یاد بگیرم. I resolve رو هم چک کنیم. resolve رو گفتیم در کتاب‌های گذشته در practical English بوده که حل کردن مشکل ارتباطی بین افراد هست. حالا یک ناراحتی بینشون وجود داشته باشه and they resolve their problem or the situation. مشکلشون رو با هم حل میکنن. اما اینجا ما resolve to داریم، با قسمت فرمالش هم کار داریم. to make a definite decision to do something. resolve to do something. After the divorce she resolved never to marry again. بعد از طلاقشون خانم تصمیم گرفت، یعنی اراده کرده، یعنی تصمیم خیلی جدی گرفت. اونجا resolve هست. resolve to تصمیم گرفت که هرگز ازدواج نکنه. این کلمه رسمی هست، حتما این کلمه رو هم یاد بگیرید. خب میریم ادامه درس. پس من تصمیم گرفتم، اراده کردم که شامانیزم رو خودم هم یاد بگیرم. Was it really shamanism at work or simply the placebo effect? آیا این واقعا شامانیزم بود که نتیجه داد و یا اینکه اثر پلاسیبو بود؟ پلاسیبو رو هم با هم چک میکنیم. پلاسیبو افکت و یا پلاسیبو رو اینجا چک میکنیم با هم. A harmless substance given to a sick person instead of medicine without telling them it is not real. خب یه ماده‌ای که خطرناک نیست، یه ماده خنثی رو، یه دارویی رو شما میایید به یه فردی به جای داروی اصلیش میدید و بدون اینکه بهش بگید که این یک داروی واقعی نیست، مثلا یک کپسول خالی رو بهش میدید. Placebos are often used in tests in which some people take real medicine and others take a placebo, so that doctors can compare the results to see if the real medicine works properly. پلاسیبو رو یعنی همین ماده‌ای که میای به عنوان تست میدید، این رو میای به مریضان میدید، در عوضش به یه سری آدمای دیگه قرص واقعی رو میدید. اونایی که قرص خالی رو گرفتن و قرص غیر واقعی رو گرفتن اونا پلاسیبو هست. پس بعد از اینکه این تست انجام شد، دکترها میتونن یا پزشکا میتونن نتیجه بگیرن که آیا این دارو واقعا کار میکنه یا نه، اثر بخش هست یا نه. ما میگیم اثر دارونما، در پلاسیبو افکت رو میگیم. When someone feels better after taking a placebo, even though it has not had any effect on their body. اگر شما یه پلاسیبو دارویی به فردی بدید یا این داروی گول زننده، اثر دارونما رو داریم میگیم، به کسی بدید و فکر کنه که خوب شده در صورتی که اصلا اون قرصی وجود نداشته، این پلاسیبو افکت هست. خب برمیگردیم به درس. آیا اینکه این اصلا اثر دارونما بود یا اثر گول زننده است؟ یعنی اینکه فکر میکنن اونها چون با اعتقاد میرن اونجا میشینن، فکر میکنن که التیام پیدا کردن و اصلا کار درمانی خاصی این شامانیزم انجام نمیده. Believers stress that shamanic healing is an established tradition that has been tested time and again over centuries.
معتقدین به شامانیسم stress that یعنی بیان میکنن، میگن که تأکید دارن که بگیم بهتره، تأکید دارن که shamanic healing یعنی شفا بخشی یا شفا گرفتن حالت شمانیک is an established tradition، یک سنت دیرینه یا پابرجایی هست، از قبل بنیاد نهاده شده هست که has been tested که مورد آزمایش قرار گرفته، present perfect هست. time and again یعنی به کرات، چندین بار، over centuries در طول قرنها، over centuries. Shamanism is not a religion but an adventure into one's own mind, says Klinger-Pohl. Klinger-Pohl میگه شامانیسم مذهب نیست، religion. مذهب رو چک میکنیم. A belief in one or more gods، اعتقادی به یک و یا چند خدا داشتن. پس religion به این معنا هست، یعنی مذهب، اعتقاد به خدا داشتن هست. و یا اینکه particular system of this belief and all the ceremonies and duties that are related to it. A particular system of this belief and all the ceremonies and duties that are related to it. خب یک سیستم خاصی از این نوع اعتقاد هست و یا مراسم و یا اعمالی یا وظایفی رو که باید اون افراد انجام بدن رو هم religion میگیم، یعنی مذهب. مثلا the Islamic religion، مذهب اسلام، و بقیه معانی رو هم میتونید در ارتباط با religion اینجا هست، پاز بفرمایید چک کنید و بعد بریم ادامه درس. و میگه که shamanism is not a religion، مذهب نیست، but an adventure into one's own mind، یعنی سفری هست به درون فکر خود فرد هست. It takes time to become familiar and to deal with the spirit world. زمان میبره که با این آشنا بشی و با دنیای روحانی بخوای کنار بیای یا اونو بتونی هندلش بکنید. I tend to say no to requests for quick healing. من تمایل دارم که به درخواستایی که برای quick healing هست، یعنی شفا بخشی سریع هست، بگم نه. This is not a spiritual aspirin that you can take and be healed. این یک آسپرین معنوی یا روحانی نیستش که شما بخوای بخوری و سریع خوب بشی، یعنی زمان میبره. خب این رو هم که از The Times of India گرفتم و اتول سطحی در Times of India این رو آماده کرده. میریم به سوالات. Part A, read the article once که ما این کار انجام دادیم. What do shamans do? Shamans go into a trance and then try to find solutions for people's problems. شامان ها وارد ترنس میشن، یعنی وارد حالت خلسه میشن و سعی میکنن که راه حلی برای مشکلات مردم پیدا بکنن. خب بریم قسمت B. Read the article again and choose A, B or C. According to the article, shamans help people to solve their health problems. شامان ها به مردم کمک میکنن که مشکلات سلامتیشون رو بیان اونجا برطرف بکنن. Number 2, shamans heal people by dealing with their deep emotional problems. شامان ها به این شکل به مردم کمک میکنن. By dealing with their deep emotional problems. مشکلات عمیق احساسی و روحیشون رو میان اول برطرف میکنن که بعد بتونن جسم مادیشون رو هم هیل کنن یا شفا بدن. 3. Harnam Sidhu and Shelley Khanna did not initially believe that shamanism could help them. در ابتدا باور نداشتن، اعتقاد نداشتن که شامانیسم میتونه کمکشون کنه. 4. According to Klinger-Pohl, shamanism requires time to work. به گفته Klinger-Pohl، شامانیسم نیاز به زمان داره که بخواد اثر بخشی داشته باشه. میریم قسمت C. Choose 5 words or phrases from the text. Check their meaning and pronunciation. Try to learn them. خب از تکست باید چندین کلمه رو انتخاب بکنید. حالا 5 کلمه هست، میتونید تعداد کلماتون رو بیشتر کنید که کلمات بهتری یاد بگیرید. خود کلمه شامن کلمه خوبی هست. reverberate کلمه خوبی هست. trance، commune، manifest، vitality، undergo و glaucoma، degenerative، optic، vanish، resolve to، placebo و religion کلمات بسیار خوبی هستن، میتونید روشون کار بفرمایید. و میریم به قسمت انتهای این تمرین که ویدیو هست. Can you understand this movie؟ خب از این کتاب به بعد ما Can you understand this movie داریم، یعنی دیگه شورت مووی هایی که در کتاب گذشته بود رو نداریم. این کار رو با هم انجام خواهیم داد. مووی رو پخش میکنیم، پاز میکنیم، نیاز به توضیح داشته باشه توضیح میدیم و تمرین رو با هم حل خواهیم کرد.
خب قسمت 151 watch or listen to a short movie on the history of surgery and mark the sentences true or false. قبل از هر کاری حتما به شما توصیه میکنم که به فایل صوتیش گوش کنید چند بار بدون که به فیلم نگاه کنید. بعد بیایید فایل رو ویدیوش رو حتما ببینید بدون زیرنویس و بعد از اون اگر خواستید زیرنویسش رو هم ببینید و بعد بیایید توی حالت تمرین این ویدیو رو با هم ببینیم. خب میریم قسمت ویدیو رو با هم ببینیم. Hi, I'm in Southwark, in London. This area used to be the site of one of London's oldest hospitals, St Thomas's. St Thomas's was here for almost 700 years and had one of the country's first ever operating theatres. Operating theaters همون اتاق‌های یا مجموعه هایی هستن که در اونها عمل جراحی رو انجام میدادن. Operating theater و یا operating room in American. Have you ever had an operation? If you have, it was probably in an operating theatre like this. These modern theatres are clean, spacious and bright. These modern theaters عرض کردم که همین قسمتی هست که عمل جراحی در این انجام میشه. اتاقهای جراحی هست. این اتاقهای جراحی کلین هستن، spacious یعنی فضا دارن، جادار هستن. spacious رو قبلا گفتیم. متضادش cramped هست and bright و پر از نور و روشن هستن. As you can see, they are full of high-tech equipment. high-tech equipment وسایل و تجهیزات پیشرفته. high-tech صفتش هست. And they are designed to make surgery as clean and as safe as possible. They usually have an adjustable metal operating table. Adjustable metal operating table رو میبینید میزی هست که adjustable یعنی قابل تنظیم، جلو عقب میره. انواع کارها رو میتونید باش انجام بدید تا راحت تر بشه کار operating رو انجام بدید. In the center of the room. Above the table, there are several large fluorescent lights. Above the table که قسمت بالای تیبل هست چندین لایت یا لامپ های فلورسنت بزرگ وجود داره. Which allow surgeons to see everything. Surgeons جراحان هستند. At the head of the table, there's an anesthetic machine. در قسمت بالای تیبل یعنی اونجا که سر قرار میگیره there is an anesthetic machine که این کلمه رو چک میکنیم. Anesthetic و anesthetic فرم امریکنش هست با ای و ای که بریتیشش هست. Anesthetic a drug that stops you feeling pain. Anesthetic به بیهوشی میگن و یا بی‌حسی. Under anesthetic the operation will have to be done under anesthetic یعنی using anesthetic داروهای بیهوشی باید استفاده بکنم. یه local anesthetic داریم و یه general anesthetic. local anesthetic به معنای بیهوشی یا بی‌حسی موضعی هست، بگیم بهتره بی‌حسی موضعی، و general anesthetic به معنای بیهوشی عمومی هست. And around the room there are various monitors measuring heart rate. خب و در اطراف اتاق هم می‌بینید که various monitors مانیتورهای مختلفی هستن که measuring heart rate رو کاری کردیم، ضربان قلب و تعداد ضربان قلب رو اندازه می‌گیرن. blood pressure فشار خون اندازه می‌گیرن. blood pressure and blood oxygen levels. و سطح اکسیژن خون رو blood oxygen levels. But what about old operating theatres? What were they like? Well, that's why I've come here. You see, St Thomas's old operating theatre used to be in the attic of this church. خب operating theater یا اتاق عمل جراحی سنت توماس که در گذشته بوده در اتک این چرچ بوده. اتک رو با هم ببینیم. Attic, a space or room just below the roof of a house, often used for storing things. یه انباری کوچیکی است که زیر شیروونیه. A small attic room. معمولا اتاق خواب بچه‌های نوجوان در همون اتیک هم انتخاب میشه یه وقتایی. خب این operating room در اتیک بوده، یعنی در انباری اون چرچ بوده، یعنی زیر شیروانی قرار گرفته بوده. The hospital was moved from here in the 1860s.
But when a historian decided to investigate the church's old attic, he found a large abandoned room. He found a large abandoned room. یک اتاق بزرگ متروکه‌ای ترک کرده بودن همون رو. Containing some old-fashioned surgical Some old-fashioned surgical equipment. Equipment گفتیم اسم قابل شمارش نیست، یعنی جمع بسته نمیشه. تعدادی وسیله سرجیکال یعنی جراحی old fashion از مد افتاده و قدیمی رو اونجا پیدا کرد. equipment. Today, this room is part of the old operating theatre museum. امروز این قسمت رو برای یه موزه تخصیص دادن. The museum has been teaching visitors about the history of The museum has been teaching present perfect continuous. به چه چیزی داشته آموزش میداده؟ به ویزیتورها about the history of surgery for over 50 years. surgery for over 50 years. The first question many people ask when they come here is why is it called an operating theatre? چرا بهش میگن operating theatre؟ که مگر تئاتر هست؟ Well, the answer is simple. As you can see, medical students used to stand here and watch the surgery. Medical students دانشجوی پزشکی همونطور که میبینید used to stand یعنی در گذشته این کار میکردن، وای میسادن اینجا و watch the surgery یعنی عمل جراحی رو نگاه میکردن، تماشا میکردن. Like an audience watching a play in a theater. مثل یک تماشاچی که در تئاتر میشه نمایش رو نگاه میکنه. Like an audience watching a play in a theatre. During operations, the room was always cramped and crowded. Cramped and crowded. cramp رو همین الان در همین ویدیو هم گفتیم، یعنی جایی که تنگ و فشرده شده باشه. And crowded شلوغ بوده. And the bigger and bloodier the operation, ساختار درسمون در گرامر کار کردیم. ویدیو خیلی خوبی هست. همه این موضوعات رو داره جمع‌بندی میکنه. And the bigger and bloodier the operation. هرچی این عمل جراحی بزرگتر و پر از خون و این حالتها بوده. The bigger the audience. تعداد آدینس هم بیشتر میشده. تماشاچی هم بیشتر میشده. the bigger the audience. Imagine how frightening it must have been for the poor patients. For the poor patient یعنی اون بیمار بیچاره چقدر براش سخت و ترسناک میتونسته باشه. And they were usually quite poor. و معمولا اونها هم quite poor بودن، فقیر بودن نسبتا. The rich had their operations at home. نکته دیگه دوباره the rich یعنی پولدارها، ثروتمندان operations رو در خونهشون داشتن. دوباره تاکید بکنم the poor اینجا یعنی فقرا would tolerate the audience in order to receive surgery they would never be able to afford otherwise. اونها باید آدینسی که اونجا بودن رو تحمل میکردن tolerate به این دلیل که receive surgery که بتونن این عمل جراحی رو که هرگز قادر به پرداخت اون عمل جراحی هم نبودن رو بتونن داشته باشن. But the poor would tolerate the audience in order to receive surgery they would never be able to afford otherwise. The patient would lie on this uncomfortable wooden bench while the surgeon worked. The patient would lie on comfortable wooden bench. روی این صندلی سخت uncomfortable wooden bench اینجا چوب رو آورده، bench هم که نیمکته هست. ببینید ترتیب صفت‌ها رو uncomfortable comfortable opinion هست، wooden جنسش هست، bench هم که خب اسم اون نیمکت هستش. while the surgeon worked در حالی که سرجن کار میکرد. اینم amputation سا هست، ببینید چقدر ترسناک هست، سا اره هست. amputation هم برای قطع عضو استفاده میشه. There was no anesthetic, so patients were awake throughout the procedure. There was no anesthetic. anesthetic رو ببینید به صورت فرم بریتیشش آورده، اگر امریکن بود با یه ای می آورد. anesthetic هم وجود نداشت، یعنی بیهوشی وجود نداشت و بنابراین پیشنت ها باید awake میموندن. awake throughout the procedure یعنی در طول کل این procedure، در این فرایندی که داشته انجام میشده باید اینها awake بودن، به هوش بودن. Unless of course they fainted. Unless of course they fainted. مگر اینکه دیگه قش میکردن یا بیهوش میشدن که دیگه اونجا به هوش نبودن. The surgeons were quick. They could amputate a leg in less than a minute. جراحا خیلی سریع بود کارشون. They could amputate. وربش هست، اسمش رو که تو اون تابلو نشون دادم خدمتتون. Amputate یعنی قطع عضو کردن، بریدن قسمتی از بدن. A leg in less than a minute در ظرف کمتر از 1 دقیقه یه پا رو قطع میکردن. But they had very little understanding of hygiene. But they had very little understanding of hygiene. Hygiene رو با هم چک میکنیم. Hygiene
The practice of keeping yourself and the things around you clean in order to prevent diseases. خب عمل تمیز نگه داشتن خودتون و وسایل اطرافتون به منظور جلوگیری از بیماری یا به وجود آمدن بیماری. پس به معنای بهداشت هست. The importance of personal hygiene. اهمیت بهداشت فردی یا شخصی. پس hygiene شد بهداشت. برمیگردیم به متن درس. خب اونا درک خیلی کمی هم از hygiene داشتن، از بهداشت داشتن. There were no antiseptics and surgeons always wore the same coats. انتیسپتیکسی هم وجود نداشت. انتیسپتیکس به معنای ضد عفونی کننده هست و سرجن ها، جراح ها always wore the same coats. همون کت رو یعنی همون روپوش رو میپوشیدن همیشه. Which were usually covered with blood from previous operations. که معمولاً پوشیده از خون از عمل جراحی های قبلی بوده. They often used dirty instruments. معمولاً از dirty instruments یعنی وسایل، آلات، وسیله ها، از وسایل کثیف استفاده می‌کردند. Which were kept on this old wooden table. Which were kept که نگهداری می‌شدن بر روی این میز old wooden table. old رو آورده اول، wooden جنسش رو و بعد nounش رو آورده. old wooden table صفت‌ها. And they rarely washed their hands. و اونا به ندرت دستاشون رو هم می‌شستن. Below the operating table, there was a wooden box filled with sawdust or wood shavings. زیر operating table یعنی اون تخت جراحی there was a wooden box جعبه چوبی filled with sawdust. سا گفتیم اره هست، داست هم که گرد و غبار یا خاکه هست. sawdust یعنی خاک اره. وقتی چوب رو میبرید خاکه های ازش به وجود میاد. sawdust بوده. or wood shavings که بازم به همون معنا هست. This collected the blood from each operation. این چون یه حالت اسفنجی داشته collected the blood from each operation. از هر عمل جراحی خون رو این جمع‌آوری می‌کرده. But often there was too much blood. So in the end they built a false floor. اما اغلب خون زیادی وجود داشته. بنابراین در نهایت اونا یک false floor رو دوباره ساختن. false رو کار کردیم در درس گذشته. یعنی مصنوعی، طبقه یک کف مصنوعی یا طبقه مصنوعی رو زیرش درست کردن. false floor. The blood could be washed away and collected in the space between the new floor and the original floor. خب این خونه رو میتونستن بشورن یعنی آب بزنن و در قسمت بین new floor و the original floor یعنی این کف واقعی و کفی که در زیرش گذاشته بودن اونجا میتونسته جمع بشه دوباره. In such unhygienic conditions, it isn't surprising that patients often died during surgery. In such unhygienic conditions در این چنین شرایط غیر بهداشتی عجیب نیستش که بعضی از پیشنت ها در طول سرجری میمردن. After the patient's death, their bones and organs were kept for further study. بعد از مرگ بیماران یا این بیماری که میمرده استخونش و اندامش و بافتهاش نگهداری میشدن for further study برای مطالعه بیشتر یا تحقیق بیشتر نگه داشته میشده. All of these practices seem primitive to us today. همه این اعمال practice رو گفتیم، همه این اعمال به نظر میرسه برای ما امروز primitive یعنی اولیه، نخستین، بدوی. ببینیم کلمه primitive رو. primitive belonging to a simple way of life that existed in the past and does not have modern industries and machines. اپوزیتش هم advanced و modern هست. A primitive society یک جامعه اولیه، یک گروه جامعه بدوی، ابتدایی، جامعه‌ای که در گذشته در حیات اولیه انسان ها وجود داشته. But without these techniques, we might never have developed the cleaner, safer procedures we have today. That's something we can all be grateful for. That's something we can all be grateful for. Grateful به معنای مدیون بودن، قدردان بودن، سپاسگزار بودن هست. و این هم اگر نداشتیم این مسائل رو و نمیگذشت ما امروز نمیتونستیم این امکانات رو داشته باشیم. چیزی هست که باید براش grateful for باشیم، مدیونش باشیم، قدردان اینها باشیم. Okay, question number 1. St. Thomas's Hospital had a very early operating theater. True. In a modern operating theater, there is a monitor to measure a patient's brain activity. False. همچین چیزی رو اشاره نکرده. فعالیت مغزی یک بیمار رو ما نداریم مانیتور بخواد بکنه در این قسمت. 3. The room where the operating theater used to be is now a church. True.
4. The rooms where operations took place were called theaters because the public came to watch. Public نبوده. Medical students می اومدن. 5. The theater was usually full for an operation. True. Most operations at St. Thomas's were done on rich people. False. 7. Surgeons used primitive forms of anesthetic. False. There was no anesthetic. 8. Surgeons could cut off a limb very quickly. True. limb عضو هست. عضوی از بدن رو ما با limb میگیم. amputate هم که verbش هست. cut off اینجا آورده. 9. When there was a lot of blood during an operation, it was collected in a space under the floor. True. Number 10. If patients died, their bodies were given back to their families. False. خب به این ترتیب Review and Check Unit 1 and 2 در اینجا به پایان میرسه. امیدوارم جنبندی خوبی بوده باشه براتون از درس 1 و 2. اگر جایی رو دیدید که ایراد دارید حتما برید کاور کنید و بعد بریم ادامه درسمون که یونیت 3 هست. تا اون زمان که درس 3 رو شروع میکنیم پیروز و تندرست باشید. شما رو به خداوند بزرگ میسپارم.